کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 8. لایی در آن زمان 2 سال داشت. اتاقی را برای او در طبقه بالا فرش کردم. برایش اسباب بازی، کتاب‌های مصور، دفترهای نقاشی و مداد رنگی خریدم. منتظر ماندم. وسایل توی اتاق خاک گرفتند. باز هم منتظر ماندم و با پارچه‌ای نرم گرد و خاک‌ها را از روی اسباب بازی‌ها و کتاب‌ها برگرفتم. از آکین خواستم به برادرش زنگ بزند و موضوع را پیگیری کند. وسایل توی اتاق گرد و خاک بیشتری گرفت. آکین به من گفت که دوتون نظرش عوض شده بود. تمام اسباب‌بازی‌ها را جمع کردم و به این و آن دادم. با این حال خیلی خوشحال شدم هنگامی که در یک صبح یکشنبه سر و کله دوتون درست همزمان با پدیدار شدن خورشید بعد از یک رگبار شدید در آستانه در خانه پیدا شد. فونمی برای دیدار از خانواده‌اش به سفر رفته بود و آکین دور تا دور خانه دنبالم راه می‌افتاد و مرتب از جزئیات درمان من در بیمارستان می‌پرسید، طوری که انگار می‌دونست که هنوز بخشی از وجود من باور داشت که پزشکان در اشتباه بودند. آن روز صبح او چنان با سوالاتش به من گیر داد که سرش فریاد کشیدم که بله، امکان داشت که بقیه در اشتباه بوده باشند و حق با من بوده باشه. او گفت تو باید اون چیزی رو واقعا فکر میکنی به دکترت بگی، نه اینکه اون چیزی که اون دلش میخواد بشنوه بهش بگی. از دیدن دوتون خوشحال بودم، زیرا احساس میکردم که حضور او میتوانست فکر و ذهن آکین را به جای دیگر منحرف کند. آنها همواره از مصاحبت هم لذت می‌بردند و گاه می‌شد که با هم ساعت‌ها پشت تلفن در مورد ورزش، سیاست و آب و هوا بحث و گفتگو می‌کردند. گاهی که آکین فکر می‌کرد که من حواسم به گفتگوی آنها نبود، خودم را به آن راه می‌زدم و به بحث‌هایشان راجع به اینکه چه زنی بهتر بود، زنی با سینه‌های درشت یا با ما تحت گرد حسابی، دزدانه گوش می‌سپردم. چنین می‌پنداشتم که هرگاه دوتون آن دور و برها بود، آکین کمتر به من فشار می‌آورد و گیر می‌داد. وقتی که در رو گشودم، دوتون گفت من اومدم. او مرا کنار زد تا خود را به سمت برادرش پرتاب کند. آنها یکدیگر را در آغوش کشیدند و آن وقت دوتون به عقب برگشت و تعظیم کرد. برادر جون. آکین آنقدر بلندقد بود که باید خم میشد تا بتواند از یک درگاه بگذرد. پوست تنش برنزه بود و در زیر آفتاب می‌درخشید و برق می‌زد. دوتون نیز هم قد و قامت شوهرم بود، اما پوست او روشن بود و لاغرندام بود تا آنجا که گونه‌هاش به نظر تو خالی می‌نمودند. برای سلام و خوشامدگویی به او جلویش زانو زدم. او هم سن و سال خودم بود، اما چون برادر شوهرم بود باید همچون یک بزرگتر با او رفتار می‌کردم. معتقد بودم که او نمونه بارزی از یک اونیرانو بود. اونیرانو در زبان محلی به معنای بی‌مصرف، احمق یا به درد نخور. یک آدم کاملا بی‌مسئولیت، اما هر بار که او به خانه ما می آمد احترامش را حفظ می کردم. گفتم خوش آمدید قربان، امیدوارم سفر به راحتی گذشته باشه. دوتون روی یک مبل نشست و پاهایش را روی میز ماهونی وسط اتاق دراز کرد. زنم سلام رسون. این آخر هفته شبکاره. من دست تنها از پس پسرا بر نمیام. جر و دعواهاشون کاری به سرم آورد که نزدیک بود خودم قانع کنم که ضمن آمدن به اینجا با ماشین بکوبم به یه درخت. بنابراین گذاشتمشون همونجا توی لاگوس. این مادر ما چطور از دست ما جون سالم به در برد؟ من حالا دارم تقاصشو پس میدم. بچه‌ها پیش خاله‌شونن، خواهرزنم. ایجیده شنیدم که دوتایی شدی.
که یکی رو قورت دادی. بیا جلو، بذار درست و حسابی ببینمت. مقابل برادر شوهرم ایستادم و بعد چرخیدم تا مرا معاینه کنه. تبسمی که بعد از پیدا شدن سر و کله دوتون روی لب‌های شوهرم نقش بسته بود محو شد. آکین گفت هیچیده حامله نیست، فقط شرایطشو داشت. حالا میره یه دکتر رو میبینه. اما مامی گفت حرف دوتون رو قطع کردم. گفتم من حاملم. شکمم را با 2 دست گرفتم. آرزو کردم که کاش بچه در همین لحظه لگد میزد. کاش وجود خودش رو به من و دیگرانی که در آن اتاق بودن ثابت میکرد و برای همیشه خط بطلانی بر ناباوری‌های آکین میکشید. دوتون گفت برادر جون این خانوما هستن که میتونن بگن حامله هستن یا نه. آکین گفت ازش بپرس که چه مدته که حامل است. دوتون نگاهش را روی من متمرکز ساخت و با چشمهای نیمه باز طوری نگاهم کرد که انگار من آب رفته بودم و او برای دیدنم واقعا مشکل داشت. آکین تو نمیتونی به من بگی که من در بدن خودم چه احساسی دارم. آکین از جایش بلند شد و شانه‌هایم را چسبید. ایجیده تو را از کلاس‌های بارداری بیرون انداختن. 5 بار سونوگرافی کردی. 5 تا دکتر جور و جور در الیشا، ایفه و ایبادان دیدی. تو حامله نیستی، تو خیالاتی شدی. آب دهان در گوشه لب‌هایش کف آورده بود. ایجیده این بازی باید تموم شه. خواهش میکنم، التماس میکنم. دوتون لطفاً تو باهاش حرف بزن. من دیگه خسته شدم. زبونم دیگه مو در آورد. از بس گفتم. فشار دستانش شانه‌هایم را می‌آزرد. دهان دوتون باز شد. آن را دوباره بست و مجدداً باز کرد. من هیچ وقت او را خاموش ندیده بودم. دوتون بعد از اینکه از سرگردانیش فارغ شد و به خود آمد گفت دکترها چی حالیشونه؟ این خود زنها هستن که میدونن حامله هستن یا نه. او حرف مرا باور داشت. هیچ تمسخری و هیچ شک و تردیدی در چشمانش دیده نمیشد. چشمانمان همزمان به ملاقات هم رفتند. چشمانش چیزی در خود داشت که من مدتهای مدید در آکین مشاهده نکرده بودم. ایمان به من، به کلام من، به سلامت عقلی من. دلم خواست دوتون را تنگ در آغوش می‌کشیدم تا جایی که ایمانش به من امید از دست رفتم را اعاده می‌کرد و آن نومیدی آشنایی را که مثل خوره مرا می‌خورد از من دور می‌کرد. آکین گفت مغزت آب رفته ایجیده. آب رفته، آب. دوتون من که دیگه از بس سعی کردم این زن دیوونه رو سر عقل بیارم خسته شدم. من میرم باشگاه، تو هم میای؟ او هرگز اینگونه با من حرف نزده بود. مطمئناً حرفهاش تا هفته‌ها در ذهن من تکرار میشد و سبب میشد که با هر بار شنیدن آن بیشتر در گوشه عزلت فرو بروم. مغزت آب رفته ایجیده. آب رفته، آب. دوتون شروع کرد در دفاع از من چیزی گفت، اما من منتظر شنیدنشان نماندم. کف دستم رو روی شکمم گذاشتم و در حالی که اشک بیناییم را محو و تار کرده بود تلو تلو خوران از پله ها بالا رفتم. وقتی که وارد اتاق خواب شدم توانستم صدای ماشین آکین را که از حیاط جلوی خانه بیرون رفت بشنوم. گاهی با خودم فکر میکنم که حرفهای شوهرم باعث شد که من راحت‌تر به دوتون اجازه دهم که مایه تسکین و دلداریم شود. گمانم آن حرفها مرا به حدی سست و ضعیف ساخت که سبب شد سر بر شانه او بگذارم و بگریم و او هم مرا تنگ در آغوش بکشد، لاله های گوشم را ببوسد و لباسهایم را از تنم بیرون آورد. آنچه گذشت به چشم برهم زدنی گذشت و او مرا با آب نشاطش و دردی بین رانهایم رها کرد. به فکر زن بیچاره‌اش که افتادم به شدت احساس ترحم و دلسوزی کردم. همش همین بود؟ تمام آنچه که او هر هفته از دوتون دریافت می‌کرد؟
من انتظار بیشتری داشتم، حداقل حس خارشی که دست خودم نبود، حتی اگر این کار برخلاف فکر و اعتقادم بود، البته فکر و اعتقادهای پیش از اتفاقات آن هفته. دوتون در حالی که شلوارش را با عجله می پوشید گفت دفعه بعد بهتر خواهد بود، بهتر خواهد بود، تو خیلی زیبایی، تو. من همیشه فکر کردم، اگرچه سعی کردم از آگاهی نسبت به آن سر باززنم و در خودم تکذیب کنم، اما می‌دانستم که بار دیگری هم وجود داشت. با او بودن یک تفاوت کلی داشت، یه چیز کاملتر بود. دلم خواست دوباره امتحانش کنم. اولین غریزم این بود که این را به حاکیم بگویم. اما چه کسی میتواند به شوهرش بگوید دلم میخواد که تو هم مثل برادرت با من هماغوشی کنی؟ بقیه آخر هفته خودم را توی اتاق قایم کردم. در اتاق را باز گذاشتم تا صدای خنده های آکین و دوتون و جر و بحث‌ها و اختلاف نظرهایشان را که با صدای بلند اظهار می‌کردند بشنوم. هیچ صدایی نشنیدم. سکوت بر طبقه پایین حکم فرما بود. حضور سکوت ضربه مشت سختی بود که به شکمم وارد آمد و من کودک معجزه‌ام را همراه با سیلابی از اشک‌های گناهکاری و ندامت که بر دامنم فرو می‌ریخت از دست دادم. یک شنبه شب که آکین به اتاق خواب آمد، مرا در حالی که در خودم گلوله شده بودم یافت. من ناله می‌کردم بچه‌م، بچه‌م. او در آستانه در ایستاد. اطمینان داشتم که به من نزدیک نمی‌شد، که راهش را می‌کشید و می‌رفت. مطمئن بودم که آثار دست برادرش بر پوست تنم مونده، آثاری که در زیر نور چراغ فلورسنتی که اتاقمان را روشن ساخته بود نمایان بود، آثاری که با دوش آب گرمی که گرفته بودم از روی بدنم زدوده نشده بود. آکین در را بست. پیراهنش را کند و زیرپوشش را بیرون آورد، آنها را با دقت تا کرد و در پایین پای تخت خواب گذاشت و در کنار من دراز کشید. پاهایم را از هم گشود و نوک انگشتانش را روی پوست تنم کشید. گفت متاسفم، خیلی متاسفم. او نامم را نجوا کرد. ایجیده، ایجیده. نامم بر روی لب‌هایش با لطافت می‌لغزید و آوای خارق‌العاده‌ای می‌ساخت که به خودی خود نوازشگر بود. دلم می‌خواست او از آنچه که نمی‌توانستم بر زبان بیاورم خبر می‌داشت. اینکه بچه‌ام و آن بارداری را که این همه پرستاریش کرده بودم از دست رفته بود. من بار دیگر خالی شده بودم. صورتم را آنقدر بوسید تا من در عوض نام کودکی نام او را ناله کردم. دلم می‌خواست به طبقه پایین می‌دویدم و به دوتون می‌گفتم ببین که آکین چطور توانست فقط با تماس انگشتانش با صورتم در من احساس برانگیزد. ببین. آکین نامم را نجوا کرد. نفس گرمش به پوست تنم خورد. تنم به لرزه افتاد و او لبانم را با لبهایش پوشش داد. سپس به پشت من چرخید و من چشمهایم را روی هم نهادم. این بار غرق آن احساس مرموری که زبان و انگشتانش در من برمیانگیخت نشدم. لذت به واسطه امید شرزه‌ای که همه چیز را به عینه برای بارداری من بی عیب و نقص و مهیا می‌دید معلق و متوقف ماند. دوتون صبح دوشنبه رفت. وقتی خداحافظی می‌کرد دستش زمان درازی روی شانه‌ام معطل ماند. از خودم می‌پرسیدم که وقتی هر دوی ما برای ماشین دوتون دست تکان می‌دادیم، آیا واقعاً آکین را دیدم که آرواره‌هایش را به هم می‌سایید یا نه؟ سرانجام وقتی که سارقین مسلح پیداشان شد، وضعیت عده‌ای مرد را داشتند که انگار راه گم کرده بودند
و به اتاق پذیرایی خانه‌های ما آمده بودند تا جویای مسیری که می‌خواستند بروند شوند. آنها با انگلیسی سلیس و بی‌عیب و نقص صحبت کردند، مثل میهمان‌ها روی صندلی‌ها نشستند و تقاضای چیزی برای نوشیدن کردند. در هنگام انجام وظیفه الکل نه، متشکریم. آنها سپس لوله اسلحه‌هایشان را پشت کله‌هایمان گذاشتند و خواستند که هرچه وسیله الکترونیکی داشتیم برایشان بسته‌بندی کنیم. در آغاز این کار بیشتر به یک دیدار شباهت داشت تا به یک حمله. یکی از آن مردها حتی وقتی شیشه لیمونادش را تمام کرد گفت دست شما درد نکنه، خیلی ممنون. آن وقت چند دقیقه بعد از اینکه آکین، فونمی و من وسایل الکترونیکیمان را بار کامیون‌هایشان کردیم و به داخل خانه برگشتیم، صدای شلیک یک گلوله شنیدیم و از پی آن صدای فریادی که پرده‌های سکوت شب را سوراخ سوراخ کرد. به دنبال گلوله اول چندین گلوله دیگر شلیک شد که بازتاب صدایشان تا ماه‌ها بعد خواب از چشم ساکنین منطقه با آن چهره‌های عرق کرده و دهان‌های خشک رو بود. آکین با شنیدن اولین صدای گلوله مرا روی زمین هل داد و خودش رو هم روی من انداخت. ما به همان حال ماندیم و تمام تلاشمان را به خرج دادیم تا آهسته نفس بکشیم. می‌دانستم که فونمی نیز جایی در اتاق پذیرایی بود. زار می‌زد و چسناله می‌کرد تا اینکه آکین سرش داد کشید که خفه شود. ما تا سپیده دم روی زمین ماندیم. آکین حتی یک بار هم جابجا نشد. نه حتی بعد از اینکه فونمی شکوه کرد که چرا از او نیز محافظت به عمل نمی‌آورد. صبح که از سر جایمان بلند شدیم، فونمی شروع کرد به گریه کردن. او به آکین گفت تو منو دوست نداری، من هیچ اهمیتی برای تو ندارم. آکین جوابی نداد. او حالم را پرسید و بعد رفت سری به همسایه ها بزند و از آنها خبری بگیرد. من فونمی را در اتاق پذیرایی تنها گذاشتم و به طبقه بالا رفتم. کاشف به عمل آمد که گلوله ها به مبل ها و در و دیوار و پنجره ماشین ها شلیک شده بود و هیچ کس هم آسیبی ندیده بود. هرچند آقای فتح‌الله در همان بدو ورود سارقین به خانه‌اش دم در بیهوش شده و نقش زمین شده بود. او بعد از رفتن سارقین با فنجان آب یخی که زنش به صورتش پاشیده بود به هوش آمده بود. بعد از اینکه شکارچیان اجیر شده اطلاع دادند که هیچ کدام از پلیس‌ها در روز دزدی در محل کارشان حاضر نشده بودند، کمیته منطقه ما یک تومار امضا شده تهیه کرد و همراه با عریضه‌ای به شهربانی آیاسو فرستاد. بعد از بیان این مطلب، خانم اوجو با آن لهجه بریتانیایی‌اش اعلام داشت که یکی از آن پلیس‌ها در میان آن سارقین بود. هیچ کس توجهی به حرفهای او نکرد. بدیهی بود که خود پلیس یک جورهایی درگیر و دست‌اندرکار این قضیه بود. اما مگر میشد که آنها خودشان علیه ما دست به اسلحه شوند؟ فکر نمی‌کردیم که اوضاع هنوز به آن بدی رسیده باشد. در حالی که ایابلو نگران حمله سارقین بود، ذهن من فکرهای بهتری داشت. شکمم به خاطر وجود یک بچه داشت بالا می آمد و برجسته می شد. این بار حتی دستگاه‌های سونوگرافی هم وجودش را تایید کردند. نتیجه اسکن را که روی یک ورقه براق ثبت شده بود، توی خانه به بخش بالایی سمت راست آینه قابچوبی میز آرایشم گیر دادم تا هر بار که موهایم را شانه می کردم آن را ببینم. من میوه می خوردم و آکین هم برایم هر شب تاس کباب سبزی درست می کرد. بیشتر اوقات توی تاس کباب‌هایش سنگ بود، اما من گله‌ای نمی کردم.
با وجودی که لباسهایم بسیار تنگ بودند و به شکم باردارم فشار می آوردند، از خریدن لباسهای دوران بارداری امتناع ورزیدم. این کار را آنقدر ادامه دادم تا اینکه یک روز یکشنبه در کلیسا هنگام برخاستن برای شرکت در نیایش فیض الهی لباسم از زیر بغل تا زانو شکافت. من به زن باردار با لباس شکافته شهرت پیدا کردم و همه حتی تا بعد از به دنیا آوردن بچه مرا با این توصیف می شناختند. اما برای من مهم نبود که مردم هنگام خواندن سرود اعتقادنامه نیقی در کلیسا لبخندهایشان را پشت دستهایشان پنهان می ساختند. من نامیرا شده بودم و بخشی از حلقه پایان ناپذیر زندگی تازه‌ای به درون من لگد می‌زد و به زودی من صاحب یکی می‌شدم که می‌توانستم مال خودم بدانمش، نه یک نامادری یا یک برادر ناتنی، نه پدری که با 12 بچه دیگر شریک باشی و یا شوهری که با فونمی تقسیم کنی، بلکه یک بچه خودم. این افکار چنان شادمانی در من برمی‌انگیخت که وحشت گریبانم را می‌گرفت. به نظر اینکه انسان‌ها می‌توانستند خوشنود و خوش اقبال باشند انتظار زیاد از حدی بود. در ماه‌های اول بارداری بیشتر از یک بار دستهایم را هنگام رانندگی از روی فرمان ماشین برداشتم و آنها را روی شکمم گذاشتم و سعی کردم تا جایی که میشد شکمم را بپوشانم. می‌کوشیدم بچه را در آنجا نگه دارم تا مبادا موجی از بدبیاری که شادمانی بیپایان من آن را به تأخیر انداخته بود از راه برسد و بچه بر کف ماشین فولکسم ولو شود و من با شکمی از هم شکافته آنجا رها و بیکس بمانم. بوق و فحش‌های ماشین‌های دیگر به من یادآوری کرد که تصادف راه مطمئن‌تری برای دست دادن آن بچه بود. در کمال حیرت متوجه شدم که در این چند باری که در عوض فرمان ماشین شکمم را چسبیده بودم هرگز دچار هیچ گونه تصادفی نشدم. همین امر بیشتر بر این اعتقادم صحه می‌گذاشت که بدبیاری به زودی به سراغم می‌آمد، که این زندگی شادمان چنان خوب بود که بسیار دور از واقعیت می‌نمود و طولی نمی‌کشید که بد اقبالی روی سرم خراب می‌شد. من شروع به مسدود کردن تمام راه‌های ورودی بد اقبالی کردم. با فونمی مهربان شدم، راجع به آکین مواردی را با او تشریک مساعی می‌کردم. به او میگفتم که او از چه رنگ ماتیکی خوشش میآمد، اینکه رنگ قرمز روشن به تنش خیلی جلف و زننده است. میگفتم که او چگونه خورشت لوبیایی را دوست داشت، آبدار و پر از فلفل. آماده شراکت با او بودم. یک مرد چیزی نیست که بتونی برای خودت تنها احتکارش کنی. او میتونه زنای زیادی داشته باشه، اما یک کودک فقط میتونه یه مادر واقعی داشته باشه، فقط یک. برخلاف تصورات وحشتناکی که داشتم، بارداریم بسیار راحت و بدون اشکال بود. دکترها هر بار که برای آزمایش به سراغشان میرفتم خیلی خوشحال بودن. در 3 ماهه سوم اضطراب و نگرانی از وجودم رخ بربست و من به لذت دوران بارداری رسیدم. از کمردردم ناراضی نبودم و خیلی هم خوشم میومد. لاف پاهای ورم کردم رو میزدم و متصلاً شکوه میکردم که پیدا کردن وضعیت مناسبی برای خوابیدن چقدر دشوار بود. بهترین ایام زندگیمو میگذروندم. اسم بچه را اولامیده گذاشتیم و 12 نام دیگر هم به آن افزودیم. رنگ پوست چهره‌اش زرد کمرنگ بود و هنگامی که گریه میکرد که کار همیشهش بود مگه وقتی که پستان به دهانش میچپاندی به رنگ صورتی در میآمد.
گوشهاش سایه‌ای قهوه‌ای رنگ داشتند که با پوست پشت دست آکین مطابقت می‌کردند. مامی به من اطمینان داد که آکین نیز همین وضعیت را داشت و طولی نکشید که دختر زیبای ما جا افتاد و از زرد کمرنگ به رنگ قهوه‌ای ملایمی همسان با رنگ پشت گوشهاش درآمد. برای روز نامگذاریش عیش و ضیافتی برپا کردیم. اولامیده در یک روز شنبه متولد شد. آسوده ترین روز هفته. 7 روز بعد مراسم نامگذاریش با حضور صدها نفر انجام گرفت. زیرا هیچ تعارض و تقابلی با هفته کاری یا شرکت در مراسم مذهبی روز یکشنبه نداشت. نامادری‌هایم روز جمعه رسیدند. آنها در حالی آمدند که تبسمی روی لب‌هایشان نقش بسته بود تا بدین وسیله نومیدی را که در گوشه چشمانشان کمین کرده بود پوشانده باشند. نامادری‌هایم توی گهواره‌ای که اولامیده خوابیده بود سرک کشیدند، طوری که گویی انتظار داشتند به جای بچه بالشی را که دورش شال پوشانده بودند ببینند. آنها به اقتضای حال به گونه غلوآمیزی عنوان کردند که چقدر از این بابت خوشحالند و نام 10 پاستور و کشیشی را که برای برگزاری دعای بارداری من دیده بودند برایم قطار کردند. من بر دروغ‌هایشان با لبخند قدرشناسانه‌ای صحه گذاشتم و پیش از این که در واقع فرصت کنند تا به بچم دست بزنن رمه‌وار از اتاق بیرون فرستادم. دوتون با زن و بچه‌هایش از لاگوس آمد. آنها قبل از مراسم و در هنگامی که خواننده توی میکروفون میگفت آزمایش میکنیم 1 2 1 2 از راه رسیدن. من توی اتاق خواب روی سطلی که در آن آمیزه از آب گرم، زاج سفید و مواد ضد عفونی بود نشسته بودم و در عجب بودم که چرا تمام رؤسای تشریفات هم و غمشان فقط همین کلمات بود و چیز دیگری غیر از این نداشتن که بگن. مامی کشیک میکشید تا خیالش تخت شود که تا زمانی که بخار حاصل از این آمیزه ها وارد رحمم نشده تا دیواره های رحم را به هم آورد و تنگ کند از روی سطل بلند نشم. مامی قهقهه‌ای مثل قدقد مرغ سر داد و گفت چشم روی هم بذاری آکین دوباره میاد تو تاریکی شب با انگشت زیر لنگیت دنبالش میگرده. من از پسرش که قرار بود بعدم به سراغم بیاد خیلی بیشتر از یک جستجوی ساده با انگشت میخواستم، اما نمیتوانستم این را با مادر شوهرم که ارجاعات کم و بیش بی‌پروای امور جنسیش مرا معذب میساخت مطرح کنم. قاعدتاً ورود زن دوتون به اتاق باید موجب راحتیم میشد، زیرا نه تنها مرا از شر فرضیه‌های مادر شوهرم راجع به نیروی جنسی پسرش خلاص کرد، بلکه حضورش دلیلی شد که بتونم خودم را از این بخاراتی که رحم جراحت دیدم را به آتش کشیده بود، طوری که انگار فلفل قرمز توش چپانده بودن، رها کنم. اما در عوض وقتی که از روی سطل بلند شدم تا جاری گریانم را در آغوش بگیرم، گرما در درون بدنم بالا زد و به شدت افزایش یافت. آجوکه سرش رو روی شانه برهنم گذاشت و حقیق کرد و من دستانش را از ترس اینکه مبادا یه وقت به سرش بزنه و آمیزه آب و زاج توی سطل رو روی سرم خالی کنه گرفتم. مسلماً او از ماجرا خبر داشت و من محکوم به رسوایی و بدنامی در بهترین روز زندگیم بودم. او خودش را از آغوش من بیرون کشید و خنده عجیب و غریب خاص همیشگیش رو که انگار از تمام بخش‌های بدنش ریشه می‌گرفت سر داد. خنده‌ای که درست از نوک پاهاش آغاز می‌شد و بالا می‌آمد و از دهانش به بیرون فوران می‌کرد. سرورمان عیسی مسیح مهربان است، پروردگار ما خیلی رحیم است.
لبخند زد. چشمانش سرشار از شادی و آسودگی بود و منعکس کننده همان احساسی بود که من برای اولین بار که کودکم را در آغوش کشیدم داشتم. آجوکه هرگز در نشست‌های خانوادگی حرفی راجع به بچه با من نزده بود. او از آن زنهایی بود که به ندرت با من یا با زن دیگری وارد گفتگو می‌شد. از ابراز احساس غیرمعمولش شگفت زده و شرمنده شدم. بار دیگر او را در آغوش کشیدم و او نمی‌توانست چشمهایم را ببیند. مامی آمد و در این آغوش کشیدن‌ها به ما ملحق شد. من در احاطه خنده‌های آنها و خنده خودم قرار گرفتم. آجوکه صدای شعف‌انگیزی از خود بروز داد که مثل نوک چنگال در وجودم خلید. اولامیده در تمام طول مراسم نامگذاری نعره زد و اگر میکروفون نبود احدی صدای کشیش محل که نامها را جار میزد نمیشنید. به طبقه بالا رفتم و به او شیر دادم تا اینکه خوابش برد. در طبقه پایین جشن تا حوالی صبح ادامه داشت. مدتها بعد از اینکه دسته موسیقی اجرای زنده‌شان را به پایان رساندند، خوردن غذا و نوشیدن آبجو مرتب ادامه داشت و قطع نمی‌شد تا اینکه اغلب مهمانها روی همان صندلی‌های آبی رنگ فلزی خوابشان برد. من به جشن و پایکوبی آنها نپیوستم، حتی بعد از اینکه آکین مست و پاتیل یه آواز عاشقانه خوند و کوشید تا مرا از بالا به پایین بیاورد. این آمادگی را نداشتم که بچه‌ام را به کس دیگری بسپارم، حتی به مادر شوهرم. به مادرم فکر کردم. اگر او زنده بود، اولامیده را پیش او می‌گذاشتم و خودم پایین می‌رفتم و می‌رقصیدم و پایکوبی می‌کردم. روز بعد اولامیده اولین کسی بود که در آن خانه بیدار شد. گریه‌اش مرا از خواب پراند. حمامش کردم و بهش شیر دادم. او خیلی زود در حالی که همچنان سینم را می‌مکید خوابش برد. منتظر ماندم تا از فشار دهانش روی سینم کاسته شود تا بعد او را به کمرم لنگ پیچ کنم و ببندم. پس از انجام آن به طبقه پایین رفتم تا چیزی برای خوردن بیابم. همین که پایم به اولین پله رسید جیغم به هوا رفت. همینطور که فریاد میکشیدم نرده ها را برای حفظ تعادل چسبیدم و تلو تلو خوران از پله ها پایین رفتم. در پایین پلکان فونمی بیجان افتاده بود. لباس خواب صورتی رنگی که شبیهش را تا کنون ندیده بودم به تن داشت. فقط بند سرشانه چپش روی شانه‌اش قرار داشت. بند سمت راست آن ردا تا موازات نافش پایین آمده بود و سینه زرد رنگ برهنش را نمایان ساخته بود. حتی وقتی که برای کمک فریاد کشیدم و سر فونمی را از روی مرداب خونه زیر کلش بلند کردم، با خودم فکر کردم که پس با این هاست که می شود مردی را از تخت خواب زنش بیرون کشید، یک سینه زرد رنگ و یک لباس خواب صورتی. بدن فونمی کاملا سرد بود. سرم را تکان دادم و نامش را فریاد زدم. مادر شوهرم با لنگی که به عجله دور سینه هایش بسته بود از پله ها پایین دوید. آکین و آجوکه در فاصله چند قدمی پشت سر او بودند. مامی که حالا دیگر در کنار من ایستاده بود نعره کشید چی شده؟ آکین طوری با چشمان نیمه باز به زنش نگاه کرد که انگار او را نمی شناخت. فونمی؟ نفسش بوی گند مخلوطی از سیر و الکل میداد. مامی کنارم زانو زد. دست فونمی را بلند کرد و آن را که به سنگینی روی زمین ولو شد تماشا کرد. بعد همینطور که نام او را مرتب فریاد میزد سعی کرد تا با زور انگشتش دهان کلید شده او را باز کند. مامی وقتی از جایش بلند شد گفت وای وای من دیگه گیر افتادم. من توی یه جای خیلی تنگ گیر افتادم و راه پس و پیش ندارم. بعد دستهایش را به هوا برد و شروع کرد به رقصیدن.
به خودش میزد و به چپ و راست میرفت، زانوهاشو خم میکرد و در بین هر وقفه یک جیغ میکشید. من بدهی را که نمیتونم بپردازم روی هم جمع کردم. به درد سر افتادم. فونمی، من به مادرت چی جواب بدم؟ ای وای، چه گیری افتادم. این آجوکه بود که به فکر افتاد تا نبض و ضربان قلب فونمی را بررسی کند. همینطور که آجوکه روی فونمی خم شده بود، من به آکین چسبیدم و ناخن‌هایم را توی بازویش فرو کردم. مامی همچنان توی سر خودش میزد. اما وقتی که آجوکه سرش را بلند کرد و نگاهمان کرد، ساکت شد. آجوکه به نرمی گفت: تموم کرده. وای وای، منو انداختن تو روغن داغ. فونمی، وای. من یک دینی دارم ها، یک دین ابدی. مامی فریاد زد و باز شروع کرد به رقصیدن. چی شده؟ همه نگاه ها به سمت پلکان چرخید. دوتون با یک تک شورت بالای پلکان ایستاده بود. چشمانم را بستم و آرزو کردم که ای کاش فونمی روز دیگری را برای مردن انتخاب کرده بود. روزی که هیچ ارتباطی با تولد اولامیده من و نامگذاریش نداشت. من نباید از این فکر را می کردم. مثلا باید غمگین می بودم. در عوض حس اذیت شدن می کردم. حتی دچار تبختر و تفرعن شده بودم. اما به هیچ وجه غمگین نبودم. کاشی‌های توی اتاق پذیرایی را عوض کردیم. چون خون فونمی روی آنها پاک نمی‌شد. گاهی پایین پله‌ها در جایی که جسد فونمی پیدا شده بود می‌ایستادم و به بالای پلکان خیره می‌شدم. تقریباً انتظار داشتم که او یک بار دیگر با کفش‌های پاشنه‌دارش در طبقه پایین گشت بزنه و صدای گام‌هاش رو که انگار میخ توی سیمان فرو می‌رفت بشنوم. انتظار این رو می‌کشیدم که سر و کله‌اش دم در خانمان پیدا بشه. دستاش رو طوری بگیره که مانیکور جدیدش رو ببینم. گاهی اوقات همینطور که بامیه توی یک کاسه آب رنده می‌کردم، می‌توانستم نگاه او را پشت گردنم احساس کنم. اما وقتی سرمو برمیگردوندم، او هرگز پشت سرم نبود. فقط درب آشپزخانه بود که روی پاشنه‌های پا می‌چرخید. او در اتاقی که با شوهرم مشترک بود نبود. حتی گنجه لباسش هم از لباساش خالی شده بود. بعد از اینکه خواهرش آمد و اسباب و لباسهای او را جمع کرد و برد، تنها چیزی که توی گنجه لباس باقی ماند یک ردیف چوب لباسی لخت و اور بود. خواهرش برگردان شگفت‌انگیز فونمی بود. فقط چند سانتیمتری از او بلندتر. لازم بود تا برای بار سوم به دمپایی‌های تختش نگاه کنم تا متقاعد شوم که او فونمی با کفش‌های پاشنه بلند نبود. هنگامی که او وسایل خواهر مرحومش را جمع می‌کرد و از خانه بیرون می‌برد، با هیچ کس حتی یک کلمه هم حرف نزد. وقتی که رفت یک نفس راحت کشیدم. منتظر این بودم که به خاطر زنده بودنم و از دست رفتن رقیبم علم شنگه‌ای سرم پیاده کنه یا یکی دو سیلی بخ گوشم بخوابونه. تردیدی نبود که من مظنون اصلی برای مرگ ناگهانی فونمی بودم. از این میترسیدم که کسی به این موضوع که شاید من اون دختر بیچاره را از بالای پله‌ها هل داده بودم اشاره‌ای بکند. اما هیچ کس چنین نکرد. همه با این نظریه که او بعد از مراسم نامگذاری اولامیده شب هنگام بالا رفتن از پله‌ها سرش گیج رفته و یا احتمالاً در حالت مستی از بالای پله‌ها سرازیر شده موافق بودند. من در مراسم خاکسپاری شرکت نکردم. مامی معتقد بود که حضور من خانواده‌شو به خشم میاره. آکین در آن مراسم شرکت کرد و بعد از برگشتن از تشییع جنازه فونمی به جز نوشیدن تعداد زیادی آبجو هیچ نشانه‌ای که دال بر سوگواری او برای مرگ فونمی بوده باشه از او به چشم نخورد. نه زل زدن به فضای خالی از او دیده شد
نه خشم و عصبانیتی نسبت به گزارشگران اخبار تلویزیونی یا اینکه چرا این چهارپایه رو سر راه من قرار دادین. هیچی از خودش نشون نداد. نه از خونه تا دیر وقت بیرون ماند و نه تلو تلو خوران به خانه بازگشت و توی راهرو بالا آورد. هیچی از اون مشاهده نشد. کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com قسمت 9. آکین غروب‌هایش را به خواندن آوازهای من درآوردی برای اولامیده و یا بلند بلند خواندن مقالات روزنامه برای او سپری می‌کرد. دختر من قبل از اینکه 3 ماهه شود همه چیز را راجع به مراحل جلسات کمیته بررسی قانون اساسی و مجلس مؤسسان می‌دانست. این زیباترین چیز ممکن بود. تماشای شوهرم که برای دخترم چیزهایی را قرائت می‌کرد که از آنها هیچ نمی‌فهمید. این قضیه چنان بی‌عیب و نقص و سورئالیستی بود که دلم می‌خواست در چنین لحظاتی دکمه مکث زندگی را می‌زدم و آن لحظه‌ها را ثابت نگاه می‌داشتم. فونمی مثل یک خواب بد رفته رفته در ذهنم کمرنگ شد. به زودی دستان آکین کورمال در ساعات اولیه صبح به جستجویم آمد. دستش را از روی اولامیده که بینمان می‌خوابید رد می‌کرد تا سینه‌هایم را بفشارد و به نجوا راجع به درست کردن یک بچه دیگر بگوید. اگرچه مامی بعد از پایان گرفتن مداوای آب و زاج 3 انگشت در محبل من فرو کرده بود تا از تنگ بودن آن اطمینان حاصل کند، اما من هیچ آمادگی نزدیکی نداشتم و این را به آکین هم گفتم. اما او نادیده گرفت و مرتب با به کار گرفتن واژه‌های خاص خودش و گفتن اینکه زندگیمان با یک فرزند دیگر چقدر زیبا میشد مرا اغوا میکرد. من هم همچون همیشه در زیر وزن صدای گرفته و مردانش رکاب میدادم و تسلیم میشدم. رنگ پوست اولامیده کم کم از آن سایه قهوه‌ای که متعلق به آکین بود تغییر یافت و به رنگ پوست من گرایید. رنگ پوست مادرم، سیاه مثل نیمه شب که در نور تند خورشید تابشی اسیری پیدا می‌کرد. اطمینان داشتم که او تمام جوایز را می‌رو بود. در تمام مراسم توزیع جوایز مدرسه شرکت می‌جست و من چنان بلند بلند دست می‌زدم که همه در می‌یافتند که او بچه من بود. مسلماً به دانشگاه راه می‌یافت. یک دکتر یا یک مهندس یا یک مخترع می‌شد. جایزه نوبل پزشکی، فیزیک یا شیمی می‌گرفت. هنگامی که او سینه‌ام را می‌مکید من تمام اینها را در چشمانش می‌دیدم و هنوز هیچ نشده به او افتخار می‌کردم. حدود 1 ماه بعد از به دنیا آمدن اولامیده من برای اولین بار پس از ازدواج با ایجیده به کلیسا رفتم. هنگامی که در دانشگاه بودم از دردسر شرکت در آیین‌های یکشنبه خودم را خلاص کردم. با وجود این تا قبل از ازدواجم برای جشن‌های عید پاک و کریسمس توی کلیسا پیدایم می‌شد. اگر از آن زمان تا کنون در کلیسا برای اجرای هیچ یک از آیین‌های یکشنبه حاضر نشدم، به این علت بود که فکر می‌کردم گرفتاری‌های طول هفته دیگر وقتی برایم باقی نمی‌گذاشت که بتوانم بیایم و روی نیمکت بگیرم بنشینم. اما 2 هفته بعد از تولد دخترم دوباره آن کابوس‌های شبانه به سراغم آمدند و من باز همان تصاویر راهپیمایی اعتراض‌آمیزی را که در سال 81 در ایفه شرکت کرده بودم در خواب می‌دیدم. مرتب آن دختر جیم‌پوش را که در زیر باران دراز به دراز افتاده بود می‌دیدم. با این تفاوت که این بار می‌دانستم که آن دخترها فونمی بودند که روی زمین افتاده بودند. بنابراین به کلیسا بازگشتم.
روی نیمکت‌های آخر کلیسا در کنار آن همه مردانی که به زور توسط زنهای نقنقوشان به مراسم یکشنبه کشیده می‌شدند و با دهان باز چرت می‌زدند یا روزنامه می‌خواندند ننشستم. تا آنجا که می‌توانستم نزدیکترین ردیف را انتخاب کردم. روی نیمکتی نشستم که بتوانم شیشه‌های رنگین پشت محراب را به روشنی ببینم. نقاشی روی شیشه‌ها صحنه‌ای را به نمایش می‌گذاشتند که مسیح با 12 حواری‌اش در شام آخر گرد هم آمده بودند. 11 حواری بر سر میز، 12مین نفر احتمالاً یهودا بود که پشت به مسیح در حال خروج از تالار بود. هنگامی که کشیش پشت سکوی خطابه قرار گرفت، پیرزنی که در سمت راست من نشسته بود، طوری که انگار می‌خواست دعا بخواند، سرش روی سینه‌اش آویزان شد. طولی هم نکشید که صدای ملایم خور و پفش شنیده شد. کشیش خطابه‌اش را از روی کتاب انجیل عظیمی که به طور دائم روی سکوی خطابه ساخته شده از سنگ مرمر قرار داشت، با دعای نیایش به درگاه پروردگار آغاز کرد. هنگامی که ما را از شر بدیها در امان دار رسید، توقف کرد و نفس بلندی در میکروفون کشید. او کلمات را نجوا کرد، جملات را مرتب تکرار کرد. بعد از هر واژه‌ای مکسی کرد و صدایش با هر تکراری بلندتر شد تا جایی که توی میکروفون فریاد کشید: اما ما را از شر بدیها در امان دار. پیرزنی که کنار من نشسته بود از خواب پرید و اطرافش در کلیسا نظری انداخت و مجدداً چانه را روی سینه‌اش قرار داد. کشیش گفت: ما همیشه از خداوند می‌خواهیم که ما را از شر بدیها در امان دارد. باید چنین کنیم. اگرچه ما نباید آن شرارت‌ها و بدیهای غیرقابل بیانی را که خودمان در جستجویشان هستیم نیز از نظر دور بداریم. ما در قبال شرارت‌های وحشتناکی که خودمان می‌توانیم از شرشان خلاص شویم چگونه عمل می‌کنیم؟ چرا ما همواره باید منتظر خداوند باشیم، در حالی که این خودمان هستیم که با دست‌های خودمان این شرارت و بدیها را مهیا می‌سازیم؟ آیا ما به فکر پایان دادن به این بدیهایی که به دنیا عرضه می‌کنیم هستیم؟ فهرست پایان ناپذیری است، اما اجازه دهید یادآوریتان کنم. زنا، کاهلی، رشک، حسادت، تلخی، خشم، شرابخواری. چشمان کشیش ضمن صحبت روی ردیف نیمکت‌ها می‌گشت. هنگامی که او واژه شرابخوارگی را ذکر می‌کرد، نگاهمان با یکدیگر تلاقی کرد. تو گویی او چیزهایی در مورد من می‌دانست. یک چیز پنهان، یک راز. نگاه خیره‌اش روی من معطل ماند. شاید می‌خواست قلبم را بلرزاند. من سرم را به آرامی به این سو آن سو تکان دادم. به همان گونه که تصور می‌کردم قدیسین هنگام شنیدن تمام گناهان دنیوی چنین می‌کردند. واقعیت این است که من میخواره نیستم. زیاد مشروب نمی نوشم. گاه ماها می شود که 1 لیوان هم نمی نوشم. حتی 1 لیوان. تعداد مرتبه هایی که در طول عمرم مست کرده ام از انگشتان 1 دستم هم کمتر است. اولین باری که مست کردم نوجوان بودم. در آن زمان پدرم هر شب مرا می‌فرستاد پی خریدن 1 کوزه شراب خرمای تازه. دوتون هم اغلب با من می‌آمد. در راه برگشت به خانه من و دوتون کمی از شراب را می‌نوشیدیم و پیش از رسیدن به خانه برای رفع بوی آن مقداری برگ کتان هندی می‌جویدیم. یک روز تصمیم گرفتیم که تمام محتوای کوزه را بنوشیم. نقشمان این بود که به بابا بگوییم که در بین راه تعدادی دزد دغل‌باز با ما برخورد کرده و کوزه را از ما قاپ زدن. این آخرین باری بود که بابا ما را پی خریدن شراب خرما فرستاد.
بنا به آنچه مامی نقل می‌کرد، دوتون و من مست و پاتیل به خیابان رسیدیم. بر کوزه می‌کوبیدیم و سرودهای کلیسا می‌خواندیم. ما از مقابل خانه گذشتیم، وارد محوطه همسایه شدیم و خواهان توبه آنهایی که از راه منحرف شده بودند شدیم. مامی بابا را به خاطر اینکه پسرهای نوجوانش را پی خرید الکل فرستاده بود سرزنش کرد و بابا هم او را به خاطر تربیت پسرهایی که جنبه چند پیک نداشتند و زود پاتیل می شدند مورد شماتت قرار داد. بحث و جدلی که تمام سال ادامه داشت و منتظر جرقه‌ای بود تا لحظه‌ای که انتظارش را نداشتی با جیغ و فریادهای مامی و سکوت حساب شده بابا طغیان کند. مامی هر روز به مدت 1 هفته با چوب کفل‌های دوتون و من را سیاه و کبود کرد و با هر ضربه از ما قول می‌گرفت که تا عمر داریم لب به مشروب نزنیم. به من 2 برابر بیشتر از دوتون میزد و به من یادآوری میکرد که از من انتظار بیشتری داشت چون من پسر اولش و شروع نیرومند شدنش بودم. 1 هفته بعد از آن ماجرا من آبجو را شناختم. چیز جالبی که در مورد آبجو وجود داشت این بود که مامی بوی آن را نمی شناخت، زیرا بابا در آن دوران آبجو خور نبود. دوتون و من آبجوهای ما را توی فنجانهای پلاستیکی می ریختیم و زیر دماغ مامی می نوشیدیم و به او می گفتیم که ما 1 بطری ماء و شعیر را با هم شریکی می خوریم. همینطور که کشیش آن روز یکشنبه مشغول ایراد خطابه‌اش بود، من در دفتر کوچک یادداشتم نوشتم که یادم باشد 1 جعبه آبجو برای دیدار بعدی دوتون بخرم. برنامه او این بود که 1-2 هفته دیگر که قرار بود به آبوجا برود، در بین راه در الیشا توقف کند و سری هم به ما بزند. سرم را که بلند کردم به کشیش نگاه نکردم. در عوض به شیشه‌های رنگی و نقاشی‌های روی آنها چشم دوختم. من به یکباره با دیدن لب‌های فرو افتاده یهودا برای اولین بار این فکر به ذهنم خطور کرد که آیا او هم اکنون از کاری که می‌خواست انجام دهد پشیمان و نادم نبود؟ من در صبح یکشنبه مراسم نامگذاری اولامیده از اینکه مست شده بودم نادم و پشیمان بودم. اولین آبجویم را بعد از آمدن دوتون و خانواده‌اش و درست پیش از شروع مراسم حدود ساعت 10 صبح نوشیده بودم. در اتاق انباری کنار آشپزخانه ایستاده بودم، جایی که هیچ کس به جستجوی من به آنجا نمی آمد. 3 شیشه آبجوی تیره داغ را جرعه از پی جرعه و شیشه از پی شیشه نوشیدم. در این صورت وقتی که نزد جماعتی که در جشن ایجیده و من برای نامگذاری بچه‌مان شرکت کرده بودند رفتم، می توانستم راحت‌تر لبخند بزنم. من حتی توانستم 21 اسم اولامیده را بدون شتاب زدگی و یا توپق زدن به درستی ادا کنم. هر نام اهدای یکی از اعضای کلیدی خانواده بود. حتی نامادری‌های ایجیده نیز در انتخاب اسامی معاضدت و یاری کرده بودند. اولامیده انتخاب ایجیده بود، اما از آنجا که من آن را اول از همه ادا کرده بودم، همه گمان کردند که انتخاب خودم بود. اما من برای آن بچه هیچ نامی اختیار نکردم، حتی 1 نام. آبجو سبب شده بود که نامها غلط زنان و به راحتی بر روی زبانم جاری شوند، طوری که گویی من به عنوان پدر آن کودک بیشتر بر لایه‌های معنایی آن نام‌های فهرست شده‌ای که از روی دست نوشته قرائت می‌کردم مهر تایید زده بودم. من بعد از فرو دادن 3 بطری آبجو توانستم خیلی راحت‌تر پدر شوم. همه به من تبریک می‌گفتند. به من می‌گفتند بابا آبورو، بابا ایکوکو، بابای بچه، و بعد که نام‌ها قرائت شد همه من را بابا اولامیده خواندند.
همکارانم به پشتم می‌زدند. می‌گفتند که بچه بعدی باید پسر باشد. دوستانم می‌گفتند که من به ایجیده اجازه داده بودم که دست پایین بگیرد و دختر بزاید. بعدی نوبت پسر بود. اگر چند تا بود که چه بهتر. 2 تا، 3 تا، 4 تا، هر چند تا که می‌توانستم همزمان وجود او بکارم. بعد یک نفر هم از فونمی یاد کرد و گفت که حالا دیگر من 2 وظیفه به عهده داشتم. همکاران و دوستانم بر این عقیده شدند که من نیاز به تقویت قوا داشتم. از آنجور تقویت هایی که یک مرد در هنگام انجام وظیفه برای حامله کردن 2 زن زیبا و کاشتن پسر بچه در زهدانشان نیاز داشت. یکی از دوستانم گفت که حالا دیگر وقتش بود که آماده این کار می شدم. همگی دور یک میز فلزی و در زیر چادر کرباس بزرگی که برای مراسم نامگذاری استفاده میشد نشسته بودیم. وقتی که بحث شروع شد، همگی مشغول خوردن آبجو و گوشت سرخ شده بودیم. من هنوز به درجه مستی بسیاری از کسانی که دور میز نشسته بودیم نرسیده بودم که دوتون آمد و گفت که باید جهت آماده ساختن خودم برای وظیفه‌ای که در پیش داشتم چند شیشه اودکو بنوشم. این دوتون بود که یک جعبه از آن آبجو به سر میزمان آورد. در حالی که همه در سر میز شعار سر داده بودند اودکو اودکو اودکو، او اولین بطری از آن مشروب تیره را به من داد. مردها ایستادند تا بطری‌های بعدی را به من رد کنند، طوری که انگار هر یک از آنها یک هدیه بود. اهدایی و مساعدتی برای متبلور ساختن رجولیت من، به منظور پرجمعیت ساختن خانواده‌ام با بچه‌های بیشتر، تا بدین صورت جبران سالهایی را کرده باشم که بسیاری از همانها از من خواسته بودند که برای زنهای سترون و نازای توی خانه‌ام راه چاره‌ای بیابم. آنها بطری بعد از بطری به من رد می‌کردند و هر بار که یکی از آن بطری‌های خالی شده قهوه‌ای رنگ را همچون جنگجویی که سر حریفش را از جنگ با خود آورده باشد بر روی پا می‌کوبیدم، برایم هورا می‌کشیدند. به یادم نمی‌آید که فونمی کی و چگونه به ما در سر میز پیوست و چگونه او نیز درگیر آماده سازی وظیفه پرساختن خانواده از 10-12 بچه گردید. طولی نکشید که فونمی و من با هم شروع به مبادله بطری‌های آبجو کردیم و مثل دیوانه‌ها خنده سر دادیم. آن روز اولین باری بود که می‌دیدم فونمی آبجوی تیره سر می‌کشید. نه، مستی هرگز برای من و برای زنانی که در زندگی من بودند مشکلی ایجاد نکرده بود و همچنان که کشیش خطابش را در آن روز یکشنبه بعد از گذشت حدود 1 ماه از مرگ فونمی به پایان می‌رساند، من به این نتیجه رسیدم که مستی آن چیزی نبود که باید از شرش خلاص می‌شدم. شاید هنگامی که از خداوند طلب یاری برای رهایی از شر بدیها می‌کنیم، ما در واقع از او می‌خواهیم که ما را از شر خودمان در امان دارد. کشیش پیشانیش را با دستمالی سفید پاک کرد. من امروز به شما نصیحت می‌کنم که خودتان را از شر بدیهایی که به دست خود وارد زندگیتان کرده اید رها سازید. اکنون اجازه دهید سرها را برای نیایش فرود آوریم. کوشیدم تا چشمانم را ببندم و دعا کنم، اما فکر فونمی از کلم بیرون نمی رفت. می توانستم تصویر او را به همان روشنی که نقاشی های روی شیشه های رنگی را می دیدم ببینم. می توانستم آخرین فریاد او را بشنوم و ببینم که بعد از هل دادن او از بالای پله ها چگونه برای گرفتن نرده ها تلاش کرد. وقتی بچه بودیم می دیدم که نامادری‌هایم بچه‌هایشان را به رخت خواب می بردن تا برایشان قصه بگویند، اما همیشه از پشت درهای بسته و قفل شده.
آنها هرگز مرا برای گوش دادن به آن قصه ها دعوت نمی کردند و من هر شب در خفا در راهرو می چرخیدم و از این در به آن پنجره می رفتم و می کوشیدم تا ببینم که صدای کدام یک از زنها بلندتر از دیگری است. من با متقاعد ساختن خود که بیمادر بودن به این معنا بود که باید خودم قصه ها را گلچین کنم و برگزینم خود را تسلی می دادم. اگر من قصه ای را که یکی از زنها برای بچه هایش می گفت دوست نداشتم، خیلی راحت می توانستم به کنار درگاه بعدی بروم. من مثل برادر و خواهرهای ناتنیم پشت درهای کلون شده به دام نیفتاده بودم. به خودم می گفتم که من آزاد بودم. بعضی اوقات پیش از نشستن روی زمین زیر پایم را با دقت بررسی نمی کردم و روی پشکل و فضله مرغ و بزها می نشستم. برخی از آن زنها خیلی کثیف بودند. آنها به تمیز کردن آن بخش از راهرو که سهم خودشان بود و باید پیش از فرارسیدن شب آن را آب و جارو می کردند اهمیتی نمی دادند. من بیش از همه به معما علاقه داشتم چون خوب بلدشون بودم. میله باریکی که بهشت و زمین را به هم متصل می کند؟ خب باران. کسی که با پادشاه غذا می خورد اما بشقاب‌ها را جمع نمی کند؟ مگس. از جایی که در راهرو نشسته بودم معمولاً پیش از اینکه یکی از برادران یا خواهران ناتنیم در اتاق خواب جواب را فریاد بزنند، پاسخ آن را ملایم با دهان بسته می گفتم. و هنگامی که از بقیه بچه ها خواسته می شد تا برای کسی که پاسخ صحیح داده بود دست بزنند، من لبخند می زدم و احساس می کردم که صورتم داغ می شد، طوری که در واقع انگار داشتن برای من کف می زدن. من با سرودهایی که در وسط داستانها می خواندند همسرایی می کردم، ولی همیشه با صدایی خفه. اگر صدایم در آن سو شنیده می شد، اگر یکی از مادرها بیرون می آمد تا ببیند آن ور در چه خبر بود، حسابم با کرام الکاتبین بود. گوشم را آنقدر می کشیدند که داغ می شد و با گرمایش می شد آب جوش آورد. در خانه چند همسری استراق سم نه تنها کار ناشایستی بود بلکه جنایت محسوب می شد. همه در آن خانه رازهایی داشتند، رازهایی که حاضر بودند به قیمت جانشان از آن محافظت کنند. من هم یاد گرفته بودم که سبک پا باشم و به صدای گام برداشتن هر کسی که در خلال قصه ها دم در می آمد گوش بسپارم. یاد گرفته بودم گوش تیز کنم و بی سر و صدا به اتاق خودم بدوم. داستان مورد علاقم اولورومبی و درخت ایروکو بود. در ابتدا باور کردن این روایت از داستان که نامادری هایم ارائه می دادن برایم دشوار بود. اولورومبی یک زن کاسبکار توی بازار بود که به درخت ایروکو وعده داده بود که اگر به او کمک کند که بیشتر از کاسبکارهای توی بازار جنس بفروشد، دخترش را به او بدهد. در پایان داستانش ایروکو صاحب بچه می شود و زن کاسبکار بچهش را از دست می دهد. من از این نسخه از داستان متنفر بودم چون اصلا باور نداشتم که کسی حاضر باشد که بچهش را در قبال چیزی معامله کند. داستانی که نامادری هایم نقل می کردن برای من هیچ معنایی نداشت. از این رو تصمیم گرفتم که خودم روایت جدیدی از این داستان را خلق کنم. هر بار که نامادری هایم آن قصه را تعریف می کردن، من بخش تازه‌ای به آن می افزودم. بعد از مدتی وقتی که آنها داستان اولورومبی را نقل می کردن، من خودم را به کری می زدم و ذهنم را بر ساختاری که خود بنا کرده بودم متمرکز می ساختم. این آن روایتی بود که من برای اولامیده بازگو می کردم. بعد از رفتن مامی من شروع به قصه گفتن برای او کردم. برای مامی عجیب بود که من قصه هایی را که برای آن کودک قابل فهم نبود تعریف کنم.
اما من تمام عمر منتظر داشتن یک کودک بودم. کودکی از خودم. کودکی که بتوانم برایش قصه بگویم. حاضر نبودم که حتی 1 دقیقه دیگر برای این کار صبر کنم. داستانها را در بعد از ظهرها وقتی که من و اولامیده با هم در خانه تنها بودیم بازگو می کردم. من قصه های جدیدی را با اضافه کردن به آنچه از کودکی به یاد می آوردم روی هم می ریختم و تعریف می کردم. اما اغلب آن روایت خودم را از اولورومبی برایش نقل می کردم و فکر می کنم که اولامیده به همان اندازه من از آن داستان لذت می برد. در روایت من از آن داستان اولورومبی سالیان سال پیش تولد یافته بود، در زمانی که انسان‌ها هنوز زبان درختان و حیوانات را درک می‌کردند. خانواده اولورومبی عاشق بچه‌شان بودند و او مورد علاقه همه بود. او مثل آب بود. هیچ دشمنی در خانواده‌اش نداشت. مادرش آنقدر اولورومبی را دوست داشت که هر روز او را با خود به بازار می‌برد. این گونه بود که اولورومبی تمام شگردهای کسب و کار را به خوبی یاد گرفت، به طوری که حتی به عنوان یک دختر بچه به خوبی از پس گرداندن یک دکه برمی آمد. اولورومبی دختر مطیع و سربراه و زیبایی بود و هرگز دروغ نمی گفت. دزدی نمی کرد. هیچ وقت شبها برای پچ پچ کردن با پسرها پشت دیوارها دزدکی از خانه بیرون نمی رفت. اولورومبی تا روزی که اتفاقی سرنوشت ساز در زندگیش رخ داد خوشنود و شادمان زندگی می کرد. در آن روز پدر اولورومبی مشغول برداشت مقدار زیادی یام در مزرعه‌اش بود و این مزرعه در کنار یک جنگل بود. او از مادر اولورومبی و همه بچه‌هایش خواست تا برای کمک به او همراهش به مزرعه بروند. اما از اولورومبی خواست تا پشت دکه بماند و به کار آن رسیدگی کند. وقتی که او عصر از بازار به خانه بازگشت، غذای مفصلی برای آنهایی که به مزرعه رفته بودند تدارک دید. بعد ساعتها منتظر بازگشت آنها نشست. خورشید غروب کرد و آنها از مزرعه نیامدند. صبح که خورشید دمید، اولورومبی به بازار رفت. با خود فکر کرد که شاید خانواده‌اش تصمیم گرفته بودند تا شب را در مزرعه بگذرانند. اما هنگامی که از بازار به خانه بازگشت، دید که خانه همچنان خالی بود. هوا هنوز اندکی روشن بود. پس او به سرعت به درون جنگل و به سراغ مزرعه پدرش دوید. ولی احدی آنجا نبود. او طول و عرض مزرعه را پیمود و اسم تک تک اعضای خانواده‌اش را صدا کرد. هیچ پاسخی نشنید. هوا دیگر تاریک شده بود که اولورومبی به دهکده رسید. به خانه رفت و هنگامی که دید هنوز کسی آنجا نبود، راه افتاد و در یک خانه ها را کوبید و پرسید چنانچه کسی خانواده‌اش را دیده بگوید. در حالی که خورشید به خواب شبانه فرو می‌رفت، او به سراغ تمام خانه‌های روستا رفت تا ببیند که آیا کسی هیچ یک از اعضای خانواده‌اش را دیده بوده یا نه. هیچ کس نمی‌دانست که آنها کجا بودند. زمانی که خورشید از خواب بیدار شد تا به کار روزانه‌اش در آسمان بپردازد، اولورومبی به قصر پادشاه رفت تا آن رخداد عجیب و غریب را گزارش کند. پادشاه یک گروه کاوشگر را به جنگل فرستاد تا به جستجوی گمشده‌ها بپردازند. اولورومبی تا 2 روز بعد که گروه کاوشگر پیدایشان شد، همونجا در قصر پادشاه ماند و از آنجا خارج نشد. اما جستجو بی حاصل بود. پادشاه به اولورومبی گفت شاید والدینت تصمیم گرفتند که دهکده ما را ترک کنند. اولورومبی به دست و پای پادشاه افتاد و به او التماس کرد که شجاعترین شکارچیان دهکده را به جستجوی آنها به اعماق جنگل بفرستد. پادشاه پذیرفت، اما پس از 5 روز شکارچیان هم دست از پا درازتر بازگشتند.
آنها نیز قادر به یافتن خانواده اولورومبی نبودند. پادشاه به اولورومبی اندرز داد که برود و به زندگی خودش برسد، زیرا دیگر کاری از دست کسی ساخته نبود و یک بار دیگر تکرار کرد شاید والدینت تصمیم گرفتند که دهکده را ترک کنند. اولورومبی حرف پادشاه را باور نداشت، چرا که می‌دانست که والدینش هرگز راضی به ترک او نمی‌شدند. از این رو تصمیم گرفت که خودش پا پیش بگذارد و در جنگل به جستجوی آنها بپردازد. او هر روز هفته به اعماق جنگل می‌رفت و از تمام درخت‌ها سراغ والدینش را می‌گرفت، اما درخت‌ها از دادن هر گونه اطلاعی به او سر باز می‌زدند، تا اینکه او یک روز خبر آنها را از پادشاه درخت‌ها ایروکو جویا شد. ایروکو گفت من می‌دانم خانواده تو کجاست. اولورومبی پرسید آیا آنها زنده هستند؟ به من بگو لطفاً، آیا آنها هنوز زنده هستند؟ ایروکو گفت بله، آنها هنوز زنده هستند، اما نمی‌دانم تا کی می‌توانند دوام بیاورند. اولورومبی فریاد زد ایروکو به من بگو آنها کجا هستند تا من هرچه زودتر بروم و نجاتشان دهم. ایروکو گفت نه. خواهش میکنم ایروکو به من بگو آنها کجا هستند. هر کاری که باشد انجام میدهم. هر کاری که تو بخواهی انجام خواهم داد. ایروکو گفت نه، راهی ندارد. خواهش میکنم ایروکو، من حاضرم هر چیزی که بخواهی به تو بدهم، هر چیزی که تو تقاضا کنی، فقط به من بگو که آنها کجا هستند. ایروکو پرسید هر چیزی که بخواهم؟ اولورومبی در مقابل درخت ایروکو به زانو افتاد. هر چیزی. ایروکو گفت من اولین بچه‌ت را میخواهم. اولورومبی گفت اما ایروکو من که بچه ندارم، از من چیز دیگری بخواه، من آن را به تو خواهم داد. میخواهی یک گاو به تو بدهم؟ ایروکو گفت نه، من بچه اول تو را میخواهم. یک بز میخواهی؟ من میتوانم یک بز خیلی گنده به تو بدهم. ایروکو گفت نه، من بچه اول تو را میخواهم. اولورومبی گفت اما من بچه‌ای ندارم که به تو بدهم. من حتی ازدواج هم نکردم. ایروکو گفت اما تو میتونی سوگند یاد کنی که وقتی بچه دار شدی به این وعده عمل کنی. اولورومبی برای مدت درازی چیزی نگفت. او همانطور که در مقابل ایروکو زانو زده بود و به خانواده‌اش فکر میکرد، به پدرش، به مادرش، به برادرانش، به خواهرانش که همگی رفته بودند، گفت بسیار خوب، من اولی فرزندم رو به تو خواهم داد. ایروکو گفت باید سوگند بخوری. سوگند میخورم که اولی فرزندم را به تو خواهم داد. ایروکو گفت باید بروی پیش پادشاه دهکده و نزد او هم سوگند یاد کنی. وقتی که برگشتی به تو خواهم گفت که کجا هستند. اولورومبی دوان دوان به دهکده رفت و نزد پادشاه قسم یاد کرد که اگر ایروکو جای خانواده گم شده‌اش را نشان دهد، او نیز اولین فرزندش را به ایروکو خواهد داد. وقتی که اولورومبی به جنگل بازگشت، اعضای خانواده‌اش را دید که کنار درخت ایروکو ایستاده بودند. او بسیار شادمان شد و همگیشان را در آغوش گرفت و پرسید شماها کجا بودین؟ چه اتفاقی براتون افتاده بود؟ ولی آنها گفتند یادمان نمی آید. اولورومبی از ایروکو پرسید آنها را چطور پیدا کردی؟ ایروکو گفت این یکی از رازهای جنگل است. هیچ وقت نمی توانم به تو بگویم. اولورومبی گفت خیلی ممنون. ایروکو گفت قول تو فراموش نکن. اولورومبی قول داد هرگز فراموش نخواهم کرد. اولورومبی با خانواده‌اش به دهکده بازگشت. هر بار که او به یاد وعده ایروکو میافتاد به شدت وحشت میکرد. او برای گردآوری چوب برای آشپزی‌هایش دیگر به جنگل نمیرفت و برای جمع‌آوری سبزی‌های معطر برای فروش هم به جنگل نمیرفت.
سالها گذشت و اولورومبی دیگر هرگز ایروکو را ندید. هرچند هر زمانی که کسی از روستای اولورومبی به جنگل میرفت، ایروکو از او جویای حال اولورومبی میشد. ایروکو میپرسید اولورومبی چطور است؟ فردا به خانه شوهر میرود. در واقع این چوب‌هایی را که جمع میکنم برای آشپزی شام عروسی اوست. ایروکو میپرسید اولورومبی چطور است؟ در خانه شوهرش راحت است؟ میگفتند اولورومبی خیلی خوشبخت است. او با بهترین مرد دنیا ازدواج کرده است. هنوز هیچ نشده آبستن است. خیلی خوشحال است. کاش من هم به خوش اقبالی اولورومبی بودم. چرا من با یک مرد احمقی مثل شوهرم ازدواج کردم؟ ایروکو میپرسید اولورومبی چطور است؟ میگفتند نشنیدی مگر؟ او حالا یک دختر دارد. اسمش را آپونبیوپو گذاشتند. ایروکو میپرسید آپونبیوپو چطور است؟ میگفتند او زیباترین بچه دهکده است. پوستی روشن دارد بدون کوچکترین لک و پیسی. من که هیچ وقت به عمرم کسی را مثل او ندیدم. اصلا نمیخواهد بپرسی که آیا او بچه اولورومبی است یا نه. او و مادرش مثل سیبی هستند که وسط دو نیم شده باشند. ای کاش دختر من هم به همین اندازه زیبا بود. مرد و شور این اقبال مرا ببرند. وقتی که آپونبیوپو بزرگتر شد، کسانش او را از رفتن به جنگل منع کردند. هر روز اولورومبی به دخترش هشدار میداد که هرگز نباید به جنگل نزدیک شود. اما یک روز که آپونبیوپو با دوستانش مشغول بازی بود، آنها تصمیم گرفتند که به جنگل بروند. آنها به آپونبیوپو گفتند با ما بیا. آپونبیوپو گفت مادرم گفته که من هرگز نباید به آن جنگل بروم. اما در آنجا که پر از درخت‌های زیبا و میوه‌های خوشمزه است. مادرم میگوید که من نباید به آنجا بروم. آنها پرسیدند چرا؟ نمیدانم. بچه‌ها زیر خنده زدند. پس تو هیچ وقت توی جنگل نرفتی؟ نه. در عمرت هیچ وقت به جنگل نرفتی؟ آپونبیوپو گفت نه. بچه‌ها از خنده روده بر شدند. پس تو هیچ وقت جنگل رو ندیدی؟ نه. تو هیچ وقت ایروکو را که بلندترین درخت و پادشاه همه درختاست ندیدی؟ نه. آنها گفتند پس تو هیچ چیزی را ندیده ای. هیچ چیزی بلد نیستی. تو هیچ چیزی در زندگی ندیدی. بچه‌ها گفتند خدا حافظ، ما میریم جنگل. میریم چوب جمع کنیم و میوه‌های شیرین بخوریم. میریم تا به ایروکو پادشاه درخت‌ها سلام کنیم. آپونیوپو گفت من هم میام. بذاریم با شما بیام. من هم میخوام پادشاه درخت‌ها را ببینم. کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 10. بچه‌ها به جنگل رفتن و این آخرین باری بود که کسی آپونبیوپو را دیده بود. بقیه بچه‌ها با چوب و هیزم به خانه برگشتند. آنها حتی متوجه نشدند که آپونبیوپو در بینشان نبود. تا اینکه اولورومبی از خانه بیرون آمد و پرسید دختر من کو؟ آنها وجب به وجب روستا را گشتند، اما اثری از آپونبیوپو نیافتند. تنها جایی که برای جستجو باقی مانده بود جنگل بود. وقتی اولورومبی به جنگل رسید، ایروکو حاضر نشد با او حرف بزند. اولورومبی التماس کرد، اما ایروکو خاموش ماند و یک کلمه هم بر زبان نیاورد. اولورومبی دیگر هرگز بچه‌اش را ندید و درختها از این ماجرا به بعد از حرف زدن با آدم‌ها خودداری کردند.
دلایلی که ما برای انجام کارهایمان می‌آوریم همیشه همان چیزهایی نخواهند بود که دیگران از آنها یاد خواهند کرد. گاهی وقتا فکر می‌کنم که اگر تلاش برای بچه‌دار شدن می‌کنیم به این دلیل است که می‌خواهیم بعد از مرگمان یکی باشد که از ما یاد کند و شرح دهد که چه کسی بودیم. اگر واقعاً اولورومبی وجود داشت فکر نمی‌کنم که او بعد از گم کردن آپون بیوپو هیچ بچه دیگری می‌داشت. فکر می‌کنم برای اولورومبی به جای اینکه این روایت از قصه او را زنده نگاه دارد بهترین می‌بود که کسی را بعد از خود به جا می‌گذاشت تا بتواند او را آنگونه که باید در خاطره‌ها می‌بود شکل دهد. من برای اولامیده چندین قصه تعریف کردم. انتظار داشتم که او نیز روزی قصه مرا برای جهان بازگو کند. یک مادر باید خیلی مراقب و هوشیار باشد. او باید بتواند و بخواهد که در طول شب 10 بار از خواب بیدار شود تا به بچه‌اش شیر بدهد. صبح روز بعد از این شب بیداری‌های متناوب او باید به همه چیز به وضوح و به دقت بنگرد تا بتواند تغییراتی را که در بچه‌اش پدید آمده است مشاهده کند. روا نیست که مادری دیدی محو و تار داشته باشد. باید توجه کند که گریه و فغان‌های کودکش بلند است یا کوتاه. او باید بداند که درجه حرارت بدن کودک افزایش یافته است یا کاهش. یک مادر نباید هیچ نشانه‌ای را نادیده بگیرد. من هنوز هم اطمینان دارم که نشانه‌های مهم را نادیده گرفتم. به محض تولد اولامیده عزم کردم که برای مدت 1 سال از شیر خودم به او بدهم. آن روز صبحی که من نشانه‌ها را نادیده گرفتم، هنوز زمان زیادی تا پایان بخشیدن به این تصمیم در پیش رو داشتم. او فقط 5 ماهش بود. چون در طول شب مجبور شده بودم چندین بار برای شیر دادن به او بیدار شوم، صبح کسل و خواب‌آلود بودم. سپیده‌دم دوش گرفتم. اولامیده را حمام کردم. در آغوشم تکان تکانش دادم تا خوابش برد و سپس او را در تخت خوابش خواباندم. بعد خودم روی تخت خواب رفتم تا چند ساعتی بخوابم. انتظارم به کلی این بود که 1-2 ساعت دیگر با گریه‌هایش مرا از خواب بیدار کند. نیم ساعت گذشته از ظهر بیدار شدم و از اینکه اولامیده همچنان توی تختش چرت می‌زد آسوده خاطر شدم. به طبقه پایین رفتم تا چیزی بخورم و احتمالاً نیم ساعتی در آشپزخانه گذراندم. بعد از خوردن غذا به طبقه بالا برگشتم. انتظار داشتم دخترم از خواب بیدار شده باشد. اینطور نبود که همیشه تا بیدار میشد گریه سر دهد. گاهی هم بی سر و صدا توی تخت خوابش میماند، قانقون میکرد و خودش رو سرگرم میساخت. وقتی که روی تخت خوابش خم شدم، اولامیده به طور غیر معمولی بی حرکت بود. حدود 1 دقیقه طول کشید تا دریابم که نفس نمیکشید. بلندش کردم و اسمش را فریاد زدم. او را تکان دادم و کوشیدم ضربان قلبش را وارسی کنم. کودکم را در بغل گرفتم و در حالی که همچنان فریاد می‌کشیدم به طبقه پایین دویدم. با عجله به اتاق پذیرایی رفتم تا کلید ماشینم را پیدا کنم. احتمالاً چند دقیقه که به اندازه 1 سال گذشت به جستجوی کلید مشغول بودم. هنگامی که زروروی همه چیز را گشتم و کوسنها را از روی مبل‌ها به این ور آنور پرتاب کردم، برای لحظه‌ای در وسط اتاق ایستادم و بچه‌ام را که شور و وارفته شده بود به سینه‌ام چسباندم. یادم می‌آید که تلفن را برداشتم و به دفتر آکین زنگ زدم. می‌دانم که با او صحبت کردم، اما به خاطر نمی‌آورم که چه گفتم. همینقدر می‌دانم که گوشی را رها کردم و از خانه خارج شدم. محله را پشت سر گذاشتم و در خیابان تاکسی را که مرا به بیمارستان رساند صدا کردم.
ایجیده توی راهرو نشسته بود وقتی من رسیدم. نه اینکه روی نیمکت نشسته باشد، نه، کف زمین سیمانی نشسته بود. از ماشین که پیاده شدم و از پارکینگ بیمارستان بیرون آمدم می توانستم او را ببینم. ابتدا مطمئن نبودم که خودش باشه، زیرا کفش به پا نداشت. با دیدن پاهای برهنه او باید میفهمیدم که اتفاق بسیار بدی رخ داده. کنارش چندک زدم، دستم رو دور شانه‌هاش انداختم و حتی با اشاره دست به پرستاری که میشناختم سلام دادم. گفتم بلند شو، مطمئنم که حالش خوبه. دکتر چیزی نگفت؟ میپنداشتم که اولامیده را بستری کرده بودن و احیانا مشکلش را پیدا کرده و پیش از رسیدن من به بیمارستان اطلاعات جدیدی را به ایجیده داده بودن. لازمه برم پولی چیزی بپردازم؟ ایجیده خواهش میکنم بلند شو. نباید که روی زمین بشینی. نگران نباش، حالش خوبه. میدونی میگن بچه ها مثل کش میمونن. قابلیت ارتجاعی دارن. اویا بلند شو دیگه. او با چشمان کاملا از هم گشوده و دهان باز به من نگاه کرد. ایجیده؟ او پلک زد و آب دهانش را قورت داد. کمی تکانش دادم چون از حالتش خواندم که حواسش پیش من نبود. موهایش ژولیده بود، بنابراین دستم را روی سرش گذاشتم و بافته‌های مویش را به عقب راندم. نگفتن چی شده بود؟ تو با هیچ کدوم از دکتراش حرف زدی؟ اونا اولامیده رو به سردخونه بردن. دستم از روی شانه‌اش فرو افتاد و در کنارش به زانو در آمدم. گفتم منظورت چیه که میگی به سردخونه بردن؟ ایجیده گفت متاسفم. بعد سرش رو طوری در بین دستاش گرفت که انگار گردن لاغر و ظریفش دیگر تحمل وزن سرش را که به ناگهان سنگین شده بود نداشت. آکین، خیلی متاسفم. من خیلی طولش ندادم، گشنه بودم. فقط میخواستم چیزی بخورم. نمیدونستم. متاسفم. در حالی که مطمئن نبودم که آیا منظورش رو درست حسابی از این حرفا فهمیده بودم گفتم نه. اینکه نام اولامیده را همزمان با کلمه سردخانه آورده بود هیچ معنایی را در ذهن من تداعی نمی‌کرد. صبر کن. آروم بگیر لطفاً. اولامیده کجاست؟ دست توی موهایش کرد. ضربه‌ای به سر خودش زد و بعد دستهایش را مقابل رویش گسترد. اونا به سردخونه بردن آکین. میگن که مرده. میگن که دخترم مرده. میگن اولامیده مرده. میگن. ایستادم. با پشت دست چشمهایم را مالیدم زیرا احساس کردم که همه چیز جلوی چشمم کج و معوج میشد. به سمت پایین راهرو را افتادم. از او دور شدم. در جایی که دیگر صدای او را نمیشنیدم توقف کردم. آن وقت چرخیدم و نگاهش کردم. او همچنان به سرش میکوبید، اما از اشک ریختن خبری نبود. جیغ و فریاد نمیکرد، فقط به خودش میزد، به سینه‌هاش، به رانش، به صورتش. نمیدانم که تا چه مدت در انتهای راه رو ایستادم. فقط ایستادم و نگاهش کردم. سعی کردم یه جورهای این واقعیت را حذف کنم که بعد از این همه تلاشی که ایجیده و من برای بچه دار شدن انجام دادیم اکنون بدون هیچ اخطاری اولامیده را از دست دادیم. فکر نمی کردم که جهان میتونست اینطور به ناگهانی دگرگون شود. نسبت به جنب و جوش مردم در بالا و پایین راهرو آگاه بودم. صدای برخورد پاشنه‌های کفش بر زمین، گفتگوی مردم، بدنهایی که هنگام گذر از راهرو با بدن من تماس پیدا می‌کردند. اما به سختی احساس تنهایی می‌کردم، طوری که گویی در فاصله زمانی که ایجیده جمله اونا اولامیده رو به سردخونه بردن را بر زبان می‌آورد، من به سیاره‌ای خالی از انسان منتقل شده بودم. سرانجام پیچ ایجیده برگشتم. وقتی او بلند شد دستش را گرفتم. او را به طرف ماشین راهنمایی کردم و کمکش کردم که روی صندلی کنار راننده بنشینه. هنوز هم نمیدانم آن نیرو را برای رفتن به بخش اتفاقات از کجا آوردم.
همین اندازه میدانم که خودم را مقابل سرپرستاری که مسئول بخش بود یافتم. گفتم من آقای آجایی هستم. دخترم را چند ساعت پیش به اینجا آوردن. اولامیده. او مرا به درون اتاقکی راهنمایی کرد. صندلی به من تعارف کرد و در چند کشو رو باز کرد. چند تای فرم جلوی رویم قرار داد. پرسید که چنانچه قبل از امضا می‌خواستم جسد را ببینم. چند دقیقه طول کشید تا دریابم که منظورش از جسد همان اولامیده بود. سر تکان دادم چون نمیتونستم حرف بزنم. مدارک رو امضا کردم. حتی یک کلمه هم از متن نوشته ها رو نخوندم. فقط روی برگ ها دنبال محل امضا گشتم و پایشان امضا کردم. وقتی بلند شدم تا برم، سرپرستار با من همدردی کرد و تسلیت گفت. به من اطمینان داد که دکترها تمام تلاش خودشان را کرده بودند، اما کودک قبل از اینکه به بیمارستان برسد جانش را از دست داده بود. با او دست دادم و تشکر کردم. گفتم که از تلاششان قدردانی میکنم. وقتی به درون ماشین برگشتم، ایجده همچنان مثل سنگ روی صندلی جلو نشسته بود. فقط از پلک زدنهاش مطمئن شدم که هنوز زنده بود. بر حسب قاعده من باید کلمات تسکین دهنده بر زبان می آوردم. چیزی می گفتم که دردش را سبک کنم. پیشتر در سوگواری ها ضمن تسلیت گویی چنین کاری را انجام داده بودم و برای همکارانی که همسر یا خویشاوندانی را از دست داده بودند کلمات نسبتا مناسبی پیدا کرده و با آنها گفته بودم. استارت زدم. فرمان را به دست گرفتم و از شیشه جلوی ماشین به مردمی که بالا و پایین پارکینگ آفتابی بیمارستان بی تفاوت مثل روزهای معمولی دیگر در رفت آمد بودند خیره شدم. خیلی تلاش کردم تا به چیزی فکر کنم که بتوانم به زنم بگویم. حتی واژه‌های کافی هم برای ترکیب یکی دو جمله پیدا کردم و چون می‌خواستم کلماتم حداکثر تأثیر خود را به جا بگذارند و او را نسبت به آنچه هنوز خودم نمیتونستم به درستی درکش کنم تسلی دهم، سرم را برگرداندم و در چشمانش نگاه کردم. در همین لحظه متوجه لکه شیر جلوی پیراهنش شدم. می توانستم بگویم که او سینه بند پوشیده بود و آن لکه درست مقابل نوک سینه سمت راستش بود. لکه تازه‌ای بود، کوچک، به اندازه کف دست یک نوزاد، دست اولامیده. آنچه را که می‌خواستم بگویم به همین راحتی فراموش کردم. همینطور که به لکه شیر که به سمت پایین کشیده میشد مینگریستم، متوجه شدم که زمین زیر پایمان کنار رفت و ما در هوا معلق ماندیم و کلمات من نتوانست مانع از سقوط ما به درون مغاکی که در زیر پایمان دهان گشوده بود شود. مامی گفت که اولامیده بچه بدی بود. یک دختر شرور که مرگ را برگزیده بود. با شنیدن این حرف نزدیک بود کشیده‌ای بیخ گوشش بخوابانم. این روش او برای تسلی دادن به من بود. می‌کوشید متقاعدم کند که اولامیده من خودش می‌خواست بمیرد، که هیچ مادری نمی‌توانست در چنین شرایطی کاری انجام دهد. این حرف‌هایش هیچ کارگر نیفتاد، خودش هم این را خوب می‌دانست. من نمی‌توانستم به بچه‌م فکر نکنم. چقدر ناگوار بود که او همیشه زندانی یک رنگ زرد ملایم بود و پوستش هرگز با رنگ گوشهاش مطابقت نکرد. من نسبت به آن چهره‌های محزون سوگوارانی که اتاق پذیراییم را پر کرده بودند بی تفاوت بودم. آنچه که مرا شکنجه می‌داد سکوتشان بود. قلبم را می‌فشرد. همین سکوت کم و بیش مطلق سوگواران که تنها با کلماتی لطیف که مقصودشان تسلی و دلگرمی بود شکسته می‌شد. اگر اولامیده من بزرگ شده بود، اگر قبل از مردنش ازدواج کرده و صاحب فرزند شده بود، اگر آنکه می‌مرد من یا آکین بودیم، سوگواران آشکارا زجه می‌زدند و شیون به راه می‌انداختند. لب‌هایشان را نمی‌گزیدند، سر تکان نمی‌دادند و نمی‌گفتند فراموشش کن، چون به زودی صاحب بچه دیگری خواهی شد.
اینکه هیچکس شیون نمی‌کرد و زجه نمی‌زد درونم رو می‌فشرد. همه بسیار مرتب و متشکل بودند. از شلوغی و هرج و مرج خبری نبود. صدای صندلی و قاشق چنگال نمی‌اومد. کسی رو زمین غلط نمی‌زد و موی از سر نمی‌کند. حتی مامی هم نمی‌رقصید. هیچکس به خودش زحمت یافتن واژه‌ای نمی‌داد. فقط بلد بودن بگن نگران نباش، به زودی صاحب بچه دیگری خواهی شد. روی میز هیچ قاب عکسی یا دفتر ثبت تسلیتی که زیر آن قرار گرفته باشد نبود. وضع بگونه‌ای بود که انگار هیچکس برای فقدان او دلتنگ نبود. هیچکس برای مرگ اولامیده تأسف نمی‌خورد. همه متأسف بودند که من کودکی را از دست داده بودم، اما هیچکس متأسف نبود که او مرده بود. تو گویی چون او زمان کوتاهی در جهان زندگی کرده بود، واقعا رفتنش چندان مهم نبود. وجودش واقعا اهمیتی نداشت. آدم فکر میکرد که ما سگی را که برایمان عزیز بود از دست داده بودیم. از دیدن مردم که اینقدر آرام بودند که انگار چیز مهمی از دست نرفته بود، اعماق وجودم فشرده میشد. و هنگامی که صداهایی از این سیل بیش از حد آرام تسلی دهندگان به من میگفتند که تصور کن چقدر جانکاه میشد اگر این اتفاق دیرتر رخ میداد، مثلا در شب فارغ التحصیلیش یا شب ازدواجش. آرزو میکردم که ای کاش میتوانستم زجه بزنم، فریاد بکشم، روی زمین بغلطم و آن عزاداری را که شایسته او بود برایش برگزار میکردم. اما نمیتوانستم. آن بخش وجود من که میتوانست چنین کند با اولامیده به درون سردخانه رفته بود تا او را همراهی کند و به خاطر نادیده گرفتن نشانه ها از او بخشودگی بطلبد. مراسم خاکسپاری ظرف 5 روز انجام شد. آکین و من اجازه شرکت در مراسم خاکسپاری نداشتیم و هرگز هم نباید می‌دانستیم که او در چه نقطه‌ای دفن شده بود. مادر شوهرم مرتب به من یادآوری می‌کرد که نباید برای پیدا کردن محل دفنی که انتخاب کرده بودند موی دماغ کسی بشوم و بین آن پیله کنم. در گوشم به زمزمه گفت که من نباید مزار او را ببینم، چون آن وقت چشمهایم چیزهای پلید و شریر می‌دیدند. بعد بدترین چیز را که می‌توانست سر والدین بیاید تجربه می‌کردم که آن دانستن محل دفن یک کودک بود. به حرفهای مادر شوهرم پاسخی ندادم. تمام صبح را کاملا بی حرکت روی نیمکت توی اتاق پذیرایی دراز کشیدم و منتظر ماندم تا کفن کوچک او را به خاک بسپارم. مطمئن بودم که اگر به اندازه لازم به همین حال ثابت و ساکن دراز بکشم، جای دفن او را خواهم شناخت. بی حرکت به همان حال دراز کشیدم و آنقدر به صفحه ساعت زل زدم که ساعت پیش چشمانم تیره و تار شد. زمان نامشخص بود و در پشت مهی تیره می‌گذشت. آن لحظه‌ای که آکین کلید ماشینش را برداشت و چیزی به من گفت را خیلی گنگ و مبهم به خاطر می‌آورم. همانجا روی نیمکت ماندم تا زمانی که متوجه شدم ساعت 2 بعد از ظهره. مراسم تدفین حتما تا ظهر به پایان رسیده بود. من تمام روز هیچ چیزی احساس نکرده بودم. از آنجا که بی حرکت و ثابت بودم، هوشیاری لازم را هم نداشتم. در همین لحظه فریاد کشیدم. یک صدای تیز کوتاه که مرا به سرفه انداخت. صدایی که اگرچه دلم می‌خواست ادامه بیابد، اما قادر به دنبال کردنش نبودم. حتی در آن موقع نیز اشکم سرازیر نشد. حتی یک قطره. مامی خیلی زود خودش رو به من رساند. انگشتانش رو روی پوست سرم کشید. گفت پیش از اینکه خبردار بشی دوباره حامله خواهی شد. بهبودی پیدا خواهی کرد. خواهی دید. تو گویی دچار یک سرماخوردگی ساده شده بودم و فقط با کمی استراحت بهتر می شدم. آرزو کردم که به جای بچه من او مرده بود. از رو برگرداندم و به او نگفتم که در حال حاضر حامله بودم.
دیوارهای درد از همه سو بر من بسته میشد. می‌کوشیدم تا آنها را هل دهم و از خود دور کنم، اما دیوارها از سیمان و فولاد بودند. من مقداری گوشت و استخوان تیره بخت بیشتر نبودم. آکین با اشاره، با نصیحت، با چرب زبانی و سرانجام با پافشاری از من خواست تا دل به کار بدهم و تمام ساعت در سالن آرایشم مشغول به کار شوم. هنوز به او نگفته بودم که بار دارم. در واقع هرگز به او نگفتم. وقتی شکمم آنقدر بالا آمد که دیگر انکار کردن فایده‌ای نداشت، او به چارچوب در آشپزخانه تکیه داد و از من پرسید: حامله‌ای؟ کاردی از توی جاظرفی برداشتم. آکین اضافه کرد: دوباره؟ مثل این بود که انگار تازه یادش می‌آمد که من قبلا هم حامله بودم. سبزی‌ها رو کنار زدم، کارد را محکم در دستم گرفتم و تمام عضلات بازویم را بیرون انداختم. تو گویی می‌خواستم غده یک یام را قطعه کنم. ایجیده؟ کارد را محکم توی تخته گوشت چوبی کوبیدم و چرخیدم رو در روی مردی که شوهرم بود ایستادم. دستهایم را روی شکم برجستم در هم قلاب کردم. چی فکر میکنی آکین؟ بگو ببینم، فکر میکنی چی تو شکم منه؟ من فقط یه سوال ازت کردم، چرا درست جواب نمیدی؟ فکر میکنی که یک کدو قلیونی به شکمم بستم؟ تو مردک، این چیزیه که تو فکر میکنی؟ آکین ابروهایش را خاراند و نگاهش را از من برگرفت و به جایی در بالای سر من دوخت. پشتم رو به او کردم. او سینه‌اش را صاف کرد و پرسید: پس حامله‌ای؟ این همچنان یک سوال بود. آن مرد گمان می‌کرد که کله من پریشان و خواب، آنقدر پریشان و خراب که یک کدو قلیانی به شکمم بسته بودم. به همین دلیل هم هی این سوال را تکرار می‌کرد. او نمی‌توانست این را باور کند. هوا گرم بود و من تیشرتی را که تا نیمه‌های رانم می‌رسید پوشیده بودم. آیا او می‌خواست شکمم را وارسی کند؟ شاید برای اطمینان هم که شده بهتر بود که شکمم را کمی قاچ می‌داد. کارد را از داخل تخته گوشت بیرون کشیدم و دستهایم را روی پهلوها رها کردم. سر تکان دادم. بله. او صدایی از خود بیرون داد که نتوانستم به خوبی آن را تشخیص دهم. صدایی بود مثل تبریک گفتن، مثل صدای کسی که داشت خفه میشد و میخواست جلوی حقش رو بگیره. به بیرون از پنجره آشپزخانه نگاه کردم. تیغه فلزی کارد به رانم که برهنه بود میخورد. او بعد از لحظه تأمل گفت: متاسفم به خاطر مرگ بچه. فریاد کشیدم. اسمش اولامیده بود. چرخیدم تا با او رو در رو شوم. آن 20 عدد نام دیگری را که به دخترم داده بودیم آماده بودند تا روی زبانم چرخ بخورند. چارچوبه در خالی بود. او قبلا رفته بود. روز اولی که به سر کار برگشتم از یکی از دخترها خواستم تا موهایم را بچیند. امتناع کرد. طوری به من زل زد که گویی از او خواسته بودم سرم را قطع کند. همه دخترها از دست دادن به قیچی خودداری کردند. حتی ایابولو. او گفت: اما تو دوباره حامله شدی. خودم بافته‌ها را قیچی کردم و بقیه را به صورت دسته‌های بلند و کوتاه به طور نامرتب چیدم. مشتری‌ها وحشت زده نگاهم کردند. اگر آنکه مرده بود آکین بود، آنها از چیدن موهایم تا این اندازه شگفت زده نمی‌شدند. پس چرا آنها طوری نگاهم می‌کردند که انگار عقلم را از دست داده بودم؟ آن روز ماشینم را برای سرویس به تعمیرگاه برده بودم. بنابراین بعد از بستن سالن قدم زنان و پاکشان به خانه برگشتم. پاهایم مثل سرب سنگین بودند. دلم نمیخواست به آن خانه، به آن گهواره خالی که همچنان در کنار تخت خواب مشترک من و آکین بود بروم. آکین خانه بود وقتی رسیدم. سر میز غذاخوری نشسته بود و کار میکرد. 10-12 کاغذ سفید روی میز ریخته بود و اعدادی را روی ماشین حساب وارد میکرد.
ماشین حساب را کنار زد و پرسید چی سر موهات اومده؟ در راه خونه یه پرنده اومد و موهامو نوک زد. میخواستی چه اتفاق دیگه افتاده باشه؟ به وارد کردن اعداد در ماشین حساب ادامه داد. روی یک مبل و پشت به میز غذاخوری نشستم. آکین پرسید میخوای تا چند اندازه کوتاهشون کنی؟ گفتم از ته. ضمن گفتن میکوشیدم تا با انگشت بزرگ پایم موم شمعی را که روی فرش ریخته بود بکنم. چندین لکه روی فرش به چشم میخورد. هفته‌ها بود که جارو نخورده بود. ناگهان دست آکین را روی سرم احساس کردم. دستهایش را توی موهای ژولیده‌ام کرد. سپس صدای تیز قیچی شدن مو به گوشم خورد. طره‌های مو سر تا سر صورتم پخش شدند و هنگامی که با اشک‌های بی صدایی که از گونه‌هایم سرازیر شد تماس پیدا کردند به پوست صورتم چسبیدند. طره‌ها پوستم را قلقلک می‌دادند و به خارش می‌انداختند، اما آنها را از روی صورتم کنار نزدم. می‌خواستم بگذارم همانجا بمانند. تمام شب می‌خواستم بگذارم پوستم آنچنان به خارش بیفتد و بسوزد که گویا آن را با یک تکه یام خام خراش داده بودم. کارش که تمام شد گفت برو یه دوش بگیر. نمی‌توانستم از جایم بلند شوم. حقه‌ها سینه‌ام را به سختی می‌فشردند و نفس کشیدن را برایم دشوار کرده بودند. آکین کنارم زانو زد و سرش را روی شکمم گذاشت. دستی که همچنان قیچی را در خود می‌فشرد، سست و بیحال روی دسته مبل آویزان کرد و با دست دیگر لباسم را چسبید. او هرگز آن را اقرار نکرد، اما من آن روز اشک‌های او را احساس کردم. اشک‌هایی که از روی لباسم شروع شدند و تا شکمم فرو کشیدند و مهر تأییدی بر اندوه من زدند. سرم را به عقب پرتاب کردم و بلند بلند گریستم. نفرین کردم، فریاد زدم، گریه کردم. از دخترم پوزش خواستم. به او التماس کردم که به خاطر سهلنگاریم مرا ببخشد. لابه کردم که هر کجا بود به حرفایم گوش دهد. تمام شب را تا آنجا که توان داشتم گریستم. سرم را در بین دستها گرفتم و کوشیدم تا همه دردهایم را گریه کنم. روز بعد تماما خوابیدم. خواب بچه‌ای که بدنش در زیر خاک متلاشی میشد ندیدم. اصلا خواب ندیدم. حدود 6 ساعت بعد که از خواب برخاستم احساس کردم که گریه، درد و احساس گناه را از وجودم شسته و پاک کردم. در آن زمان این را نمی‌دانستم که این عملی ناممکن بود. شسان در یک روز چهارشنبه متولد شد. سر کار بودم که کیسه آب پاره شد و این ایابولو بود که مرا به بیمارستان رساند. شوهرش به تازگی یک ماشین دست دوم خریده بود و او سرانجام صاحب مزدای قدیمی شوهرش شده بود و داشت رانندگی می‌آموخت. تجربه رانندگیش محدود به رفتن از سالن آرایش به خانه‌اش و بالعکس می‌شد و زدن برچسب راننده مبتدی بر روی پلاک جلوی ماشینش یا هر کجای دیگر آن امتناع می‌ورزید. من روی صندلی جلو نشستم و سعی کردم تا در بین انقباض‌ها و درد کشیدن‌هایم به او توصیه‌های رانندگی بدهم. می‌توانستم تاکسی بگیرم، اما گذاشتم تا او مرا به بیمارستان ببرد. شاید به این علت که تا اندازه اعتقاد داشتم که به خاطر اتفاقی که سر دخترم افتاد من مستحق مجازات شدن بودم. تعداد کمی در مراسم نامگذاری شسان شرکت کردند. جلسه کوچکی بود که در اتاق پذیرایی خودمان برگزار شد. میهمانها روی صندلی‌هایی که از خانه همسایه‌ها عاریه گرفته بودیم نشستند. چلو و گوشت و سبزیشان را خوردند و بعد از گذشت 1 ساعت از مراسم به خانه‌هایشان رفتند. مامی که اصلاً نیامد. دخترش آرینولا که اکنون در انوگو زندگی میکرد در آن زمان وضع حمل کرده بود و مامی 1 هفته قبل از تولد شسان به انوگو رفته بود. کسی هم از لاگوس به ایفه نیامد. نه از گروه موسیقی زنده دعوت به عمل آمد، نه چادری در بیرون برپا شد و نه میکروفونی بود و نه خواننده آمد. از رقص و پایکوبی هم خبری نبود.
نام اول شسان را ایگه گذاشتیم چون با پا وارد این دنیا شده بود. پاهایش خوش قدم بودند. بعد از 1 هفته برای هیچ کس تردیدی باقی نماند که او بسیار خوش قدم بود. او نیز مثل هر آدم خوشقدم دیگری با ورودش به خانواده اتفاقات جور و جور خوبی را با خود به همراه آورد. برای نمونه آکین 4 قطعه زمین به نصف قیمت بازار خرید چون صاحبش تا خرخره زیر بار قرض بود و مجبور بود هرچه داشت و نداشت را به فروش برساند تا بدهی‌هایش را بدهد. این اتفاق البته برای آن مرد بیچاره منصفانه نبود، اما مثل خیلی چیزهای دیگر در زندگی گاهی خوشبختی یکی مستقیما به ویرانی دیگری بستگی دارد. من 6 دانگ حواسم جمع شسام بود و کاملا مراقبش بودم. آکین فکر میکرد که دچار پارانویا و یا بدگمانی شدید شده بودم. به من هشدار میداد که وقتی آن پسر بزرگ شد هرگز قادر به ازدواج نخواهد بود، زیرا بیش از اندازه به من متکی و وابسته خواهد بود. و من با شگفتی از خود میپرسیدم که آخر چطور شسان میتوانست به من متکی نباشد وقتی که زندگیش منوط به این دهانی بود که به سینه من وابسته بود. احساس من میگفت خطر برای بچه‌ای بود که کم وابسته بود یا اصلا وابسته نبود. من کاملا آماده بودم که مچ دست شسان را به رشته‌های پیشبندم ببندم و باقی عمر او را به هر کجا که می‌رفتم به دنبال خودم بکشانم. شسان بچه آرامی بود. او فقط وقتی که به غذا نیاز داشت گریه می‌کرد. حتی در آن زمان نیز گریه‌هایش با مکث‌های مؤدبانه‌ای نشانه‌گذاری می‌شد. گاهی نیمه‌های شب او را وارسی می‌کردم و می‌دیدم که در تخت خوابش دست و پاهایش را در هوا گرفته بود و برای خودش بازی می‌کرد و می‌خندید. از مصاحبت با خودش لذت می‌برد و در صدد این نبود که نظر کسی را به خودش جلب کنه. ما خانه‌ای در خیابان ایمو خریدیم که از محله‌ای که قبلا زندگی می‌کردیم چندان دور نبود. وقتی که آن را خریدیم حصار نداشت و مجبور شدیم قبل از نقل مکان کردن به آنجا ابتدا دور تا دورش پرچین و حصار بکشیم. ارتفاع حصارها به اندازه 1 سقف بود و روی سرش سیم خاردار داشت. سرقت‌های مسلحانه در سرتاسر کشور معمول شده بود و در تمام شهر حصار به یکباره مثل علف هرز رویده بود. برخی از آنها حتی بلندتر از زندانهایی بود که جانیها را در آنها نگاه می‌داشتند. بیشتر محله‌ها اکنون یکی یک نگهبان استخدام کرده بودند تا شب هنگام در خیابان‌ها قدم بزند و برای خاطر جمع کردن ساکنین هر چندی گلوله‌ای به هوا شلیک کند. سارقین در طول روز دزدانه وارد خانه‌ها می‌شدند و پیش از بازگشت صاحبان خانه هر آنچه که دم دستشان می‌آمد می‌ربودند. من هنگام خروج از خانه رادیو رو روشن می‌گذاشتم تا در ذهن سارق احتمالی این تصور را ایجاد کرده باشم که خانه خالی و بیکس نبود. متوجه شدم که بیشتر مردم نیز همین کار را می‌کردند و در پاری از خانه‌ها رادیوها تا زمانی که ایستگاه رادیویی کار روزانه‌اش به اتمام می‌رسید تمام روز روشن بود. هنوز بوی رنگ تازه در و دیوار خانه جدیدمان برطرف نشده بود که تعداد سشوارهای ایستاده سالن آرایشم پله به پله از 5 سشوار ایستاده به 10 سشوار ایستاده افزایش یافت. اندک زمانی بعد آکین و من توانستیم به اندازه کافی پس‌انداز کنیم تا ساختمان 2 طبقه‌ای را که سالنم در آن بود بخریم. اگرچه این شسان بود که برای ما شانس و اقبال آورده بود، اما من شبها پیش از اینکه به خواب بروم به اولامیده می‌اندیشیدم. صبحها هنگام بیدار شدن پیش از اینکه چشم بگشایم می‌توانستم او را زنده ببینم که از سینه‌ام شیر می‌خورد و طوری به من می‌نگریست که انگار قرن‌ها بود که مرا می‌شناخت. کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف.
آوایبوک.com. قسمت 11. اندکی بعد از جابجایی به خانه جدید، دوتون کارش را در لاگوس از دست داد و نقل مکان کرد و آمد پیش ما. او در واقع نقل مکان نکرد به این معنا که یک مرد متأهل با 4 فرزند هرگز به خانه دیگری نقل مکان نمی کند مگر زنش را ترک کرده باشد. او یک روز آمد و دیگر به لاگوس برنگشت. مدعی بود که احتیاج به کمی زمان داشت تا قبل از یافتن کار دیگری کمی به وضعیت روحی خودش سر و سامان دهد. واقعیت این بود که او پیش از آمدن نزد ما نزدیک 1 سال بود که کارش را از دست داده بود و تمام پسندازش را سرمایه به راه انداختن یک نانوایی کرده بود که آن هم ظرف چند ماه به شکست انجامیده بود. بعد از آن او سعی کرده بود شغل دیگری برای خودش دست و پا کند، اما چیزی بیشتر از مشاغل شبگردی و قاصدی به تورش نخورده بود. او هم این پیشنهادها را رد کرده بود، زیرا احساس کرده بود که با داشتن کارشناسی ارشد در رشته مدیریت بسیار بیشتر از حد لازم واجد شرایط این 2 شغل بود. وقتی که کف آخرین جفت کفش‌هایش در لاگوس حسابی ساب رفته بود، ماشین خودش و ماشین زنش را فروخته و با مقدار پولی که قرض کرده بود کوشیده بود تا کار و کسب نانوایی‌اش را احیا کند. این بار از چند شیاد رو دست خورده بود و به من گفت که در این شرایط پیش کشیدن موضوع آن و به اشتراک گذاشتنش با دیگران برایش مایه شرمساری بود. او پیش از مطرح کردن اینها نزد آکین اول همه را برای من نقل کرد. دوتون برای فرار از دست طلبکارانش به الیشا آمده بود تا پنهان شود و هنگامی که آکین بخشی از پسندازمان را به او داد تا به طلبکارانش بپردازد، باز هم حاضر به رفتن نشد. در طی چند هفته اول اقامتش پیش ما به گمانم که دست کم 3 جعبه از آبجوی محلی تروفی را نوشید. کارش فقط شده بود خوردن گوشت‌های توی خورش‌هایی که من می‌پختم و هر به چندی نیز هنگامی که می‌کوشیدم تا شام شب شوهرم را پیش از آمدن از سر کار فراهم کنم، بی مقدمه بیاید و بگوید که من چقدر تو دلبرو هستم. او هر روز مرا مورد تمجید و تحسین قرار میداد. حوصله‌ام را سر می‌برد و رفته رفته قدرت دفاعیم را تضعیف می‌کرد تا جایی که متوجه می‌شدم که آنچه را که فکر می‌کردم فولاد بود در واقع چیزی نبود مگر تخت سلایی. اگر به من میگفت که زیبا بودم حتما مقاومت میکردم، چرا که آکین هم همیشه همین را به من میگفت و در تمام طول این سالها از آن لحن شگفت زدگی که در کلامش بود هرگز کاسته نشده بود. برخلاف او دوتون برجستگی بی عیب و نقص سینه هایم را می ستود، از گردی کفل هایم و از فریبندگی چشمانم تعریف می کرد. یک روز همینطور که بطری آبجوش را به دست گرفته بود و نظارم می کرد گفت من عاشق وقتیم که خورشت سبزی تو می سوزونی. داشتم از آشپزخانه بیرون می آمدم. لحظاتی پیش از آن خورشت سبزی را که داشتم برای پلوی شب آکین می پختم را سوزانده بودم. دوتون بطری آبجو را کنار پایش قرار داد. خصوصا وقتی که طبقه بالا هستی و غذا طعم میگیره، تو به سرعت از طبقه بالا میدوی پایین و سینه‌هات مثل توپ بالا و پایین میپرن و من مرتب به یاد آخر هفته میافتم که سر راه رفتن به آبوجا اینجا توقف کردم. دوست نداشتم راجع به آن آخر هفته فکر کنم. 2 ماه از تولد اولامیده میگذشت و آکین بعد از آمدن برادرش مجبور شد برای یک کار اضطراری به لاگوس برود. دوتون و من با آلامیده تمام آخر هفته را در خانه تنها بودیم. خانه خیلی بزرگ نبود و اغلب با هم رو در رو می شدیم. روز شنبه داشتیم صبحانه می‌خوردیم که او بلند شد و دستش را از آن سوی میز دراز کرد و موهای روی صورتم را کنار زد. بعد گوشم را لمس کرد و دیگر رها نکرد.
این بار مثل دفعه اول کار به سرعت و به طور پنهانی انجام نگرفت. کار دوتون طول کشید و فوری تمام نشد. دلم نیامد که تمام آخر هفته از کنارش دور شوم، اما به خود قول دادم که این عمل دیگر نباید هرگز اتفاق بیفتد. دوتون گفت: من همیشه به اون آخر هفته فکر میکنم. همطور که او حرف میزد بر شدت ضربان قلبم افزوده میشد و میتوانستم احساس کنم که نوک سینه‌هایم سفت‌تر و سفت‌تر میشدند. من همیشه قدردان پیشامدهای خوب زندگی بودم، مثل آن روز که سینه‌بند لایدار پوشیده بودم. هی ببین، این اتفاق دیگه تموم شد. دیگه هیچ وقت تکرار نخواهد شد. گفت: دعوا نکن. این کاملا طبیعیه که تو بهش نیاز داشته باشی. خودم رو دور کشیدم، اگرچه که میدانستم دوتون هرگز به من دست نمیزند. این من بودم که باید به سمت او میرفتم. او هیچ وقت به جستجوی من نمیآمد. تو از چی داری حرف میزنی؟ هر وقت آمادگیشو داشتی به من بگو، من همیشه آمادم. این را گفت و آبجویش را برداشت. به خودم گفتم که این حرفها و این جسارت و گستاخی‌ها حتما از فرمایشات الکل است. او تقریبا مست بود. حرف زدنش جویده جویده شده بود. از اینکه او به این شیوه حرف میزد راضی بودم. تو گویی با او به رخت خواب رفتن فقط یک جور معامله بود. این عمل به من کمک میکرد که موردها را با هم مقایسه کنم و آن آتشی که در گودال شکمم شعله ور بود فرو نشانم و آن رطوبتی را که بین پاهایم جمع میشد بخشکانم. باید به او میگفتم که نباید با من اینطور حرف بزند. باید از اشاره کردن به این موضوع که من با وجود شیر دادن به 2 بچه هنوز سینه‌هایم برآمده و سفت بودند دست بردارد. او حتما قبول میکرد. دست کم اگر تهدیدش میکردم که ماجرا را به گوش آکین میرساندم. اما دلم نمیخواست که او خاموش شود و چیزی نگوید. از حرکت واژه‌هایش در گوشهایم و گرمایی که در تمام بدنم منتشر میشد لذت میبردم. به عوض گزارش کردن اظهار نظرهای هرزه و شهوانی دوتون به آکین و تقاضای بیرون انداختن او از خانه، طوری وارمود میکردم که آنها را نادیده گرفته بودم. شب هنگام در حالی که آکین در کنارم روی شکم خوابیده بود و با دهان باز خور و پف میکرد، کلمات دوتون را در ذهن مرور میکردم و لحن گرفته و سوخته او را به آن میافزودم و تکمیلش میکردم. به تدریج بعد از گذاشتن شسان در مدرسه شروع کردم به دلیل تراشی برای بازگشت به خانه. در سرم احساس سنگینی می کردم. با هر قدمی که به سمت اتاق دوتون برمی داشتم بر وزنی که درون سرم حس می کردم افزوده می شد. به اتاقی که روزی متعلق به کودکی بود که تولد نیافت و سپس به فونمی رسید. وقتی که وارد اتاق شدم دوتون روی زمین پشت به در نشسته بود و مشغول نوشتن یک درخواستنامه بود. 10-12 پاکت نامه روی زمین پخش و پلا بود. بر روی اغلبشان آدرس نوشته شده بود و مهر و موم شده بود. تا آن روز نمیدانستم که او برای یافتن کار تلاش میکرد. فکر میکردم که کارش فقط آبجو نوشیدن و خوردن گوشتای توی غذاهایی که میپختم بود. آکین به من گفته بود که دوتون تا مدتی که به وضعیت روحی سر و سامان میدهد اینجا خواهد ماند. تعجب میکردم که چرا دوتون در عوض مطرح کردن موضوع درخواستنامه هایی که ظاهرا هر روز قلمی میکرد با آکین از پروژه های بزرگی که در سر داشت صحبت میکرد. خواستم از اتاق بروم بیرون. احساس کردم که این یک مورد خصوصی بود و اگر میماندم و تماشا میکردم به نوعی به یک رابطه نزدیک و شخصی کشیده میشدم. او سرش را بلند کرد. برای من دیگر برگشتی وجود نداشت. همینطور که نگاهم میکرد نامه را تا کرد و توی پاکت گذاشت. پرسید: چی شده؟ من هیچی. خب هیچی. بلند شد و ایستاد. هیچ اتفاقی نیفتاده؟ ولی تو که تو اتاق منی. اومدم اینجا که این کار این درخواستنامه ها چطور پیش میره؟ کسی تا حالا بهت جواب نداده؟ او روی تخت خواب نشست و
سرش را در بین دستایش گرفت و به پاکت‌های نامه که روی هم توده شده بود نگاه کرد. ساکت بود. اگر می‌خواستم علامتی داده باشم، باید بلوزم را بیرون می‌آوردم یا هر علامت دیگری که بگوید من آماده‌ام تا دوباره با تو همخوابه شوم. احساس حماقت کردم. چرا من به این اتاق پا گذاشته بودم؟ من در مورد اغوا کردن مردان چه می‌دانستم؟ حتی در مورد مردی که خواهان همخوابگیم بود. من وقتی با آکین ازدواج کردم، یک دختر باکره بودم. جایی که کار می‌کردم بهم کلک زدن و فریبم دادن. و همین خاطر هم اخراجم کردن. این چیزها خیلی زود خبرش پخش میشه. حالا دیگه هیچکی منو استخدام نمیکنه. هیچکی. خیلی تند و بی‌وقفه حرف میزد، طوری که انگار واژه‌ها زبانش رو میسوزاندن. آرزو میکردم که ای کاش در دنیای پررنج و عذابش میماند و چیزی نمیگفت. نمیخواستم از راز و درد و رنجش خبردار شم. برام اهمیتی نداشت و نمیخواستم. من تنها از او یک چیز میخواستم. او گفت من به برادر جونم نگفتم. لطفاً بهش نگو. سر تکان دادم. من در اون کلاهبرداری شرکت نداشتم. فقط خیلی احمقانه اجازه دادم که تعدادی از مدارک مربوطه تایید بشه. این کار را در واقع یک زن انجام داد. باهاش خوابیده بودم. سرش رو بلند کرد. چشمانش غم‌انگیز و نالان بود. سر تکان دادم. تردیدی نبود که او با دختری در ادارش خوابیده بود. زنش که میگفت او با تمام دخترهای محله خوابیده بود. دوتون آه کشید. زنم حرفمو باور نمیکنه. فکر میکنه که من پولمو یه جای قایم کردم. فکر میکنه که یه دختر خوشگل منتظرمه تا با هم بریم و پولا رو خرج کنیم. خندید. کاش اینطور بود. به داداشاکی نگی یا خواهشن نگی یا شاید خودم برم همه چیزو بهش بگم. از پشت روی تخت خواب دراز کشید و با دست‌ها چشمهایش را پوشاند. تو دردسر افتادم. دیگه نمیتونم هیچ تجارتی را بندازم. هیچکی منو استخدام نمیکنه. من دیگه کارم تمومه. گفتم همه چیز درست خواهد شد. این را با امید گفتم که دم دهانش را ببندم. با این امید که پیش از اینکه خودش را بیشتر از این جلوی من خالی کند بتوانم از آن اتاق بیرون بزنم. روی تخت خواب در کنار او نشستم. تو با بهترین رتبه فارغ التحصیل شدی. مطمئنم که یه راهی براش پیدا خواهی کرد. خندش قطع شد. نفس زدنهای سنگینش بر حضور سکوت پافشاری میکرد. گفت خیلی ممنونم. وقتی اتاق را ترک میکردم پاهایم میلرزید. شسان و من داشتیم خانه را به قصد رفتن به کلیسا ترک میکردیم که از ماجرای کودتای اورکار باخبر شدم. هرچند شسان به تازگی راه افتاده بود، اما قدمهایش محکم و استوار بود و اصرار داشت بدون کمک من از پلکان پایین برود. لحظه‌ای که داشتم او را به سوی پایین پله‌ها هدایت می‌کردم، خبر کودتا را از رادیو که حالا دیگر تمام وقت آن را روشن می‌گذاشتیم شنیدم. همین که صدای رادیو سرنگونی رژیم بابانگیدا را اعلام کرد، پسرم را بغل زدم و از او که اعتراض می‌کرد خواستم ساکت باشد و به طرف اتاق پذیرایی دویدم. هنوز ساعت 8 صبح نشده بود. آکین در طبقه بالا خواب بود. دوتون هم احتمالاً خمار از میخارگی‌های شبانه در اتاق خودش خوابیده بود. بنابراین من با شسان تنها بودم. وقتی که رادیو گزارش سخنرانی مربوط به غصب قدرت را به تکرار پخش کرد، همچنان که گوینده پشت سر هم اتهامات علیه دولت بابانگیدا را قطار می‌کرد، سر تکان می‌دادم. اما هنگامی که او اعلام کرد که خواهان حذف 5 ایالت شمالی کشور بود، شوکه شدم و تنها برای اینکه مطمئن شوم که درست شنیده بودم، تصمیم گرفتم تا تکرار گزارش بعدی صبر کنم. وقتی که رادیو مارش نظامی پخش کرد، روسریم رو شل کردم. اکنون دیگر رفتن به کلیسا بی‌مورد بود. پیش از اینکه تا زدن به روسریم را به پایان برسانم، برق هم قطع شد. آه سر دادم. حالا بعد ساعتها بلکه روزها صبر می‌کردیم تا برق دوباره وصل بشه.
هیچ پیشبینی وجود نداشت. شستان را به طبقه بالا بردم و سعی کردم تا کراواتش را باز کنم. داشت مخالفتش را با گریه اعلام میکرد که آکین از خواب بیدار شد. چش شده؟ شستان را رها کردم و او دوید و رفت کنار تخت خواب نزدیک آکین ایستاد. آکین با چشمهای نیمه باز به ساعتش نگاه کرد و گفت نمیری کلیسا؟ ساعت دیگه نزدیک 9. گفتم بابانگیدا را سرنگون کردن، کودتا شده. آکین از توی رخت خواب به یکباره داد کشید. جدی میگی؟ خودم پیش از اینکه برق بره از اخبار شنیدم. من به دوتون گفتم که یه نفر باید پیدا بشه این مرد رو سرنگون کنه. اون ماجرای دلگیبا خیلی مشکوک بود. پاهایش را از روی تخت خواب به سمت زمین آویزان کرد. هیچکس نمیتونه ثابت کنه که کار اون بوده. اما خدا رو چی دیدی؟ مگه این اون نبود که قول داد امسال انتخابات خواهیم داشت و ما به سمت دموکراسی باز میگردیم؟ حالا اون دموکراسی که ازش صحبت میکرد کجاست؟ این بخشی از واژه‌هاییه که همه تازه واردا به مردم وعده‌اش میدن. میگن اگه کودتا نمی‌کردیم قدرت رو به دست نمی‌گرفتیم. رئیس دولت قبلی خودش رو رئیس جمهور مادام العمر اعلام کرد. آکین ایستاد و شستان یک پاهایش را در آغوش کشید. توی نیجریه این شدنی نیست. این که یکی از اون جمهوری‌های موذی نیست. رفتم کنار آکین و دست شستان را گرفتم. وقتی که دکمه‌های پیراهنش را باز می‌کردم گریه سر داد و فین فین کرد. اما چیز عجیب و غریبی شنیدم. میگفتن که میخوان چند تا از ایالتهای شمالی را حذف کنن. سوکوتو، بورنو، کانو. بقیه‌اش یادم نمیاد اما بیشتر از اینها بودن. اونا چی گفتن؟ من این بخش از خبر رو درست نفهمیدم. این کار که ممکن نیست هست؟ صدای تلفن بلند شد و هر دومون از جا پریدیم. ما با این قاعده آشنایی کامل داشتیم. همین که کودتایی رخ میداد، خط تلفن‌ها بلافاصله به کار میافتاد. آکین تلفن را برداشت. از گوش سپردن به صحبت‌های این سوی خط دریافتم که خواهرش پشت خط بود. آن دو برای مدتی با هم گفتگو کردند و آکین به او اطمینان داد که فکر نمی‌کند مشکلی در شهر پیش آمده باشد و ما همگی حال ما خوب است. بلافاصله بعد از اینکه گوشی تلفن را گذاشت دوباره زنگ آن به صدا درآمد. این بار آجوکه زن دوتون بود. آکین بعد از گفتگوی تلفنی با آجوکه به من گفت میخواست براشون دعا کنیم. نیروها توی لاگوس با هم درگیر شدن. از توی خونه میتونن صدای تیراندازی‌ها رو بشنون. گفتم وای خدای من، بچه‌هاش حالشون خوبه؟ بله، او فقط ترسیده. صدای تیراندازی‌ها خیلی بلنده. آکین کف دستش را روی پیشانیش فشرد. اونا با مشکلی روبرو نخواهند شد. تلفات غیر نظامی پیش نخواهد اومد. نشستم روی تخت خواب و آجوکه و بچه‌هایش را در ذهنم تصور کردم که در گوشه از خانه چون باطمه زده و به هم چسبیده بودند. خدا کمکشون کنه. اگه اونا هنوز در حال درگیری هستن، فکر نمی‌کنم بابانگیدا جایی بره. باید به دوتون بگی که آجوکه زنگ زد. بله. از جاش بلند شد و شستان را کول کرد و از اتاق بیرون رفت. از پشت سرش گفتم صبحانه رو گذاشتم توی آشپزخونه. موان درست کردم. توی اتاق ماندم و با نگرانی به اینکه در چند روز آینده چه خواهد شد فکر کردم. هرچه بیشتر فکر می‌کردم، بیشتر آرزو می‌کردم که بابانگیدا بتواند از پس خنثی کردن این کودتا بر بیاید. نه اینکه از روش حکومت کردنش رضایت داشتم، بلکه کودتاگر ابلیسی بود که همه او را خوب می‌شناختیم. اگر این افسران جدید قدرت را به دست می‌گرفتند و ایالت‌های شمالی را واقعاً حذف می‌کردند، این اتفاق می‌توانست تا چند هفته دیگر یک جنگ داخلی دیگر را دامن بزند. آکین با صدای بلند چیزی گفت و من از اتاق خارج شدم و رفتم در پیچ پلکان ایستادم. چی گفتی؟ او گفت دوتون فکر میکنه که رادیوی ترانزیستوریش رو با خودش آورده.
توی اتاق دنبالش میگرده. آکین وسط اتاق پذیرایی ایستاده بود و شستان حالا روی شانه‌های او بود. دستش را دراز میکرد تا به سقف دست بکشه. به طبقه پایین رفتم. چون کار به دوتون محول شده بود، پس باید یه عمر صبر میکردیم تا اول محل رادیو رو پیدا کنه و بعدم باتریای مناسبش رو پیدا کنه. هنگامی که او سرانجام رادیو رو به کار انداخت، تمام ایستگاه‌های رادیویی موزیک پخش می‌کردند و این به آن معنا بود که اوضاع هنوز آشفته بود و هیچ کدام از ایستگاه‌های رادیویی خاطرجمع نبودند تا پخش منظم برنامه‌هایشان را از سر بگیرند. دوتون موجی را گرفت که به نظر موسیقی کلاسیک پخش می‌کرد. در محاصره موسیقی بی هیچ حرف و کلامی به انتظار پخش اخبار نشستیم. ناگهان رادیو برای لحظه‌ای ساکت شد و من گمان کردم که باتریش ته کشیده، اما خیلی زود بعد از کمی پارازیت صدایی خطاب به ما به حرف درآمد. من سرهنگان دی تولازیدون به این ترتیب به شما اطمینان می‌دهم که مخالفین تار و مار شده‌اند. به همه شما توصیه می‌شود که خونسردی خود را حفظ کرده و منتظر اعلامیه‌های بعدی باشید. متشکرم. دوتون تلفن را برداشت و با آجوکه و بچه‌ها صحبت کرد. بعد همگی پای رادیو نشستیم و تا زمانی که باتری‌هاش ته کشید به آن گوش دادیم. اعلامیه‌ها، سخنرانی‌ها و گزارشات بیشتری پخش شد که همگی اعلام می‌کردند که آری خونریزی شده بود، اما هیچ تغییری به وقوع نپیوسته بود. آیا بلو حالا مستاجر من بود. بعد از اینکه من آن ساختمان را خریدم، او سالن آرایشش را نگه داشت و شوهرش اول هر برج می آمد و اجاره آنجا را می پرداخت. او به ندرت اگر مشتری داشت. از این رو بدون کمک شوهرش از عهده پرداخت اجاره آنجا بر نمی آمد. با این حال حاضر نمی شد سالنش را تعطیل کند. هر بار که به او پیشنهاد می کردم که در سالن رو ببنده و بی خیالش بشه می گفت من نمیتونم توی خونه بشینم. بذار پاشم و بیام اینجا بشینم تا وقتی که یه کار دیگه‌ای که بدونم میتونم از پسش برم بیام یاد بگیرم. او همچنان بیشتر اوقاتش رو در سالن من میگذراند و من بعد از مدتی دیگر نمیگذاشتم هیچ مشتری روی صندلی که قبول کرده بودم مال یا بلوبه بود بنشیند. ظهر که بچه‌هایش از مدرسه برمیگشتن ناهارشان را توی سالن آرایشش می‌خوردن و همانجا هم تکالیفشان را انجام می‌دادند. اگر بچه‌هایش می‌آمدند به سالن من تا چرخی بزنند، او همیشه با این جمله آنها را از آنجا کیش می‌کرد. برین کتاباتون رو بخونین. وقتی که بچه‌ها لند لند کنان راهشان را می‌کشیدند و می‌رفتند توی راهرو، یا بلو می‌گفت اگه خدا بخواد این یکی بلو قرار دکتر بشه. معمولاً وقتی بلو و خواهرهایش توی راهرو غیبشان میزد، مشتریها میگفتن آمین. اما یک روز یکی از مشتریهای همیشگیم، خاله سادیا، توی سالن بود که ایا بلو صحبت همیشگیش را اظهار کرد. خاله سادیا به جای گفتن آمین خندید. ایا بلو از جاش برخاست و گفت چرا میخندی؟ کجاش خنده داشت؟ داشتم بافه‌های خاله سادیا را با استفاده از تیغه‌ای که بندهای متصل به موها را شل می‌کند باز می‌کردم. او همینطور که توی آینه نگاه می‌کرد پاسخ ایابولو را داد. اون دخترت که پوست زردی داره؟ تو نمی‌بینی؟ اون از حالا خیلی خوشگله. فکر می‌کنی پسرا برات میذارنش؟ او کلمه خوشگل را طوری بر زبان آورد که انگار خوشگلی عادت زشتی بود که بلو سبب ایجاد و توسعه آن شده بود. چیزی در حد و اندازه یک رفتار جنایت‌آمیز که روزی با دلیلی قابل توجیه کیفر آن را میدید. یا بلو آمد کنار من ایستاد و دستاشو به کمر زد. آها، پس اگه بلو زیبا باشه نمیتونه درس بخونه؟ نمیتونه بره دانشگاه؟ خاله سادیا به آینه لبخند زد.
فقط صبر کن تا سینه‌هاش تبدیل به پرتقال‌های شیرین بشن، بعد خواهی دید که چطور مردها با دیدنش عین سربازا جلوش شق و رق می‌ایستن. طولی هم نمی‌کشه که حاملگی از راه میرسه، بعد میفهمی که من چی میگم. ایابولو روی خاله سادیا خم شد و صداشو بلندتر کرد. نه دختر من، خدا اون روزو نیاره، دختر من به مدرسه خواهد رفت. به خاله سادیا خیره شدم. منتظر ماندم تا از ایابولو عذرخواهی کند و یا چیزی بگوید که او را آرام کند. هیچ حرفی نزد. من سرانجام ضربات آرامی به شانه‌های ایابولو زدم و خطاب به خاله سادیا گفتم: خاله، هیچ چیزی نمیتونه یه دختر خوشگل از درس خوندن باز بداره. کار باز کردن بافه‌های خاله سادیا را به پایان رساندم. بنابراین به یکی از شاگردها اشاره کردم که بیاید و بافه‌های رده‌ای موهای او را شل کند. به گوشه سالن که شسان توی تخت خوابش خوابیده بود رفتم و مچ دستش را گرفتم تا از ضرباهنگ تپش نبضش اطمینان حاصل کنم. خاله سادیا روی صندلیش چرخید و لبخندی به ایابولو زد. من فقط میگم که هر چیزی که سخت و دشواره شیرینه. آبی، حتی تو که مادرشی، اگه راحت و شیرین بود حاضر بودی اونو به دنیا بیاری؟ این کمترین عذرخواهی بود که او میتونست به ایابولو پیشکش کنه. ایابولو سر تکان داد. دختر من باید دکتر بشه. بعدش میتونه از هر چیز سختی که دوست داشت لذت ببره. خاله سادیا گفت: بسیار خوب. پس قبل از اینکه سربازهای شق و رق اونو به چنگ بیارن دکتر خواهد شد. دنیا به آخر نخواهد رسید اگر اول او رو به چنگ بیارن بعد بره دکتر شه. آن وقت خندید و زد روی دست ایابولو و ادامه داد: خدا رو شکر که اون چیزه کسی رو نمیکشه. ایابولو هم خندید. اگه قرار بود اون چیزه مهلک باشه که تا حالا خیلی همون مرده بودیم. خدا رو شکر که دسته هاون رو نمیکشه. اگه میکشت اون وقت ما چطور میتونستیم از یام کوبیده خوشمزه لذت ببریم؟ اما این خدای خوبیه ها. ایابولو، وقتی که اون چیز خوابیده و اینجوری شلوول میشه تو دلت میخواد 1000 تا فحش و ناسزا بارش کنی. اما وقتی اینجوری پا شد خاله سادیا از جاش بلند شد و خبردار ایستاد. سفت و محکم اینطوری. اون وقتی که من خداوندو به خاطر اینکه اونو اینجوری خلق کرده شکر میکنم. ایابولو دستنان گفت: همین سفت و محکم بودنشونه که براشون عزت و احترام میاره. خاله سادیا نشست. ابی، هاون شلوول به چه درد میخوره؟ چطوری میشه باهاش یام کوبید؟ حرفهایشان مرا خیلی معذب و ناراحت میکرد. با آخرین باری که با آکین نرد عشق باخته بودم فکر کردم و سوالهایی داشتم که دلم میخواست از خاله سادیا بپرسم. او از آن زنهایی به نظر میرسید که بی رو درواسی پشت دستم میزد و رک و پوسکنده به سوالاتم پاسخ میداد. اما زبانم رو گاز گرفتم. زیرا من از آن قزلم‌هایی نبودم که بتوانم مسائل مربوط به امور زناشوییم را در یک سالن مطرح نمایم. شاگردم کارش را با خاله سادیا به پایان رساند. به طرفش رفتم و شانه‌ای را بین موهای خاله سادیا قرار دادم. پرسیدم: خب چه مدلی دوست دارین؟ خانم جون، چرا انقدر چهرت در همه؟ مگه شبها یام کوبیده نمیخوری؟ ایابولو گفت: اونو ببخشش. یه جوری اخماشو تو هم کرده که هر کی ندونه فکر میکنه که یه دختر باکره است. او اشاره به تخت خوابش شسان کرد. اما ما دلایلی داریم که میگه اون میتونه خیلی هم خوب از پس انجام این کارا بر بیاد. خانم جون، چه مدلی رو دوست دارین؟ خاله سادیا به من خیره شد. هنوز لبخندی گوشه لبهاش بازی میکرد. نگاه خیرش عصبی میکرد و وحشت داشتم که مبادا باز هم در مورد مسائل زناشویی صحبت کند. او گفت: بسیار خوب، فقط ببافشون. همه را به طرف پشت سرم ببافشون.
خرسند از اینکه موضوع را درس گرفته بود، شروع کردم به موهایش پماد مالیدن. بی خیال سوالاتی که در ذهن داشتم شدم و گذاشتم تا گیسوهای نرمش در میان انگشتانم لیز بخورند. زمانی که موهایش را پخش می کردم، از تو آینه به من لبخند زد. من زنهایی مثل تو رو خوب میشناسم. یه جوری قیافه میگیرید که انگار دختر پیغمبرید. اما همین که در اتاق خوابتون بسته میشه، یه پارچه آتیش میشین. لبهای پایینیم رو گزیدم و چیزی نگفتم. 1 ماه بعد از اینکه شسان به کودکستان رفت، آکین او را برای چند آزمایش معمول به بیمارستان برد. این نیز همچون باقی کارهای دیگری بود که آکین انجام میداد. مثلا برای هر تولد شسان صدها سهم می‌خرید یا یک حساب پس‌انداز برای مخارج مدرسه بچه‌ها باز کرده بود که از همان اول ازدواجمان هر ماه مقداری پول به آن واریز می‌کرد. و یا معاینه کامل بدن و دندانی که هر سال برای خودش انجام میداد. بنابراین وقتی که پسرم به خانه آمد و مغرورانه نقطه نامشخصی را در سر انگشتش نشانم داد که برای نمونه برداری از خون سوزن فرو کرده بودند، هیچ تعجب نکردم. او به من گفت که با وجودی که سوزن آقای دکتر درد داشت ولی اصلاً گریه نکرده بوده. سر انگشتش را بوسیدم و گفتم که او شجاعترین پسر روی زمینه. بیدرنگ به اتاق دوتون دوید تا با خودنمایی برای او هم تعریف کند. وقتی نتایج آزمایشات انجام شد، آکین برای انجام یک سری جلسات به مدت 2 هفته به لاگوس رفته بود. رفتم به بیمارستان تا نتایج آزمایشات را بگیرم. حتی برای چنین کاری نیز از رفتن به بیمارستان نفرت داشتم. بعد از ترک آنجا بوی مواد ضد عفونی تا مدتها توی بینی جا خوش می‌کرد و ولکن نبود. آن لباس سفید ترسناکی که اغلب کارکنان بیمارستان می‌پوشیدند به سفیدی کفن مردگان بود. حتی در جایی که هیچ انتظارش را نداشتی، منظره خون جلوی چشمانت وحشیانه خودنمایی می‌کرد. در طول راهروها فریادهای حاکی از درد و سوگ گوش را می‌آزرد. دلم نمی‌خواست آنجا باشم. پیش از اینکه بنشینم، دکتر بلو پرسید: خانم، همسرتان کجا هستند؟ گفتم: اینجا نیست. در حال حاضر رفته لاگوس. کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 12. دفتر کار دکتر بوی یود میداد. گفت: در واقع من ترجیح میدم که با ایشون صحبت کنم. چی؟ عرض کردم که مایلم. بله، شنیدم. اون پسر منه و شما نمیخواین نتیجه آزمایشش رو به من بدین؟ منظورتون چیه؟ بسیار خوب خانم، لطفاً بنشینید. این را گفت و صندلیاش را کمی عقب کشید. اما شما باید به شوهرتون بگید که بیاد منو ببینه. گفتم: بسیار خوب. در آن لحظه میدانستم که او نمیخواست آنچه را که میدانست به من بگوید. پس راجع به پسرتان خانم، شما گلبولهای قرمز رو میشناسین؟ چرخی توی گوشه کناره های حافظم زدم تا چیزهایی رو که در کلاس زیستشناسی آموخته بودم به خاطر بیارم. به یاد معلم زیستشناسیمان آقای اولایا افتادم که در چند مورد شلوار بیش از اندازه بزرگ و گشادش تا روی زانوهاش پایین افتاد و کمی فروغ به کلاس خسته کنندش بخشید. هیچی راجع به گلبولهایی که ممکن بود قرمز یا سبز یا آبی باشن به خاطرم نیامد. به نشانه نفی سر تکان دادم. گلبولهای قرمز وظیفه حمل اکسیژن
دکتر، برای پسرم مشکلی پیش اومده؟ هیچ احتیاجی به درس زیستشناسی که میخواست به من بدهد نداشتم. وانگهی قلبم به شدت به تپش افتاده بود و مطمئن بودم که اگر آن دکتر مستقیما به اصل موضوع نمیپرداخت، پیش از اینکه توضیحاتش به پایان برسد من از هوش میرفتم و از روی صندلیام سرنگون میشدم. شما کمخونی داسی شکل رو میشناسین؟ قلبم از تپش ایستاد. مغزم از کار افتاد. تمام اعضای بدنم از حرکت باز ایستاد. اتاق غیر قابل تنفس شد. بله. پسر شما بیماری کمخونی داسی شکل داره. گفتم نه. خدای من نه. میدانستم که این جمله را تا 24 ساعت دیگر زیر لب نجوا میکردم. من متاسفم، اما این یک وضعیت نومید کننده نیست. چیزهایی است که شما باید بدونید. اول از همه این که باید او رو بیارید تا آزمایش‌های کاملتری انجام بدیم. لب‌های دکتر می‌جنبید و دور واژه‌هایی که از کنار گوش‌هایم می‌گذشتند و وارد نمی‌شدند لفافه می‌پیچیدند. وقتی دهانش را بست، من برخاستم و از دفترش بیرون رفتم. پیش از اینکه موفق شوم قفل در ماشینم را باز کنم، کلید بارها از دستم به زمین افتاد. ساعت 2 بعد از ظهر بود. تا کودکستان و مدرسه ابتدایی فرانسیسکن راندم تا پسرم را بردارم و به خانه ببرم. هنگامی که او را به بیرون از کلاسش هدایت کردم، میخواست از کلاس تا ماشین راه برود. بغلش کردم و آنقدر به خودم فشردم که فریادش به آسمون بلند شد. محکمتر در آغوشش گرفتم. در طول مدتی که به سمت خانه میراندم، مرتب نگاهش میکردم. چندین بار به وضع خطرناکی چشم از جاده برگرفتم. او داشت با آن زبان همچنان کودکانه‌اش برایم از موضوعی راجع به مدرسه حرف میزد. هیجان زده بود و در مورد آنچه که میگفت شور و حرارت داشت. لبخند میزد، با دستهایش اشاراتی میکرد و در هوا چیزهایی رسم میکرد. همینطور که سخنان نامفهوم بر زبان میراند، روی صندلیشم بالا پایین میپرید. سعی کردم حرفایش را بشنوم و به آنچه که این همه در موردش هیجان زده بود گوش دهم. هیچ چیزی نشنیدم. فقط میتونستم او را ببینم. ناخن‌های کثیفش رو، گونه‌های قهوه‌ای رنگ چالدارش رو، شورت و پیراهن زرد رنگش رو که باز هم رد چمن رویشان بود. زیباترین پسر دنیا بود. میخواستم اونو دوباره به درون رحمم برگردونم تا از زندگی، بیمارستان، آن کلاه‌های سفید شق و رق و آن روپوش‌های پرستاری در امان نگاه دارم. در حالی که دست کلیدهایم را در هوا گرفته بود پرسید: مامان چی شده؟ آزرده و برانگیخته مینمود. بعد از اینکه وارد خانه شدیم گفتم هیچی. ناهارش رو دادم و در انجام تکالیفش به او کمک کردم. او را که تلویزیون تماشا میکرد تماشا کردم. شامش را دادم و حمامش کردم. کف زمین روی فرش نشستم و همینطور که باز تلویزیون تماشا میکرد تماشایش کردم تا زمانی که روی نیمکت توی اتاق پذیرایی خوابش برد. آن شب برای او هیچ حکومت نظامی و قوانین ممنوعه‌ای وجود نداشت. چرا گریه میکنی؟ دوتون بود که میپرسید. تازه وارد خانه شده بود. به گونه‌هایم دست کشیدم. خیس بودن. چه زمانی شروع به گریستن کرده بودم؟ او هم داره میمیره. شستان داره میمیره. خنده عصبی در درونم میجوشید. لبهایم را محکم گرفتم که بسته بمانند. میدانستم که اگر میخندیدم خندم تا ابد ادامه می‌یافت. دوتون به سرعت به کنارم آمد. گوشش را به سینه شسان چسبان و با سگرمه‌هایی در هم کشیده کنارم نشست. او که چیزیش نیست. حالش خوبه. نفسش بوی الکل و سیگار میداد. کمخونی داسی شکل داره. کمخونی داسی شکل. جوششی که در درونم بود سر رفت و بیرون ریخت. اشکهایم جاری شد و نه خنده هایم. اشکها بیناییم را تیره و تار و بینیم را مسدود کردند. تنها صدایی را که میتوانستم بشنوم صدای حقهای خودم بود. حقها مانعم میشدند تا صدای خور و پف‌های ملایم شسان را بشنوم. شنیدن صدای خورخورهای او را لازم داشتم. آن صدای زندگی من بود.
4 دست و پا تا نیمکت خزیدم تا به خور و پف‌هایش گوش بسپارم، اما حقق‌هایم بلندتر و چشمهایم تارتر شدند. به زحمت می‌توانستم پسرم را ببینم. حق‌حق‌ها خور و پف‌های شسان را می‌بلعید، مرا می‌بلعید. درست میشه، او حالش خوبه، چیزیش نیست. دست دوتون را روی گلویم احساس کردم، دستی که نوازش می‌کرد و آرامش می‌بخشید. دستش را دور کمرم احساس کردم. داشتم میافتادم و در حقیقهای خودم غرق میشدم. او آنجا بود. مرا در میان بازوانش گرفته بود. دهانش عبارت نگران نباش، همه چی خوبه را نجوا میکرد. او را بوسیدم تا واژه خوب را از دهانش ببلعم، تا از لبهایش بگیرم و در درونم حفظش کنم. در جایی که اولامیده را از نافم جدا کرده بودند، من طالب آن واژه بودم. به دستش آوردم. بعد بیشتر خواستم، بیشتر نیازمند شدم و بیقرارانه بیشتر تمنا کردم. بیشتر، بیشتر، بیشتر. لبهایش، دستهایش و بار دیگر در اعماق وجودم قرار گرفت. اندکی بعد هنوز تشنه بودم. بیشتر از همیشه تمنا داشتم. او غلط زد و از رویم کنار رفت. من 4 دست و پا به طرف نیمکت خزیدم. صورتم را در کنار صورت پسرم گذاشتم. چشمانش بسته بود. آیا او ما را دید؟ من چگونه توانستم برهنه خود را در معرض دید او به نمایش بگذارم؟ آیا او ما را دیده بود؟ آه خدای من، التماس میکنم بگذار فکر کند که آن را در رویا دیده. آه خداوندا، التماس میکنم، خواهش میکنم، تمنا میکنم. همانجا تا سحر برهنه نشستم. به صدای خرخرهای پسرم گوش سپردم و با نفرت و انزجار به خودم و به این شخصیتی که پیدا کرده بودم فکر کردم. به من این چنین آموخته بودند و باور داشتم که آموزش، آنچه که پول قادر به خریدنش نبود، بهترین چیزی بود که می توانستم به پسرم بدهم. حاضر بودم در صورت لزوم برای دادن آموزشی شایسته به شسان خودم بروم و شاگردی کنم. من برای مدرک تحصیلی و کسانی که دارای چنین مدرکی بودند منزلت و احترام زیادی قائل بودم. هرچه بیشتر بهتر. لحظه‌ای که احساس کردم که پسرم به سن لازم رسید، او را به بهترین مدرسه ابتدایی شهر فرستادم. به یک مدرسه کاتولیک که علاوه بر تحصیل به او درس خداترسی هم بدهند. روزی که بیماری شسان را تشخیص دادند، دلم می‌خواست که او در خانه و در رخت خواب می‌ماند و من به او غذا می‌دادم. بادش می‌زدم و فقط می‌نشستم و تماشایش می‌کردم. برایم مهم نبود که پسرم در تمام عمرش نتواند 2 و 2 را با هم جمع بزند و بداند که 4 می‌شود. برایم دیگر مهم نبود که انگلیسی را بدون لهجه غلیظ ایجیشایی مثل برخی از عموها و عمه‌هایش که حاضر نمی‌شدند برای رهایی از این لهجه تلاش کنند حرف زند. دیگر برایم مهم نبود که مهندس یا وکیل یا مثل پدرش حسابدار نمی‌شد. اگر برای بقیه عمرش دست به هیچ کاری هم نمی‌زد و فقط زنده می‌ماند، همین اندازه برایم کافی بود. دوتون در طول شب آمد و رویم یک روکش کشید. بعد بی آنکه به من بگوید به کجا می رفت خانه را ترک کرد و رفت. من هم نپرسیدم. هنگامی که آفتاب از شکاف پرده ها به درون اتاق ریخت، روکش را دور خودم بستم و پسرم را صدا کردم. وقت آماده کردن و بردن او به مدرسه بود. هرچند اصلا دوست نداشتم که از جلوی چشمانم دور شود. اما گذاشتم که آن روز به مدرسه برود. چرا که یک مادر آنچه را که دوست دارد انجام نمی دهد. او آن کاری را انجام می دهد که بهترین و مفیدترین نتیجه را برای فرزندش به بار آورد. وقتی شسان را به مدرسه می رساندم، دستم روی فرمان ماشین می لرزید. توی همان پارکینگ توقف کردم و او را که به کلاسش می رفت تماشا کردم. پسرم حتی سرش را بر نگرداند تا نگاهم کند.
میدان را دور زدم. مقابل ساختمان دادگاه در کنار قصر اوبئا پارک کردم و به کتابخانه عمومی رفتم. هیچ کتابی در خصوص بیماری کمخونی داسی شکل پیدا نکردم. رساله‌های زیستشناسی را یکی یکی مطالعه کردم. در مورد خون، سلول‌های گلبول قرمز و هموگلوبین خواندم. بارها و بارها رساله‌ها را خواندم تا اینکه ساعت تقریباً 2 شد و باید دنبال شسان می‌رفتم. آن شب او را از توی اتاق خودش آوردم و در اتاق خودمان خواباندم. می‌خواستم در کنار خودم بخوابد، در جایی که بتوانم با دقت مراقبش باشم. دوتون شنبه شب نزد من برگشت. در شبی که باید بنا به روال همیشگی به کلوپ ورزشی ایجیشا میرفت تا به حساب کارت عضویت آکین میگساری کند. در نزد و سرزده وارد شد، طوری که انگار میتوانست از آن سوی دیوار مرا که روی تخت خواب و پشت به دیوار نشسته بودم ببیند. از آن شبی که تحریکم کرده بود و در حالی که پسرم روی نیمکت خواب بود، بارها و بارها مرا به اوج لذت جنسی رسانده بود. او را ندیده بودم. برادرش هنوز در سفر بود و قرار بود تا چند روز دیگر برگردد. چشمان دوتون سرخ بود و عنبیه‌هایش از سرخی بیرون زده بود. همانطور که دم در نیمه باز ایستاده بود گفت: میخوام باهات حرف بزنم. لطفاً برو. نمیخواستم با او حرف بزنم. آمد و کنار پایم نشست. قیافه آدم‌های متاسف، گناهکار و تا حدی هم ترسیده پیدا کرده بود. حتی قدرت چشم در چشم شدن با من هم نداشت. نگاهش در عوض به پیشانی من بود، طوری که انگار پیشانیم صفحه تلویزیون بود. هرگز تصور نمی‌کردم که این دوتون وراج و پرهیاهو معنای احساس گناه را درک کند. من انتظار کمی ندامت و پشیمانی داشتم، هرچه بود من زن برادرش بودم. اما آنگونه که گوشه لب‌هایش روی چانه‌اش فرو افتاده بود، اشاره بر شرمساری داشت. شرمساری هرگز در وجود او جایی نداشت. او همیشه با خنده‌های جلف و سبکش، اظهارات ناشایسته‌اش و فین کردن و خاراندن لای پاهایش در ملأ عام حیا را خورده و آبرو را قی کرده بود. اون کاری که ما کردیم، گفتم، اون کار دیگه اتفاق نخواهد افتاد. من فقط نمیدونم چی شد. ابلیس، آکین. این اولین بار بود که دوتون نام برادرش رو خشک و خالی و بدون سادگی، بدون احترام لازم به برادر بزرگتر و به دور از پسوند برادر به کار می برد. نه برادر جون، نه اگبونمی و یا برادر آکین. فقط آکین خشک و خالی. تو گویی همسر من ظرف این 1 هفته یک جورهایی با او همسن و سال شده بود. شاید هم از همون زمانی که با من روی فرش اتاق پذیرایی خوابیده بود. به سمت جلو خم شدم. چانه‌اش رو به چنگ گرفتم. برادرت هیچ وقت نباید راجع به این موضوع چیزی بدونه. لب‌های برگشته‌اش شروع به لرزیدن کرد. انگار بخواهد بگرید. آمرانه از او خواستم ساکت باشد و چانه‌اش رو محکم‌تر در چنگ گرفتم تا جایی که ناخن‌هایم توی پوستش فرو رفت. نمیخواد مثل بید بلرزی. شاید احساس گناه بود که زبانش را باز کرد. یا نیاز به توجیه تمایلی که در لحظه چنگ زدن به چانه‌اش به درون چشمانش خیز برداشت، و یا راهی بود برای معذور داشتن خود از نیاز عریانی که تقلا می‌کرد تا آن را فرو بلعد. شاید فکر می‌کرد که من از آنچه که می‌خواست بر زبان بیاورد باخبرم. از آن رازهایی که آکین با ایجاد ناامنی و تزلزلی دقیق در من از من پنهان می‌داشت. نمی‌خواستم حرفهای دوتون را باور کنم، اما نمی‌توانستم در برابر حقیقت هم مقاومت کنم. نمی‌توانستم سخنانش را با صدای بلند انکار کنم و خود را یک احمق جلوه دهم. دوتون یک ریز از من پوزش می‌خواست. لبخند زدم و گفتم که مشکلی نبود.
او سرانجام دهانش را بست و با سری فرو افتاده همچون یک جنایتکار از اتاق خارج شد. حرفهایش برای من مانند ضربه‌ای بود که به سرم اصابت کرد. مرا گیج و سرگردان کرد. آنها را زیر لب پیش خودم تکرار کردم. کوشیدم تا جملات او را کنار هم قرار دهم و یک پارچه‌شان کنم. تلاش کردم تا آن را به درون تصویری که از ازدواج و از روابطم با آکین از همان لحظه‌ای که چشمم به او افتاد بگنجانم. گذشته خود را نظیر آلبوم خانوادگی اسرارآمیزی گشود. عکس‌های خانوادگی را یکی بعد از دیگری آشکار ساخت و چیزهایی را که بی‌پرده و آشکار بود ولی من هرگز آنها را ندیده بودم برجسته نمود. چیزهایی که از دیدنشان خودداری می‌کردم. سال آخر دانشگاه در ایفه بودم که با آکین آشنا شدم. آن شب با پسری که پول بلیت سینمایم را داده بود و برایم سویا خریده بود تا در طول فیلم بخورم به اودودووهال رفته بودم. این پسر را اغلب هر روز در آن ساعت از شب می دیدم. آکین جلوتر از ما توی صف بلیت فروشی ایستاده بود. داشت چیزی به دختری که همراهش بود و لبخند میزد میگفت. لب صورتی پررنگ ورقلومیده‌اش در مقابل پوست قهوه‌ای‌اش کاملا توی چشم می‌آمد. احساس کردم که دلم می‌خواست روی لبش دست می‌کشیدم تا ببینم که آیا ماتیک مالیده بود یا نه. این احساس از جایی در اعماق دلم برخاست، حسی که تا آن شب از وجودش بی اطلاع بودم. توی سالن من یک صندلی از او دورتر نشسته بودم. دختری که همراهش آمده بود در صندلی بین ما جا گرفت. اما آن شب آن دختر انگار وجود نداشت. او مثل هوا نامرئی بود. حتی صندلی که رویش نشسته بود گویی وجود خارجی نداشت. می توانستم حضور آکین را احساس کنم اگرچه آن سوتر از من نشسته بود. من سویایم را می خوردم. تکه تکه از آن گوشت گاو فلفلی را می جویدم و بیوقفه از نوشیدنی گازداری که همراه ملاحظه کارم با خود آورده بود می نوشیدم. همراهم گفت وای تو چقدر پرطاقتی که میتونی این همه فلفل بخوری. اگه من بودم الان دهنم آتیش گرفته بود. درست موقعی که چراغ‌ها داشت خاموش میشد تا شروع فیلم را اعلام کند نگاهی به او انداختم و سعی کردم به یاد بیارم که او چه کسی بود و اصلاً چرا با من حرف میزد. تلاش کردم تا چشمهایم را به پرده سینما بدوزم. ممکن نبود. چشمانم عین فلزی که جذب آهنربا میشد مرتب جذب آکین میشد. مقاومت در مقابل این جاذبه ناممکن بود، به همین سادگی. او نیز در نور اندکی که از پرده ساطع بود به من مینگریست. هر بار از ترس اینکه مبادا غرق نگاه ثابت او شوم نگاهم را از او می‌دزدیدم. فیلم خیلی زود تمام شد. ایستادم و پشت سر همراهم را افتادم و همزمان که سرم را طوری پایین انداخته بودم که بدون برگرداندن آن نگاهی زودگذر و دزدانه به آکین بیاندازم همچنان در این تلاش بودم که اسم آن پسری که همراهش آمده بودم را به یاد بیاورم. همراهم می‌خواست به سالن همایش برود تا درس‌های شبش را مطالعه کند. به او اطمینان دادم که نیازی نیست که مرا تا اتاقم در خوابگاه همراهی کند. او به سوی دانشکده هنر رفت و من هم در مسیر مرمی هال راه افتادم. آکین دنبالم افتاد. همین که پایم به پیاده رو رسید دست او را روی بازویم احساس کردم. پرسید میخواین برسونمتون؟ میخواین منو سوار کولتون کنین؟ خندید. اگه بشه که عالیه. ماشینم رو روبروی اودودووهال پارک کردم. اگه بخواین میرم میارمش. اگرم دوست دارین با هم بریم تا اونجا. اما اگه ترجیح میدین کولتون کنم. باز اونم تصمیمش با شماست. نه خیلی ممنون.
تمام شب برای رسیدن به او آب از لب و لوچم آویزان بود. اما مگه مغز خر خورده بودم؟ نیمه شب بود و او میتونست یه آدمربا باشه. گفت من آکینیاله هستم و همه آکین صدایم میکنن. پاهایم به دلایلی توی خاک زیر پایم ریشه گرفت. ایجیده. او ابروهایش را خاراند. ایجیده اسم دوست داشتنیه؟ متشکرم. من به ناگهان متوجه شدم که هر بار تنها یک کلمه بیشتر نمیتوانستم ایراد کنم. پس حتما متوجه شدین که من به خاطر شما نتونستم فیلم رو تماشا کنم. گفتم میخواین پول بلیتشو بهتون پس بدم؟ زبونم دوباره باز شده بود. او لبخند زد. بدم نمیاد. البته نه با پول. شماره اتاقتون رو بیشتر ترجیح میدم. مایلم دوباره ببینمتون و بیام دیدنتون. با دوست دخترتون میخواین بیاین؟ دوست دخترم؟ آها، بیساده رو میگین؟ او دوست دخترم بود، اما حالا دیگه نیست. سرم را خم کردم تا لبخندم را پنهان سازم. از کی؟ از وقتی که شما رو دیدم. از همین امشب. بیساده هم خبر داره؟ نوک بینیش را خاران. به زودی خبردار میشه. F101 مرمی، شماره اتاقمه. این کلمات با رضایت خودشون از دهانم خارج شدن. او کف دستهایش را به هم مالید و لبخند زد. گفت با من بیاین بریم تا جایی که ماشینم پارکه. از پیش را افتادم و به جایی که ماشینش پارک شده بود رفتیم. یک فولکس واگن بیتل که بعد از ازدواجمان به من تعلق گرفت. هنگامی که خواستم وارد ماشین شوم، او در را برایم گرفت. وقتی که خودش وارد ماشین شد پرسید میدونید به یک نفر یوروبایی که در را برای زنش باز میکنه چه میگن؟ نه، چی میگن؟ خب وقتی که مرد یوروبایی در ماشین رو برای زنش باز میکنه، یا زنش جدیده یا ماشینش جدیده. عین یه آدم سبک مغز ابله گفتم آه. وقتی که او ماشین را خاموش کرد گفت F101. ما به پارکینگ مرمی هال رسیده بودیم. در حالی که سعی می‌کردم نگاهم را از لب‌های او بگسلم سر تکان دادم. مغلوب شدم. در عوض لب‌های خودم گشوده شدند. ماشین ساکت و خاموش بود. صدای نفس زدن‌های خودم را از دهان می‌شنیدم. وقتی که دستش چانه‌ام را گرفت و صورتم را آنقدر کج کرد تا چشم در چشم شدیم، می توانستم مانعش شوم و دستش را کنار بزنم. اما دستش را کنار نزدم. چشمان پرسشگرش از من اجازت می طلبید. میدان گرانشش مرا به او نزدیکتر کرد. لبهایش لبهایم را لمس کرد. این اولین بوسه من بود. مسلماً پیش از این من آب دهان چند پسر دیگر را هم مزمزه کرده بودم و به گونه‌ای ناراحت کننده‌ای لبهایم را زیر فشار لبهای آنها له و لورده کرده بودم و با شگفتی از خودم پرسیده بودم که چرا این مردم زیر درختها در نقاط گوناگونی از محوطه دانشگاه هر شب لبهای یکدیگر را پرس می‌کردند؟ جواب سوالم را وقتی گرفتم که لبهای آکین را بر لبهای خودم احساس کردم. لبهایش زمان را متوقف ساخت. زبانش زبانم را به بازی گرفت تا زمانی که هر دو با هم به رقص درآمدند. هنگامی که او خود را عقب کشید، من نمی توانستم نام خود را به یاد بیاورم و نه هیچ چیز دیگری را. او گفت فردا میام یه سری بهتون میزنم. گیج زنان از ماشین پیاده شدم و خودم را به پلکانی که به مرمی هال منتهی میشد رساندم. او روز بعد پیدایش شد. روی تخت خوابم نشست و آنقدر به سمت عقب خم شد تا سرش بر روی قاب چوبی که در امتداد دیوار کشیده شده بود قرار گرفت.
آنجا را انگار خانه خودش میپنداشت، به گونه‌ای که گویی هر روز به آنجا میآمد و اجازه داشت که خیلی راحت به همین صورت روی تخت خواب من لم بدهد. احساس بد و ناراحت کننده‌ای به من دست داد. او هیچ چیزی نگفت، فقط با لبخندی که روی لب‌هایش می‌رقصید به من نگاه کرد. شدیداً تمایل داشتم که خلأ این سکوت را با کلمات پر کنم. سکوت برای من خلأی بود در جهان که می‌توانست همگیمان را در خود فرو کشد. مأموریت من مانع شدن از این خلأ مرگاور و پر کردن آن با کلمات و نجات جهان بود. من بی آنکه او از من خواسته باشد از خودم برایش گفتم. صاف و راست نشست، به سمت جلو خم شد و همه کلماتم را نوشید. به تدریج این احساس در من جان گرفت که انگار داشتم حقیقتی جاودانه را روشنگری می کردم. آکین چنان توانایی گوش سپردن به مردم و توانایی متمرکز ساختن چشم و گوشهایش را داشت که به شما این احساس را القا می کرد که هر آنچه که می گفتید مهم و حتی حیاتی بود. ساعت 10 صبح بود، هنوز خیلی زود بود، اما او باید به اتفاق مردان دیگری که برای ملاقات به خوابگاه آمده بودند آنجا را ترک می کرد. در حالی که قدم زنن تا ماشینش همراهیش می‌کردم متوجه شدم که او 4 ساعت را در اتاق من گذرانده بود و من هیچ چیزی مگر نامش را نمی‌دانستم. با این حال یه جورایی احساس می‌کردم که انگار می‌شناختمش. این را بعدها دریافتم که آکین هنگامی که دیگران به سمتش جلب می‌شدند توانایی این را داشت که خود را به خوبی با آنها قاطی کند. او از آن دست آدم‌هایی بود که بسیاری او را به عنوان یک دوست گرامی قبول داشتند. بسیاری از افراد بودند که حتی او را نمی‌شناختند، اما آنها هرگز نمی‌دانستند که او را نمی‌شناختند. این مسئله به من احساس خاصی می‌داد. همین آگاهی نسبت به اینکه آکین واقعاً هرگز به کسی اجازه نمی‌داد که او را بشناسد. هنگامی که به هم نزدیکتر شدیم و او متکلم وحده‌تر شد، به طوری که 4 ساعت یک کله حرف می‌زد، این احساس به من دست داد که گویی به ویژه‌ترین باشگاه‌های جهان راهنمایی شده بودم. باشگاهی که تنها دوتون و من اجازه ورود به آن را داشتیم. خیلی بعدتر متوجه شدم که آکین می‌تواند ساعت‌ها حرف بزند بی آنکه چیزی گفته باشد. او با این مهارت موفق شده بود در من این احساس را ایجاد کند که من بخشی از آن حلقه درونی بودم. من با آکین راجع به نقشه‌هایم حرف زدم. این نقشه را از همان ابتدای دبیرستان کشیدم. اییا آبیکه که در آن زمان جوانترین و محبوبترین زن پدرم بود، سر و پای مرا که لباس فرم مدرسه جدیدم را به تن داشتم برانداز کرده و گفته بود که نیازی نبود که به مدرسه بروم. زیرا من هم دست آخر مثل مادرم که شکمش را مردی بالا آورده بود که اصلاً قصدش ازدواج نبود، یک فاحشه از آب در می آمدم. هیچ کدام از زنان دیگر پدرم چیزی نگفتند و من دریافتم که ای آبیکه که تکیه‌اش بر موقعیت سوگلی بودنش بود از جانب همه آنها حرف زده بود، با اطمینان به اینکه اگر من تصمیم می‌گرفتم تا گزارش حرفایش را به پدرم رد کنم، او می‌توانست خودش را به راحتی از مخمصه بیرون بکشد. تا آن زمان من می‌خواستم بعد از دبیرستان با آرایشگرهای محل به شغل آرایشگری مشغول شوم. همان لحظه‌ای که این حرف از دهان آن زن خارج شد، من مصمم شدم که به دانشگاه بروم و تا وقت ازدواجم هم باکره باقی بمانم و دستمال خونی شب زفافم رو به عنوان گواه و مدرک به خانه پدرم بفرستم. حتی قبل از آن زمان هم این سنت را تنها عده قلیلی دنبال می‌کردند، اما من بر این رسم منسوخ شده مصر بودم. تا زمانش که رسید آن را توی صورت نامادری‌هایم پرتاب کنم.
در ذهن من این طرح یک اعلامیه بود. شرطی بود که من برای هر مردی که میخواست با من باشد روی میز میگذاشتم. یک جور همین است که هست، میخواهی بخواه، نمیخواهی نخواه. اما در مورد آکین من این را از او خواهش کردم. اگرچه پیش از اینکه از من تقاضای دوستی کند با هم چند بوسه‌ای رد و بدل کرده بودیم، اما پیشا پیش می‌دانستم که من اسیر آن صورتی لب‌هایش بودم. او قبول کرد که صبر کند. این انتظار بیهوده بود. پدرم کمی قبل از عروسی ما مرد. نامادری‌هایم هم بهانه‌ای برای شرکت نکردن در مراسم کلیسا پیدا کردند. هرچند نتوانستند از آیین عروسیم که به صورت سنتی در محوطه خانه برپا داشته شد طفره رود. هنگامی که بعد از تشریفات عروسی در کلیسا به خانه برگشتم تا منتظر آمدن یک هیئت نمایندگی از سوی خانواده آکین برای بردنم بمانم، خانه خالی بود. هیچ زنی از خویشاوندان در رکاب من تا الیشا نیامد. هیچ برادر یا خواهر جوانی برای اولین شب من به عنوان یک زن متأهل مرا همراهی نکرد. انگار که من نه تنها یتیم بودم که هیچ خویشاوندی هم نداشتم. شبی که دوتون بدون در زدن به اتاق من وارد شد و بی پرده حرفهایی برایم زد که من در موردشان کاملا کور بودم و بعد مثل یک جنایتکار محکوم با سری فرو افتاده از آنجا رفت، من یک بار دیگر آن تنهایی را که در زمان عروسیم احساس کرده بودم تجربه کردم. شسان را از خواب بیدار کردم. گفتم از مدرسه برایم بگو. ماما، وقت رفتن به مدرسه است؟ او هنوز خواب‌آلود بود. نه، فقط لازم داشتم که باهات حرف بزنم. لازم داشتم تا صداش رو بشنوم. این شخصی که تماما مال من بود، پسرم. من به صورتی غیر قابل تغییر و غیر قابل جایگزینی متعلق به او بودم. من مادرش بودم و او را می شناختم. او نمی توانست آنگونه که آکین به من نارو زده بود نارو بزند. او هنوز نمی توانست مرا گول بزند. حتی اگر هم گول می زد باز من همواره مال او بودم. ماما، میخوام بخوابم. بشین اینجا. او را روی زانوم کشیدم و محکم در آغوشش گرفتم. بگو ببینم چند تا دوست همکلاسی داری؟ ولم کن ماما. اعتراض کرد و با نیروی شگفت‌انگیزی خودش از من دور کرد و قلب زنان خود را به انتهای تخت خواب رساند و به خواب رفت. تنهایی همچون یک کفن به دورم پیچید. روزی که ایجیده به من گفت که شسان بیماری کمخونی داسی شکل دارد، من در اتاق هتلم در لاگوس، جایی در ایکیجا بودم. اگر توانسته بودم آنجا را بلافاصله به قصد الیشا ترک کرده بودم. اما به پایان جلسات برنامه ریزی شده کاری هنوز چند روز دیگر مانده بود. وقتی که ایجیده گفت که دکتر بلو از من خواسته که وقتی برگشتم به دیدارش بروم، فرض را بر این گرفتم که او حتما میخواست راجع به گزینه‌های درمان با من صحبت کند. من چیز چندانی از آن بیماری نمیدانستم تا همچون ایجیده که پشت تلفن این همه وحشت زده به نظر می رسید بترسم و وحشت کنم. به علم پزشکی ایمان داشتم. باور داشتم که اگر پول به اندازه کافی در این راه خرج کنم او حتما بهبودی می‌یافت و من برای این کار آماده بودم تا هر آنچه داشتم هزینه کنم. روزی که به الیشا رسیدم به بیمارستان به ملاقات دکتر بلو رفتم. به محض رسیدن به شهر بدون اینکه به خانه بروم مستقیما تا بیمارستان راندم. او تازه از کلینیک باز میگشت که من به دفتر کارش رسیدم. دکتر بلو در حالی که قفل در اتاقش را باز میکرد گفت: شما منو یادتون میاد؟ سعی کردم به یاد بیاورم که کجا یکدیگر را دیده بودیم، اما به یادم نیامد. گفتم نه.
و از پیش وارد دفترش شدم و روی صندلی که به من اشاره کرد نشستم. روپوش پزشکیش را بیرون آورد و پشت یک صندلی آویزان کرد. گفت سال گذشته برای گرفتن یک وام به بانک شما اومدم. شما خیلی به من کمک کردین. مطمئنم منو به یادتون نمیاد. گفتم متاسفم اما شما رو به جا نمیارم. آستینای پیرنش رو بالا زد. بسیار خوب، بسیار خوب. همسرتون به من گفتن که شما لاگوس تشریف داشتین. سفر چطور بود؟ عالی بود، واقعا خوب بود. متشکرم که میپرسین. نفس عمیقی کشید. حدس میزنم که خانومتون به شما گفته باشن که شسان بیماری کمخونی داسی شکل داره. سر تکان دادم. منتظر بودم که به من بگوید که چه باید انجام داد، که مرا آگاه کند و فهرستی از قواعدی را که لازم بود تا رعایت کنیم به من ارائه دهد. من مستقیما سر اصل موضوع میرم. آقا به نظرم شما باید بریم با خانمتون صحبت کنید. عینکشو برداشت و با یک دستمال شروع به تمیز کردن آن کرد. در نتایجی که برای آزمایشات ژنوتیپیه که برای پسرتون انجام دادیم اختلافاتی وجود داره. روی صندلیم به جلو خم شدم. مشتاق بودم که به حرفاش ادامه بده. برای یک لحظه کوتاه زیبا تصور کردم که او بعد از خروج ایجیده از دفتر کارش متوجه اشتباهی در نتایج آزمایش‌ها شده و اکنون میخواد به من بگه که به هر حال پسرمان حالش خوبه و هیچ مشکلی نیست. خب اول اجازه بدین تا براتون توضیح بدم که بیماری کمخونی داسی شکل چگونه عمل میکنه. این یه اختلال ارثیه که نیاز به 2 پدر و مادر داره که هر دو حداقل یک ژن سلول داسی شکل داشته باشن تا کودک بتونه اونو دریافت کنه. خب برای مثال خانم شما AS هست و این به این معناست که او دارای ژن سلول داسی شکله، اما چون او فقط یکی از اون ژن‌ها رو داره پس بیمار نیست و فقط میتونه ناقلش باشه و این یعنی این که اون میتونه این ژن رو به فرزندش منتقل کنه. اما فرزندش تنها زمانی دچار بیماری کمخونی داسی شکل خواهد شد که والد دیگر هم یعنی مرد ناقل این بیماری باشه. بنابراین شما نیاز به 2 نفر با ژنوتیپ AS یا یکی با ژنوتیپ AS و دیگری با ژنوتیپ SS دارین که بتونن امکان به دنیا آوردن فرزندی که SS هست رو فراهم کنید. آیا این چیزایی که گفتم براتون قابل درک بود؟ به نشانه تایید سر تکان دادم. حالا رسیدیم به اون اختلافاتی که راجع بهش صحبت می‌کردم. بعد از رسیدن نتایج شسان از آزمایشگاه نگاهی به پرونده شما انداختم و این اون چیزیه که دریافتم. آقا فقط خانم شماست که ژنوتیپ AS هست. خود شما ژنوتیپ AA هستید و این یعنی این که پسر شما هرگز نمیتونسته بیماری کمخونی داسی شکل داشته باشه. آقا من این مطلب رو مرد و مردونه برای شما میگم چون شما هنگام گرفتن وام به من خیلی یاری رسوندید. میدونین که منظور چیه؟ چی میخوام بگم؟ من میخوام با اطمینان کامل به شما بگم که شسان نمیتونه پسر شما باشه. اعضای بدنم شل شدن. صورتم رو با دستام پوشاندم و خودم رو آماده کردم تا ظاهری مقبول که بتونه با نگاه خیره و دلسوزانه دکتر هماهنگ باشه رو داشته باشم. منظورتون چیه؟ منظورتون از این چیزی که دارین میگین چیه؟ منظورتون اینه که این زن به من خیانت کرده؟ اینو جدی میگین؟ واقعا منظورتون اینه؟ وای خدای من میکشمش، به خدا قسم که میکشمش. صدایم رو تا آنجا که میشد بلند کردم و با مشت روی میز دکتر کوبیدم. آروم باشید آقا، باید شکیبا باشید و با این موضوع مثل یک مرد برخورد کنید. خب لطفاً آروم بگیرید. مرد باشید آقا، مرد باشید.
کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 13. مطمئن شدم که خودمو به اندازه کافی جلوی دکتر بلو عصبانی نشان داده بودم. من همان گونه رفتار کرده بودم که تصور میکردم هر مردی بعد از دریافتن اینکه بچه مال خودش نبود رفتار میکرد. مشت به دیوار کوبیدم، داد کشیدم و هنگام خروج از دفتر دکتر در رو محکم به هم کوبیدم. اما من میدانستم که شسان بچه خودم بود. عاشقش بودم. برای آینده‌اش نقشه میکشیدم. به نامش سهام خریداری کرده بودم. اغلب به اولین بطری آبجویی که در آینده برایش میخریدم فکر میکردم. سخت در انتظار روزی بودم که میتوانستم در باشگاه ورزشی به او پینگ پونگ بیاموزم. میدانستم که آن کسی که باید همه این چیزها را برایش انجام میداد من بودم. هیچ کس دیگری قرار نبود که این کارها را برایش سامان دهد. چیزهایی هستند که آزمایشات علمی نمیتوانند آنها را نشان دهند. چیزهایی مثل این واقعیت که مقام پدری بیشتر از اهدای اسپرم است. میدانستم که شسان پسر من بود. هیچ نتیجه آزمایشی هم نمیتوانست این را تغییر دهد. وانگهی من خودم از پیش میدانستم که دوتون دهنده و اهدا کننده اسپرم بود و باور من در مورد آن کاری که او برایم انجام داد این بود که اهدای اسپرم. میدانستم که دوتون هرگز ادعای این که پدرش شسان بود نمی کرد و به همین دلیل بود که وقتی سرانجام این واقعیت را پذیرفتم که کسی باید همسرم را باردار کند به سراغ او رفتم. بعد از اینکه نقشم را برای دوتون مطرح کردم او گفت برادر جون تو چی داری میگی؟ گفتم تو فقط کافیه که یه آخر هفته وقت تو صرف این کار کنی. هفته آینده تخمک گذاری خواهد کرد. دیجیده؟ او راجع به این چیزایی که داری میگی خبر داره؟ طوری نگاهم کرد که انگار میخواست روی فرش سبز رنگی که کف اتاق پذیرایی خانش پهن بود بالا بیاره. بله. ولی واقعیت این بود که من راجع به این موضوع اصلا با ایجاده حرفی نزده بودم. فقط میخواستم که دوتون به نقشم پاسخ مثبت بده تا به رخت خواب برم و این قضیه رو به فراموشی بسپرم. برادرم از جاش برخاست و به طرف پنجره رفت و به شبی که نه ستارگان و نه تیر چراغ برق‌ها به اون روشنایی میبخشیدن نگاه کرد. نمیتوانستم چهرش رو به وضوح ببینم. شمی که در وسط میز بود خیلی سریع میسوخت. برادر آکین، با تمام احترامی که نسبت به تو قائلم، ولی این چیزی که تو داری میگی مزخرفه. که چی؟ نه من نمیتونم این کار انجام بدم. اصلا یه همچی کاری رو نخواهم کرد. این کار سرتاپا اشتباهه. این را که گفت به من پشت کرد و مثل زمانهایی که مضطرب و نگران بود با دستهایش هوا را چاک چاک کرد. دلم میخواست بخندم. توتون اشتباه بود. برو به جهنم. او کسی بود که با یک مادر و دختر همزمان قرار ملاقات میگذاشت. همیشه یه عالمه دوست دختر تو آستین داشت. یکی از آنها حتی همکار زن بیچارش بود. حالا نشسته بود از کار اشتباه با من حرف میزد. لعنتی، من که نمیخوام بهش تجاوز کنی. فقط یه بار باردارش کن و تموم. من که مشکلمو بهت گفتم. میخوای بهت التماس کنم؟ آخه این کار کراهت داره. اون زن توه. زنته. تو میخوای من با زن برادرم بخوابم؟ زن برادر بزرگم؟ نه، من نمیتونم. راه دیگه هم وجود داره. دوتون، تو تنها کسی هستی که من میتونم ازش بخوام. تو تنها برادر منی. میخوای که من برم و از یه غریبه اینو بخوام؟ او با دست چندین بار به این ور و آن ور ضربه زد. به رانش، به دیوار، به صفحه تلویزیون خاموش. بیداری وجدانش مرا شگفت زده میکرد.
انتظار داشتم که این پیشنهاد منو در هوا برباید، اما هیچ فکر نمی‌کردم که این گونه در هم بشکند، این گونه به هراسد. ولی برای چی؟ مگه او دوتون نبود؟ گفت بسیار خوب. او حامله شد. بعدش دیگه بچه نمیخوای؟ خب اگه همه چیزا خوب برنامه‌ریزی کنیم، برای هر بچه یه هفته کافیه. برای اینکه همه چی برابر بشه، 3 تا بچه خوبه. مستقیم توی چشمانم نگاه کرد. چهرم را کاوید و به یکباره روی یک صندلی فرو افتاد. تو در این مورد قبلا فکراتو کردی. خیلی وقته که به این موضوع فکر کردی. صداش مرا به چیزهای بسیاری متهم می‌ساخت. من این کارو به خاطر اون میخوام انجام بدم. گفت من حتی به این خاطرم نمیتونم این کار انجام بدم. شاید همون یه غریبه بهتر باشه. چرا من داستان رو براش نقل کردم؟ شاید بخشی از وجود من میدانست که درد و رنج ایجیده میتونست او را تحت تاثیر قرار بده و اگر برادرم اول او را ملاقات کرده بود و این آگاهی را از معاشرت طولانی با او کسب کرده بود، داستان شکل متفاوت‌تری پیدا می‌کرد. شاید چون در آن زمان به اینکه چه چیزی سبب وحشت دوتون میشد و چه چیزی بود که او نمیتوانست آن را نزد خودش اعتراف کند اطلاع داشتم و آن این بود که برای او موضوع ایجیده هرگز نمیتوانست فقط هماغوشی باشد، زیرا بخشی از وجود او همیشه ایجیده را خواسته بود. با او از قضیه بچه معجزه حرف زدم، از تلفنی که بیمارستان به من زده بود، از پرستاری که مسئول زنان باردار بود و به التماس از من میخواست تا بروم و دست زنم را بگیرم و به خانه ببرم. برایش از روزی که به کلاس بارداری رفتم گفتم و نگاه زخم خورده ایجیده را وصف کردم که چگونه هنگام بردن او از کلاس به میله وسط راهروی بیمارستان چسبیده بود و دستش را ول نمی‌کرد و نمی‌گذاشت دامن لنگی‌اش را که از دور بدنش باز شده بود و افتاده بود ببندم. در مورد این صحنه آنقدر با او صحبت کردم که او توانست ایجیده را با پیراهن آنکارا و زیردامنی توری و دامن لنگی‌اش که مثل پوست رها شده مار در پایین پایش افتاده بود در ذهن به تصویر بکشد. به او گفتم که ایجیده تا چه مدت به همین حال باقی ماند تا کلاس بارداری به اتمام رسید و زنان باردار از کلاس بیرون آمدند. برخی با گام‌های سریع و نگاه‌های دزدانه از کنارش گذشتند و برخی هم به محض نزدیک شدن به او راهشان را کج کردند و راهی خانه‌هایشان شدند. برادرم پرسید داره دیوونه میشه؟ شروع کرده یه روانپزشک ببینه. الان حالش خوبه، اما میتونه فردا از خواب بیدار بشه و دوباره بگه که ویارش شروع شده. نه من نمیتونم. برادرم ایستاد و به سمت پنجره رفت. گفتم دوتون من دارم راجع به همخوابگی با ایجیده حرف میزنم، با زن زیبایم. آب دهانم را فرو دادم. احساس کردم که توپی آهنی به زور از گلویم پایین رفت. برادرم این پا و آن پا شد. میتوانستم او را ببینم که چگونه با سنش بی اختیار و ناگهانی به طرف پنجره رانده شد و هنوز هیچ نشده بود در الیشا بود، در اتاق خواب ما و داشت ترتیب زن منو میداد. برادر جون این عمل خیلی شنیعه، کراهت داره. گفتم خب توصیه‌ای به من بده، بگو چی کار کنم. گفت برادر جون ایجیده میدونه که تو الان اینجایی؟ میدونه که من در لاگوسم. دوتون تو چرا این بحث رو کشش میدی؟ مگه این موضوع با این همه دختری که باهاشون هستی تفاوتی میکنه؟ این نهایتش فقط 5 بار همخوابگی و تمام. او طوری که گویی با تکرار آن کلمات واقعیتشان را امتحان میکرد به ملایمت گفت این فقط میتونه یک همخوابگی باشه.
آکین از حضور شسان در اتاق خوابمان آزرده و ناراحت بود. چه می‌خواست بیمار تشخیص داده شده باشد، چه نباشد. او گفت: من میخوام هر وقت و هر جور که دلم خواست نوازشت کنم. این بچه دیگه خیلی بزرگ شده. همه کاری که میکنیم تو ذهنش میمونه و بعد به یادش میاد. خواستم رک و پوسکنده توی صورتش بخندم. آخه مگه ما چی کار میکردیم؟ گفتم فعلا اولویت با سلامتی شسانه، نه نوازش کردن. لب و لوچش آویزون شد و قهر کرد. اهمیتی ندادم. دیگر نمیخواستم که هرگز دستهایش روی بدنم قرار گیرد. نیرنگ و فریبکاریش تکه پارم میکرد. اما وقت سر کله زدن و مقابله کردن باهاشو نداشتم. شسان به من نیاز داشت. به هر آنچه که در وجودم بود نیاز داشت. تا اینکه زنده بمونه. جنگیدن با آکین بر سر افشاگری‌های دوتون اتلاف انرژی غیر ضروری بود. از بعد از تشخیص بیماری شسان وجود من با آدرنالین به تپش و جنب و جوش در می آمد. روزهایم به مطالعه فتوکپی جراید پزشکی که دکتر معالج شسان به من قرض داده بود می گذشت. سرم انباشته از تصاویر مربوط به هموگلوبین و سلولهای داسی شکل بود. یاد گرفتم که چگونه با تبسنج درجه‌ای حرارت شسان را بگیرم و کمی هم آموزش پرستاری را مد نظر قرار دهم. تنها چیزی که در واقع مرا از ادامه آن باز می داشت وقت اندکی بود که برنامه زمانبندی شده آموزش پرستاری برای رسیدگی به شسان برایم باقی می گذاشت. بارها در نیمه‌های شب خیس عرق از خواب پریدم بی آنکه توان یادآوری کابوس‌هایی را که سبب شده بودند تا صاف و راست توی رخت خواب بنشینم داشته باشم. بعد از چند ماه دوباره شروع کردم به نفس کشیدن. شسان مثل همیشه سالم و تندرست بود و همچنان خودش را وارونه به نرده‌های پلکان آویزان می‌کرد و بی هیچ دلیل خاصی دور تا دور خانه می‌دوید. در مدرسه نیز شاگرد خوبی بود و حتی رتبه دوم کلاس به حساب می آمد. اولین بحران نفسم را گرفت. شسان وقتی که از مدرسه به خانه بازگشت گفت که سرش درد میکنه. به او شربت استامینوفن دادم و او را بردم و روی نیمکت اتاق پذیرایی خواباندم. شب که برای شام صدایش کردم پاسخی نداد. وقتی که آکین ما را به بیمارستان میرسان توی دلم از خدا مدد میطلبیدم و به او استغاثه میکردم. خواهش میکنم، التماس میکنم. نمیتوانستم ذهنم را به موضوعی منطقی معطوف کنم. ماشین به سرعت میرفت. در گوشه از مغزم اهریمنی به من اطمینان میداد که ما به سمت مخالف بیمارستان میراندیم و از آن دورتر میشدیم. سر آکین فریاد میکشیدم: سریعتر، تندتر برون. میدونی کجا داریم میریم؟ شسان را تهدید میکردم: پسر میکشمت اگه بمیری. هنوز آکین درست حسابی توقف نکرده بود که تلو خوران از ماشین پایین پریدم و به سمت اولین ساختمان دویدم. پرستاری کوشید تا شسان را از دستم بگیره، اما همچنان فریاد میکشیدم شسان را محکم گرفتم. آکین گفت: بذار ببرنش. گذاشتم تا پرستار او را ببرد. وقتی که خواستیم دنبالش برویم سرپرست بخش مانعمان شد. آن زن را از پشت سر تهدید کردم و گفتم که وای به حالش اگه اتفاقی برای بچم بیفته. طول راهرو را بالا و پایین کردم. تنها بودم. آکین جایی برای پذیرش او مشغول پر کردن فرم بود. بار دیگر به خدا التجا بردم. بعد تهدیدش کردم: اگر من خواهم کرد، قول میدم که این کار را خواهم کرد. در آن لحظه از خدا متنفر بودم. آرزو میکردم میتوانستم او را ببینم و قلبش را از سینه بیرون بکشم.
مگر من چه کارش کرده بودم؟ یعنی آیا من استحقاق کمی شادی نداشتم؟ مادرم، اولامیده، حالا هم شسان؟ روزها به آرامی سپری می شدن. هر دقیقهش باردار امیدی و هر ثانیه‌اش مصیبتی پرتنش و مملو از دلهره بود. مامی به بیمارستان آمد و تمام شب کنارم نشست. فردای روز بعدش پیش از رفتن به من یادآوری کرد که باید قوی باشم چون یک مادر بودم. در کنار تخت شسان نشستم به تماشایش، به انتظارش، به جستجوی ضعیفترین علامتی که نشان از تصمیم او برای بازگشت به نزد من باشد. هیچ علامتی به چشم نمیخورد. میترسیدم به او دست بزنم. ترسم از این بود که مبادا لمس من او را به مسیری ناشناخته بکشد. دور از من، برای همیشه. روز سوم به زانو درآمدم و از او با کلماتی که فقط خودم میتوانستم بشنوم به التماس پرداختم. به من رحم کن. نرو. خواهش میکنم. با من بمان. به دستشویی میدویدم و دوان دوان برمیگشتم. نه غذا میخوردم و نه حمام میکردم. روز ششم او بیدار شد. با فریاد طلب دکتر کردم. اگرچه او مشغول سرکشی در همان بخش و رسیدگی به بیماری بود که در همسایگی شسان بستری بود. ماما بوی بد میده. این اولین کلماتی بود که پسرم بعد از به هوش آمدن بر زبان راند. هنوز هم آن را به یاد میآورم. یک هفته بعد از مرخصی شسان از بیمارستان مادر شوهرم به دیدارمان آمد. او با بی‌توجهی و با حرکت دست به سلام و احوالپرسی آکین پاسخ داد و هنگامی که به او نوشیدنی تعارف کردم سر تکان داد. مامی به محض قرار گرفتن روی یک صندلی گفت این بچه یک آبیکوست. از روزی که به بیمارستان به عیادت این بچه اومدم به بیماریش فکر کردم. آکین گفت این فقط یه بیماریه مامی. این بیماری هم اسم داره هم روش درمون. آبیکو نیست. مامی خورناس کشید. مرهمی براش دارن؟ میتونن خوبش کنن؟ آکین گفت میتونن معالجش کنن. مرهم براش دارن؟ میبینی؟ خودت داری سر تکون میدی. این یعنی این که این بچه یک آبیکوه. من در طول عمرم خیلی از این بچه ها رو دیدم. این همینه. کاریشم نمیشه کرد. ببین این بچه ها با دنیای ارواح قول و قرار بستن که زود بمیرن. بگذارید بهتون بگم پیوند این بچه ها با دنیای ارواح از فولاد هم محکم تره. شماها فکر میکنین که این بیمارستانتون میتونن برای اون کاری بکنن؟ ما باید کاری بکنیم. آکین پیشانیش را با دست پوشان طوری که انگار دچار یک سردرد عصبی شده باشد. این فقط یه بیماری مامی. درمون هم داره و هیچ ربطی به ارواح نداره. خب شماها به مدرسه سفیدپوست ها رفتین و من نرفتم. اما ما به اندازه کافی مدرسه هاتون رو دیدیم و دستگیرمون شده که تو این مدرسه ها هیچ فضیلتی نیست. کار خیلی از شماها احمقانه است. مثل همین برنامه ریزی برای مداوا وقتی که مرهمش جای دیگه ایه. مامی داری میگی من دیوونم؟ میدیدم که ناراحتی آکین داشت به خشم بدل میگشت. مامی طوری به او چشم قره رفت که خودش پاسخ بله‌ای پرطنین بود و بعد به سمت من چرخید. تو با من حرف بزن. دخترم تو چی فکر میکنی؟ ما باید همینطوری دست بگذاریم روی دست و بشینیم تا دکترها دردی که درمونش رو نمیشناسن مداوا کنن در حالی که ما راه دیگه هم برای رفتن داریم؟ راهی دیگه دخترم. همه دنیا اینو میدونن که راههای زیادی هست که سر از بازار در میاره. اما این سفید پوستا شماها رو اغوا کردن. بهتون میگن که راه اونا تنها راهه. او درنگی کرد و به آکین که به سقف خیره شده بود نگاهی انداخت.
بعضیا بدون اینکه خودشون برن دنبالش رو تحقیق کنن احمقانه باور دارن که حق با خودشونه. خدا همشون رو نجات بده. آکین گفت هرچی دوست داری بگو مامی. من پسرمو پیش هیچ کدوم از این شیادایی که میگی نمیبرم. به این آکینی که نمیدونه حاملگی یعنی چی و چه حسی داره نگاه کن. ببین چجور حرف میزنه. دخترم محلی به این حرفاش نذاری یا این تویی که باید تصمیم بگیری، چون تویی که میدونی وقت زایمون به زانو افتادن یعنی چی. فکر میکنی مردم بی خود میگن که هیچ خدایی مثل مادر نیست؟ مسلمه که فکر میکنی این حرف بی خودیه. این روزا دیگه هیچ کس پیدا نمیشه که این پندها رو آویزه گوشش کنه. شسان مادر جون، خوب گوشاتو باز کن و به این ضرب المثل خوب گوش کن. هیچ خدایی مثل مادر نیست، چون هیچ کس نمیتونه غیر از اون از بچه‌ای که در تنگنا و اضطرابه محافظت کنه. ایجیده دخترم، این تویی که برای بچت تصمیم بگیری، نه آکین که میخواد با سرنگ آبیکو رو مداوا کنه. بعد دوتون آمد. بوی گند الکل میداد. مامی شما هم که اینجایین؟ شسان روی زانوی مادر بزرگش بول خورد و سجاف لباسم رو گرفت و کشید. آبیکو چیه؟ گفتم یه نوع بازیه. میتونیم آبیکو بازی کنیم؟ گفتم نه بازی خوبی نیست. دوتون دور مادرش میچرخید و آوازهای کودکانه میخواند. بعبع بره سیاه، بعبع بره سیاه. مامی پرسید چرا این پسر من مثل بز بعبع میکنه؟ آکین گفت داره آواز میخونه، یه آواز انگلیسیه. مامی آهی کشید و سر تکان داد. میتونم مثل یک قورباغه بجهم. میتونم مثل یک قورباغه بجهم. این بار دوتون آوازش را به یوروبایی خواند و نیازی به ترجمه آن برای مامی نبود. آکین منو اینجوری نگاه نکن. کاری برای برادرت بکن. اگرچه شوهرم چیز جدیدی برای گفتن نداشت، اما از این فرصت استفاده کرد تا موضوع را از بیماری شسان به بیکاری دوتون هدایت کند و اینکه چه کارها میکرد و چه نقشه‌هایی برای حل این مسئله داشت. دوتون مثل یک کودک دور اتاق پذیرایی جست و خیز کرد و آوازهای کودکانه خواند. شسان نیز با او دم گرفت و از پیش راه افتاد. تو باغ کیه؟ یه دختر خوشگل. میتونم بیام ببینمش؟ نه نه نه. دوتون مقابل من ایستاد و در حالت مستی با یک دست من را از روی صندلی‌ام بلند کرد و به سوی خودش کشید و دست دیگرش سینه‌هایم را چسبید. سعی کردم خودم را از دستش بیرون بکشم، اما او مرا محکم گرفته بود. آکین او را هل داد و دوتون خنده کنان روی یک صندلی افتاد. مامی دستش را روی سینه چپش گذاشت. تو گویی میخواست مانع از ترکیدن و بیرون پریدن قلبش شود و فریاد زد اه چه اندشاور و نفرت انگیزه. آکین گفت این از فرمایشات الکله. مامی گفت خانومم لطفاً عصبانی نشو. آکین رو به من کرد و گفت او که عصبانی نیست، خودش میدونه که این از فرمایشات الکله، مگه نه؟ او طوری که انگار دندانش را میجوید از ضلعی در آرواره‌اش شلوسف شد. دستهایش مشت شدند و رگ‌های گردنش بیرون زدند. هرچند مادرش داشت چیزی به او میگفت، اما نگاه او به من خیره ماند. او منتظر پاسخی از جانب من بود تا اطمینان یابد که این اتفاق واقعاً زایده الکل بود. روی یک صندلی نشستم و فکر کردم که با آن حقایقی که دوتون برایم اعتراف کرده بود، او حق نداشت عصبانی باشد. اما دیگر چندان نیرو و انرژی در من باقی نمانده بود تا به احساس آکین توجهی نشان دهم. آنچه اهمیت داشت فقط و فقط شسان بود. پسرم تنها چیزی بود که برایم باقی مانده بود. رفتم دنبال شسان
به بهداری مدرسه فرانسیسکن‌ها تا او را به بیمارستان ببرم. یکی از پرستارهایی که خود یک راهبه بود و ساعت خدمتش بود با من به بیمارستان آمد و پسرم را در بغل گرفت و برایش دعاهایی که نمی‌شناختم خواند. تنها جمله‌هایی که از آن دعا می‌شناختم مربوط به نیایش پروردگار بود. ای پدر ما که در آسمانی، نام تو مقدس باد. جملات او خیلی زود ناله شسان را درآورد. او وول می‌زد به گونه‌ای که انگار می‌خواست از کالبد خودش بیرون بگریزد. ناله‌هایش برای جسمی به این ریزنقشی بسیار دردآور بود. تا از عرض خیابان گذشتیم و به جاده وسلیگیلد رسیدیم، صدایش گرفت و دورگه شد. راهبه او را بغل گرفته بود و در حالی که من جلوتر از او به سمت بخش مربوطه می‌دویدم، دنبالم می‌آمد. پرستاری که شیک مرا شناخت و ما را بلافاصله به جانب تختی که باید بستری میشد برد. راهبه کنارمان در پای تخت ایستاد و به خواندن دعا مشغول شد. پادشاهی تو بیاید، اراده تو چنانچه که در آسمان انجام می شود بر زمین نیز به انجام رسد. نان روزانه ما را امروز به ما عطا فرما. تا حد ممکن به تخت نزدیک شدم. میخواستم صدایش را در وجودم حس کنم و درد ناگفته‌ای را که تحمل میکرد به درون خودم بکشم. بارها آن را شنیده بودم. این صدا ذهنم را پژمرده بود و رویاهایم را به بازی گرفته بود. او چشمانش را بسته بود و مثل توپ محکم در خودش گره خورده بود و دکترها و پرستارها می‌کوشیدند تا او را باز کنند. او نامم را ناله می‌کرد. ماما، ماما. هر صدای شکسته‌ای مثل میخی بود که به قلب من فرو می‌رفت. چقدر دلم می‌خواست به هر شکلی که ممکن بود جلوی درد کشیدنش را بگیرم، اما نمی‌توانستم. خانم آجایی، لطفاً دستشو بگیرین. به تخت چسبیدم. او با قدرتی که درد آن را تحریک کرده بود دستم را محکم گرفت و بند انگشت‌هایم را در هم فشرد. با آگاهی از اینکه این فقط گوشه کوچکی از عذابی بود که او متحمل می‌شد، از این دردی که به دستم وارد شد با طیب خاطر استقبال کردم. امیدوار بودم که با گرفتن دستم او می‌توانست درد و رنجش را به من منتقل کند و از آن خلاصی یابد. این زمان را خوب به یاد می‌آورم، زیرا آن راهبه به همراهمان به بیمارستان آمد. حالا دیگر شسان را به کرات در بیمارستان بستری می‌کردند و روزها همه مثل هم بود و نمی‌شد از هم متمایزشان کرد. حضور آن راهبه در آن ردای بژرنگش سبب چشمگیر شدن این خاطره گردیده است. طولی نکشید که دکترها از من و راهبه خواستند که بیرون منتظر بمانیم و به گروه خویشاوندانی که نشسته بودند یا قدم می‌زدند بپیوندیم. به همنشینان دره سایه مرگ که در انتظار آمدن سپیدپوشی بودند که بیاید و سرنوشتشان را بازگو کند. راهبه دستم را گرفت و مرا به سمت یک نیمکت چوبی برد و در کنارم نشست. ما نشستیم. راهبه به دعا و نیایش مشغول شد و من به فکر مقدار و اندازه‌ای که باید سرزنش می شدم. فضای چندانی برای گریز از احساس گناهی که نسبت به شسان می کردم وجود نداشت و حتی تلاشی هم برای گریز از آن به خرج نمی دادم. این قضیه را از این دیدگاه می دیدم. مقصر 50% دردهای او من بودم. من عامل بیماری او بودم. این من بودم که ژن داسی شکل را به او منتقل کردم. جسم من بود که این کاستی را در کالبد او نهاد. من از نومیدی شانه خالی نکردم. از درد خودم را پنهان نساختم. منصفانه این بود که در آنچه مسببش بودم شریک باشم. من امکان مرگ او را در نظر نگرفتم و آن را رد کردم.
من از شسان دست نکشیدم و تسلیم نشدم. او را در قلبم حفظ کردم. خودم را متقاعد ساختم که او جان به در می برد و از پس تمام این رنج و دردها بر می آمد. از پس دردهایی که او را به فریاد وامی داشتند و تا آنجا پیش می رفت که صدایش می گرفت و دورگه می شد. از پس آن تزریق‌ها و مسکن‌هایی که به بدنش تلمبه می شد. من حتی یک بار هم برایش آرزوی مرگ نکردم تا از این همه دردی که متحمل می شد رهایی یابد. تنها دعای من این بود که او از همه اینها جان به در برد و به زندگی ادامه دهد. دکترها به ما گفته بودند که بیمارانی بودند که با وجود بیماری SCD عمر کامل و طولانی کرده بودند و تا جایی که به من مربوط میشد هیچ دلیلی وجود نداشت که پسر من جز یکی از این افراد نباشد. خودم را قانع ساختم که او واقعا جان به در می برد. زیرا استحقاقش را داشت، چون چنین میخواست، چون شهامتش را داشت و علیرغم همه چیز تشنه زیستن بود. اما این به خاطر این نیز بود که پیشاپیش میدانستم که دیگر تاب از دست دادن فرزند دیگری را نداشتم. حتی قادر نبودم به آن فکر کنم. میدانستم که مرگ او مرگ خودم بود. آن راهبه در طول 2 هفته‌ای که شسان در بیمارستان سپری کرد هر روز به عیادتش آمد. روزی که او سرانجام از بیمارستان مرخص شد، هنگام خارج شدن از بخش آکین کوشید تا او را بغل کند. اما او به سرعت از زیر دستش گریخت و جلوتر از همه ما به سوی ماشین دوید. او خنده‌ای سر داد و دستهای کوچکش را به سمت جلو دراز کرد و تلاش کرد تا پروانه سرخ رنگی را که جلوی رویش در پرواز بود بگیرد. دکتر گفت: آقای آجایی، شما آقای آجایی هستید، همینطوره؟ بسیار خوب، بسیار خوب. او در حال حاضر به معالجات واکنش نشون میده. 1 ساعت دیگه یا کمی بیشتر میتونید برید ببینیدش. وقتش که رسید خبرتون میکنم. فعلا منو ببخشید. برگشتم به راهرویی که من و ایجیده روی نیمکتی در آنجا نشسته بودیم. ایجیده دستهایش رو روی شکم برآمده‌اش قلاب کرده بود و در طول راهرو قدم میزد. ایجیده بیا بگی بشین، مشکلی نیست. دست دور شانه‌اش انداختم و او را به جانب نیمکتی راهنمایی کردم. از دستشویی که برمیگشتم به یکی از دکترهای شسان برخوردم. میگه شسان داره به معالجات واکنش نشون میده. به زودی میتونیم بریم ببینیمش. حالا آروم باشه؟ او آهی کشید و به من تکیه داد و سرش را روی شانه‌ام انداخت. خدا را شکر. وقتی که رفتی بچه دوباره شروع کرد به لگد زدن. دستم را روی شکمش گذاشتم. خنده ملایمی سر داد. متاسفم، الان دیگه لگد نمیزنه. این منصفانه نیست. من کمی به ایجیده نزدیکتر شدم تا جا برای پیرمردی که به آنجا آمده بود باز شود و بتواند روی نیمکت بنشیند. میخوای تو بری خونه صبحانه بخوری؟ من اینجا منتظر میمونم. لایی، هرگز من بدون بچم هیچ جا نمیرم. ایجیده او حالش خوب میشه، نگرانش نباش. تو لازمه بری خونه و یه چیزی بخوری. از جام بلند شدم. بذار برم از دستفروش بیرون بیمارستان یه چیزی برات بگیرم. چی میخوای؟ شاید یکم نون. میرم و زود برمیگردم. ایجیده و من نیمه‌های شب بیدار شده بودیم و دیده بودیم که شسان از شدت درد به خودش میپیچه. کارش به بیمارستان کشید و ساعت 3 صبح نشده ما به آنجا رسیدیم. خورشید تازه داشت میدمید که من از دروازه عابر پیاده بیمارستان بر پیاده‌رو قدم گذاشتم. اغلب دکه‌های چوبی که دسته دسته نزدیک به ورودی بیمارستان مستقر بودند خالی بودند و من ناچار شدم به خیابان ایجوفی بروم تا از یک زن دستفروش 2 قرص نان بخرم.
هنگامی که دکتری را که پیشتر دیده بودم به ما نزدیک شد، ایجده هنوز مشغول خوردن بود. وقتی که نزدیکتر شد از جایمان برخاستیم و ایستادیم. او گفت لطفاً با من بیاین، مایلم باهاتون صحبت کنم. ایجده نانش را روی نیمکت انداخت و ما به اتفاق دکتر به جانب بالای راهرو راه افتادیم. دکتر ایستاد، نگاه کوتاهی به شکم ایجده انداخت. نه، منظورم فقط شوهر شماست. خانم لطفاً شما بریم بشینین، من لازمه که فقط با ایشون تنها صحبت کنم. ایجده گفت فقط با اون؟ به من احتیاجی نیست؟ خیر خانم، من فقط چند سوال از همسرتون دارم. خیلی طول نمیکشه، زود برمیگرده پیشتون. در حالی که من و دکتر به راهمان ادامه میدادیم، ایجده لخلخ کنان به سوی نیمکت بازگشت. وقتی که ما به انتهای راهرو رسیدیم، من همچنان میتوانستم صدای گام‌های او را بشنوم. آقای آجایی، نمیدونم چطور باید بگم. او چیزی نزدیک به 1 دقیقه به کف راهرو نگاه کرد. وقتی که سرش را بلند کرد، چشمانش سرخ شده بودند. این برای اولین باره که من را به بخش اطفال فرا می‌خوانند. من همین پارسال دکترایم را گرفتم و متخصص بیماری اطفال نیستم. خانم دکتری که پزشک ارشد اینجاست، ایشون هم حاضر بودند وقتی که تلاش کردیم تا زندگی شسان را نجات بدیم. خانم دکتر باز هم رفتن به دستشویی. اسمشون دکتر بلوسه. گمونم دکتر بلوس اسهال گرفته. شاید بهتر باشه که منتظرشون باشیم. من خیلی متاسفم. شما چی دارین به من میگی؟ او با پشت دستش چشمهایش رو مالید و آه کشید. نتونستیم نجاتش بدیم. متاسفم. اونو از دست دادیم. هنوز هم تا امروز به آن شیوهی که او به من گفت شسان را از دست داده بودند فکر میکنم. او طوری این را میگفت که انگار شسان رفته بود پشت قفسه پرونده ها قایم شده بود و همچنان شانسی برای پیدا کردن و بازگرداندن او وجود داشت. برگشتم پیش ایجیده و بهش گفتم حالش داره بهتر میشه. کی میتونیم ببینیمش؟ هنوز نمیشه. میخوان 1-2 ساعت دیگه اونو زیر نظر داشته باشن. بعدش میتونیم بریم ببینیمش. اخمهایش رو در هم کرد. 2 ساعت؟ خب چرا میخواست فقط با تو تنها حرف بزنه؟ خونه ابودو داریم؟ ابودو؟ سرش رو خاران. بله چطور مگه؟ از ما خواست براش خورشت ابودو ببریم تا چون وقتی این یه غذای مغذیه دکتر فکر میکنه که خیلی بهش کمک خواهد کرد. بیا بریم خونه. برای چی؟ ایجیده حالا باید بریم دنبال ابودو. ما که نمیتونیم تا 2 ساعت دیگه اونو ببینیم. بیا سریع بریم خورشت رو تهیه کنیم و بعد که برگشتیم میذارن ببینیمش. ایجیده لبهایش رو روی هم فشرد. همطور که به جانب پارکینگ بیمارستان میرفتیم او مرتب سرش را بر میگرداند و به بخشی که شسان در آن بستری بود نظر میانداخت. همچنان که به طرف خانه میراندم بهترین راهی که میتوانستم به ایجیده بگویم که بچه‌مون مرده بود میاندیشیدم. پیش از هدایت ماشین به بیرون از بیمارستان میدانستم که این سخت‌ترین کاری بود که تاکنون انجام داده بودم. وقتی که ماشین را کنار خانه پارک کردم، ایجده دستش را روی زانویم گذاشت. از وقتی که از بیمارستان بیرون اومدیم حتی 1 کلمه هم حرف نزدی. مسئله چیه؟ دکتر چی گفت؟ احتمالاً وقتی که می‌کوشیدم تا دلیل موجه و قابل قبولی برایش بیاورم، از روش نگاه کردنم، از درون چشمانم چیزی خوانده بود. موضوع شسان ابی؟ این قضیه ابودو دروغ بود؟ تو فقط میخواستی من از بیمارستان بیرون بکشی؟ چی شده؟ زانوم رو چنگ زد و محکم گرفت. ابی، پسرم مرده؟ نمیتوانستم دروغ بگویم. نمیتوانستم حقیقتش رو بگویم. حتی نیروی بیان کردن 1 کلمه را هم نداشتم. فقط به او خیره شدم. آکین،
شسان مرده؟ نمیتوانستم سر تکان دهم. ضعف کرده بودم. از پا در آمده بودم. من حتی سعی نکردم تا او را که سر روی داشبورد گذاشت و گریست در آغوش بگیرم. فردای آن روز مامی برای گرفتن اجازه آمد. تند و سریع تسلیتی گفت و رفت و کنار ایجیده روی تخت خواب نشست. فقط چند تا علامت کوچک روی بدنش. صدایش را پایین آورد. هی چند تا هم تازیانه. همین. مامی، من که گفتم نه. هیچ نیازی به این کارها نیست. آنچه را که میگفت باورم نمیشد. به طوری که کم مانده بود از او بخواهم که از خانه‌ام برود بیرون. مامی گفت برای دفعه بعد خیالمون راحت خواهد بود. وقتی ایجیده صاحب یه بچه دیگه میشه خاطرمون جمع خواهد بود. گفتم نه. نمیشنوی چی میگم؟ این رسم و سنت را میشناختم. لازم نبود تا آن را برایم شرح دهد. باید بر بدن آیکو تازیانه میزدند تا جایش روی بدن او میماند و بار دیگر که تولد مییافت از علائم روی بدنش میفهمیدند که او همان کودکی بود که مرده بود و بازگشته بود تا سبب رنج و شکنجه مادرش را فراهم کند. من نمیخواستم که با این تشریفات مذهبی بر تن پسرم اثر زخمی به جا ماند، زیرا باور نداشتم که او یک روح پلید بود. من هرگز به آیکو اعتقاد نداشتم. آیکو، آیکو، آنقدر گفتم که زبانم مو در آورد. اما تو گفتی این پیرزنه چی میدونه؟ چی میفهمه؟ آکین تو یه مردی، فقط یه مرد، تو چی میدونی؟ بگو. گاهی شده که آبستن باشی؟ هیچ وقت شده بچه‌تو زیر سینت بگیری و مردنشو تماشا کنی؟ تنها چیزی که تو میدونی یه مشت انگلیسی احمقانه است. تو چی حالیتی؟ ایجیده، تو به اون کاری نداشته باش. تو با من حرف بزن. من به اجازه تو احتیاج دارم. میگذارم و تو هم میگذاری تا اونا این کار انجام بدن. فقط چند تا علامت تا بعدش خیالمون راحت بشه. ایجیده گفت بله و پتو را روی سرش کشید. ایجیده، چه چرندیاتی، تو نمیتونی یک چنین کاری انجام بدی. ایجیده گفت خواهش میکنم، میخوام بخوابم. بریم بیرون. همتون. خواهش میکنم برید بیرون. کتاب با من بمان، نویسنده آیوبامی آدبایو، راوی افسانه والافر، تولید صوتی کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com قسمت 14. روی بدن دخترم هیچ برش و علامتی نبود، هیچ جراحتی یا جای زخمی، یا حتی جای هیچ تازیانه‌ای که نشان از زندگی گذشتش باشد نبود. اسمش را روتیمی گذاشتند، نامی که به طور ضمنی دلالت بر بودن یک آبیکو داشت که به این دنیا آمده بود و نیتش این بود که هرچه زودتر امکان مردنش را فراهم کند. روتیمی، با من بمان. این نام را مادر شوهرم انتخاب کرده بود، نامی که تا آن زمان گمان می‌کردم فقط خاص پسرها بود. من با تعجب از خودم می‌پرسیدم که آیا او نام روتیمی را به این دلیل انتخاب کرده بود چون قابلیت تغییرپذیری داشت؟ اگر بعدها پسوند مناسبی به آن نام می‌افزودیم، مفهومی عادی به آن می‌بخشیدیم و بدین صورت این نام را از سایه عذاب‌آور نام‌هایی که آبیکو به او عطا می‌کرد رهایی می‌دادیم. روتیمی را به راحتی میشد به اولا روتیمی تبدیل کرد. توانگری، با من بمان. هیچ جایگزینی برای گزینه‌هایی چون ماکو، زنده بمان یا کوکوآیی، مرگ، وجود نداشت. وجب به وجب بدن او را وارسی کردم. حتی کف دستها و کف پاهایش را. هیچ نشانه‌ای نبود. به گونه‌های لطیف و بدون علامتش خیره شدم و به یاد شسان افتادم. به بدن تازیانه خورده‌اش.
به یاد علائمی که همیشه روی بدنش میماند. آرزو میکردم که ای کاش میتوانستم این علائم را با نوک انگشتانم پاک میکردم، به همان گونه که یک بار آنقدر اشکهایش را روی پوست صورتش مالیدم تا ناپدید شدند. ابتدا باید جایی که او را دفن کرده بودند میافتم، اگر واقعا او را دفن کرده بودند. اگر جسمش را به سادگی به میان بوته‌ای دور از شهر، دور از هر مکانی که انسان میزیست نینداخته بودند. برای من هرگز راهی برای دانستنش وجود نداشت. مامی به سوالاتم پاسخ نداد. او حاضر به گفتن یک کلمه هم در مورد شسان نبود. برای او انگار این خوابی ابدی بود که باید بیدرنگ فراموش میشد و مطلقاً راجع به آن صحبتی به میان نمی آمد. آکین نیز همچون من اجازه حضور در کنار جسم بیجان شسان و مراسم دفن او را نداشت و از آنجا که شوهرم از همان ابتدا با گذاشتن نشانه‌هایی بر کالبد او مخالف بود، روز موعود هرگز به آبیسو نرفت. روزی که در مراسمی ساکت و در حضور 10 نفر روتیمی را نامگذاری می کردیم، من گردنبند طلایم را برداشتم و پیش از شروع مراسم 3 دور آن را دور گردنش آوردم و از آن گردنبندی چند لایه برایش ساختم. آویز آن گردنبند یک صلیب بود که زیر پیراهنش پنهان بود. این تنها کاری بود که من آن روز برای دخترم انجام دادم. مادر شوهرم به حمام کردن و لباس پوشیدن روتیمی پرداخت و حتی گردنش را گرفت تا من به او شیر بدهم. مامی تلاش میکرد تا مهربان باشد، اما من میتوانستم بیقراری و عصبانیتش را نسبت به خودم احساس کنم. اگرچه من غایب و در دور دست ها بودم و از شسانم پرستاری می کردم و همچنان می کوشیدم تا او را زنده نگه دارم و با آن تصاویر محوی که مانعم می شدن تا او را به روشنی ببینم مبارزه می کردم. مامی نیز تصویر محو دیگری بود، تصویر کج و معوجی که صورتم را در بین دستانش می گرفت و آنها را روی گونه هایم می کشید تا اشکهایم را شکار کند. فقط این که من گریه نمی کردم. تنها چیزی که بود خوابم می آمد. مشتاق بودم که به رخت خواب بروم و در خودم مچاله شوم و به اولامیده و شسان بیندیشم. تو باید برای این بچه قوی باشی. او آنقدر این حرف را تکرار کرد که گوشهایم را گرفتم. او با وجود اینکه هیچ نوه دیگری در کار نبود که مجبور بوده باشد به مراقبت از آنها بپردازد، همان روز خانه ما را ترک کرد و از آنجا رفت. او پیش از وارد شدن به ماشین آکین و پیوستن به او گفت: این دخترته، ازش مراقبت کن، نمردی که. چیزهای بیشتری بود که باید میگفت. آنها را در خشم و تحقیری که در چشمانش موج میزد دیدم. چشمانی که مرا محکوم میکرد که چرا اندوهم به درازا کشیده بود. چرا برای مادری کردن کودک تازه تولد یافته‌ام بسیار ضعیف بودم و چرا با مرگ همخوانه شده بودم. برایم اهمیت نداشت که چه فکر میکرد و یا با آن چشمان نزله‌ایش چه چیز را بر سرم فریاد میکشید. او مگر تصویر محو دیگری که مانع دیدم میشد نبود. از رفتنش خوشحال شدم تا اینکه روتیمی شروع کرد به گریه کردن و جیغ کشیدن و من مجبور شدم از رخت خواب بیرون بیایم و او را از توی گهواره‌اش بلند کنم. این کار را مامی اگر صبر کرده بود انجام میداد و در حالی که من به رویاهایم می پرداختم او بچه را تکان تکان میداد تا ساکت شود. من نمیدانستم با دختری که گریه میکرد و فریاد میکشید چه باید میکردم. دختری که ما هر روز و هر لحظه با خواندن نامش به التماس از او میخواستیم که روتیمی با من بمان. هنگامی که سینه‌ام را میمکید چشمانم را میبستم و احتیاط میکردم
که با او چشم در چشم نشوم. زن رخشویی بود که هر روز می آمد و چیزهایی بچه را می شست. من دیگر چندان نیرویی برای عاشق شدنی که می دانستم می توانستم از دستش بدهم نداشتم. پس با امیدی اندک او را به خود رها کردم. اطمینان داشتم که او نیز به طریقی از چنگم می گریخت و می رفت. گذاشتم تا آن گردنبند طلایی را که برای مراسم نامگذاری به گردنش آویخته بودم مال خودش باشد و هر بار که از خانه خارج می شدیم آن را به گردنش می انداختم و آویزه صلیب آن را همچون طلسمی در زیر پیراهن و در تماس با پوست تنش قرار می دادم. آن اتفاق در یک صبح دوشنبه که روتیمی خواب بود افتاد. او زیاد می‌خوابید و هنگام خواب کمترین تکانی نمی‌خورد. در آن صبح دوشنبه تن او نه چندان داغ بود و نه چندان سرد. تنفسش ضعیف لیکن مطمئن بود و گاه در خواب خورخور می‌کرد. آیا به خاطر او بود که آن پیشامدها آنگونه صورت گرفت؟ چون می‌خواستم در اتاق با او باشم و نمی‌توانستم به طبقه پایین به اتاق دوتون بروم، پاره اوقات فکر می‌کنم که اگر من در اتاق دوتون بودم می‌توانستم صدای ماشین را که مقابل خانه ایستاد بشنوم. می‌توانستم به سرعت لباسم را بپوشم و از اتاقش بیرون بدوم. اما همیشه دلم می‌خواست که این اتفاق به شکلی اینگونه رخ میداد. جایی در وجودم آرزو میکرد که آکین ما را غافلگیر کند. میخواستم که در صورت اتفاق افتادن صاف و راست توی چشمانش نگاه کنم. میخواستم او را که از نوعی تعصب منفجر میشد ببینم و آن روز دوشنبه دقیقاً همان که میخواستم شد. وقتی که آکین من و دوتون را غافلگیر کرد، من برای یک لحظه هم التیام یافتم و هم نومید شدم. نومید شدم زیرا بی آنکه دست خودم باشد، هنوز به رنجی که در چشمانش بود اهمیت میدادم. چشمانم را بستم تا نیرویم را یک جا گرد آورم و زانوهایم را بالا ببرم و تنها چیزی که در کانون توجهم بود و به روشنی دیده میشد شوهرم بود و هر آنچه را که او شاهدش بود. قوس کمر دوتون، ارتعاش و بیحال شدنش. آکین ساکت و بی حرکت در کنار در ایستاد تا دوتون از روی من قلب زد و کنار رفت و به محض مشاهده برادرش فریاد بلندی سر داد. آن وقت آکین چرخید، در را قفل کرد و کلید را توی جیبش سراند. ژاکتش را بیرون آورد، آن را تا زد و روی تخت خواب قرار داد. آنگاه آتش جهنم از مرزهایش لبریز شد و به درون اتاق خواب ما سرازیر شد. الیشا، دسامبر 2008. درست پیش از نیمه شب به الیشا میرسم. من و راننده‌ام از این هتل به آن متل می رویم. به نظر انگار تمام جمعیت کشور امروز جمعه به الیشا آمده اند. هیچ جایی برای ماندن پیدا نمی کنیم تا اینکه به آیسو می رسیم. به آن قسمت پایانی شهر که باید برای ماندن آنجا را انتخاب کنیم، زیرا نزدیک به خانه پدرت است. به هر حال من باید جایی بخوابم. پس در تنها اتاق خالی که در میهمانخانه زیبای گیت گیر میآورم اقامت میکنم. به سرپرست مهمانخانه التماس میکنم که اجازه دهد موسی روی نیمکتی توی همان پذیرش که ظاهراً پیشتر اتاق پذیرایی بود و اکنون به عنوان پذیرش از آن استفاده میشد بخوابد.
خسته‌ام، اما نمیتوانم بخوابم. از اتاق به مهتابی مجاور میروم و از اینجا میتوانم خانه پدرت را ببینم، درست در آن سوی خیابان. بعد از محلی که جاده آسفالته به اعماق دره کشیده می شود. راحت می شود تشخیصش داد، زیرا بعد از این مهمانخانه آنجا تنها خانه است که چراغ‌هایش به مدد موتور تولید برق روشن است. چندین ماشین بیرون از خانه و در خیابان اصلی دوبله پارک کرده اند. کسانی هم روی مهتابی مشغول غذا خوردن هستند. هر جا نگاه کنی آدم است. اگرچه نمیتوانم از جایی که ایستاده‌ام حیات خلوت را ببینم، اما میتوانم دودی را که از آنجا بالا میرود ببینم. من هم میبایست آنجا میبودم. از خورشت‌های در حال جوشیدن مراقبت میکردم و به آشپزی که اجیر کرده بودیم میگفتم که گوشت‌ها را که روی آتش جز و ولز میکردند پیش از اینکه بسوزند پشت و رو کند و وارسی میکردم تا مطمئن شوم که پلو را از ساعت 5 صبح بار کرده باشند و یام و خورشت سبزی را از ساعت 6 روی اجاق گذاشته باشند. اینطور همه میتوانند پیش از رفتن به کلیسا برای مراسم ختم غذایشان را خورده باشند. این سرآوری‌ها کار زنهاست. من بارها آن را انجام داده‌ام. یادت می‌آید؟ آیا هیچ وقت توجه می‌کردی که من چقدر در این مورد سخت کوش بودم؟ چرا مرا به این مراسم ختم دعوت کردی؟ اصلاً از کجا می‌دانستی که من کجا بودم؟ فکر می‌کردم تو مثل معلمی که یادداشت‌های کهنه روی تخت سیاه را با تخت پاک کن پاک می‌کند، مرا به کلی از ذهنت پاک کرده ای. آن وقت آن کارت پستالی را که با حروف چاپی از من خواسته شده بود تا میهمان آکینگل آجایی باشم به دستم رسید. من منزل پدریت را تماشا می کنم با این امید که چهره آشنایی در آنجا، در این مکانی که روزگاری خانه می نامیدمش ببینم. دست کم یکی از آن کسانی را که سابقاً فامیلم به حساب می آوردم. اما از اینجا خیلی دور است. می توانم مردم را ببینم اما چهره هایشان را نه. پس هر کدام از آن مردها می تواند تو باشی. هنوز سایبان‌هایی را که در بیرون از خانه برپاست می بینم. گمانم آنها مربوط به شب زنده‌داری امشب بوده باشند. من برنامه برای شرکت جستن در مراسم شب زنده‌داری و گوش سپردن به تو و برادر و خواهرانت که با دقت دروغ‌هایی را راجع به پدر مرحومتان به هم بافتید و در بین سرودها بیان کردید نداشتم. می توانم جملات حساب شده ای را که امشب باید بر زبان می آوردی در ذهن تصور کنم. همان اراجیف هایی را که از اولین پسر خانواده انتظار داشتند. مطمئناً آنها را خوب ایراد کردی و اشک چند نفری را هم درآوردی. آنهایی که پدرت را نمی شناختند وسوسه می شدند تا از ته دل زار بزنند که چرا جهان چنین گوهری را در سن نوجوانی 90 سالگی از دست داده بود. مادرت حتما همچون همیشه متکبر و مغرور نشسته بود. از آنجایی که تو باید اول از همه صحبت کرده باشی، هیچ یک از برادر و خواهرانت نتوانسته بودند به پای مهارت سخنوری تو برسند، حتی اگر برای این کار 1 سال تمرین کرده بوده باشند. من تا زمانی که چراغ‌های خانه پدرت خاموش می‌شوند روی مهتابی می‌ایستم. سپس به اتاقم باز می‌گردم و بلافاصله به خواب می‌روم. صبح پیش از ساعت 6 از خواب برمیخیزم. کف زمین سرد است و در حالی که به مهتابی میروم سرما مثل مار از پاهایم بالا میآید. ظاهراً انگار هیچ کس در منزل پدریت نخوابیده بود. شاید
در و پنجره خانه خودت را در خیابان ایمو قفل کردی و دیشب را اینجا خوابیدی. روی یک صندلی پلاستیکی می نشینم و تماشا می کنم. عجله برای آماده شدن ندارم، زیرا من در مراسم کلیسا شرکت نخواهم کرد. مداح با بلندگوی دستی فسقلی‌اش ساعت 7 می آید. توی خیابان می ایستد و ابتدا در ستایش قوم ایجیشا که پدرت در میانشان پا گرفته است آواز سر می دهد. من اشعار اوروکی را درست پیش از ازدواج با تو فرا گرفتم. مادرت تمام ابیاتی را که بلد بود به من یاد داد و من مشتاقانه آنها را حفظ کردم. او به من می گفت که صبحها سرت را روی دامنم بگذارم و بیدارت کنم و ابیات ستایش آمیز برایت بخوانم. من در عوض ترجیح دادم جسم تو را در آغوش بگیرم و کلماتی را در گوشهایت زمزمه کنم. اما تو دوست نداشتی که صبحها و نه هیچ وقت دیگری به شعر گوش بدهی، در حالی که برخلاف تو شسان از گوش سپردن به شعرخوانی‌های من لذت می‌برد. مداح حالا به مدح خانواده مادربزرگ پدری تو پرداخته است. من هنوز هم تحمل شنیدن این واژه‌ها را ندارم، واژه‌هایی که در مدح کسانی است که سالهای سال پیش از تولد ما مرده اند. زمانی که مداح سرانجام به خواندن اوریکی برای پدرت مشغول می شود، اشک در چشمانم حلقه می زند. نمیدانم که من برای خودم گریه می کنم یا برای تو یا برای پدرت یا برای این همه سالی که گذشته و یا چون مداح این ابیات را به زیبایی اجرا می کند. زنی در کنار مداح ایستاده است. دستهایش را بالا به سمت آسمان گرفته است. او را می بینم که مویه می کند و بدنش را می جنباند تا زمانی که لنگیش از دور کمرش لیز می خورد و روی زمین می افتد. او لنگی را از زمین بر نمی دارد. با دستهایم که سردند و سرما را به گونه هایم منتقل می کنند، اشکهایم را پاک می کنم. هنگامی که تابوت پدرت که از جایی که من ایستاده ام سفید می زند، از خانه بیرون می آورند، صدای شیون و زاری بلندی به آسمان بلند می شود. نعشکش ها که تابوت را بلند می کنند و روی شانه هایشان می گذارند، صدای زجه ها به تدریج اوج می گیرد. مردم در دسته های 2 و 3 نفری ایستادند و بازو در بازوی هم انداخته و یکدیگر را گرفتند، طوری که انگار اگر به کسی تکیه نکنند از شدت اندوه روی زمین سرنگون خواهند شد. صدای زنی از میان همهمه و غوغا می‌گذرد و به گوش من می‌رسد. پدر جون، واقعاً تموم شد؟ تو واقعاً ما را ترک کردی؟ تو دیگه بیدار نخواهی شد؟ بلند نمیشی با ما خداحافظی کنی؟ پدر جون، پدر جون. نعشکش ها نظامیوار به جانب ماشین نعشکشی قدمرو می‌روند. مردی که به تنهایی ترومپت می‌زند پیشاپیش حرکت می‌کند و سرود آیا باید در کنار رودخانه گرد حمائم را می‌نواید. مداح نیز آوازش را ادامه می‌دهد. جمعیت اندکی که در مقابل خانه تجمع کرده‌اند پراکنده می‌شوند. بسیاری سوار ماشین‌هایی که پارک شده‌اند می‌شوند. ماشین‌ها شروع می‌کنند به آرامی حرکت کردن و تشکیل گروهی تشییع کننده را می‌دهند که از پی ماشین نعشکشی روانند. اولین ماشینی که سرعت می‌گیرد ماشین وانتی است که مردی با یک دوربین فیلمبرداری که بر شانه آویخته به پنجره‌اش چسبیده است. نعشکش آن را دنبال می‌کند و صدای آژیرش آخرین عزیمت پدرت را از محله‌ای که بخش اعظم عمر بزرگسالیش را در آنجا سپری کرد اعلام می‌دارد. او دیگر به آنجا باز نمی‌گردد. بعد از مراسم او را در گورستان ایجوفی دفن خواهند کرد.
چندین ماشین دنبال نعشکش می‌روند. ماشین‌های جیپ پرزرق و برق و ماشین‌های بیابان‌پیمایی که متعلق به فرزندان و خویشان نزدیکش میباشند. صبر می‌کنم تا آخرین ماشین که گذشت، آن وقت به درون اتاق باز می‌گردم. حوالی ساعتی که تو در احاطه خانواده‌ات و کشیش در کنار مزار تازه حفر شده پدرت ایستاده‌ای، من لباسهایم را می‌پوشم. تو اولین فرزند خانواده خواهی بود که اولین مشت گل را به درون مزار پدرت می‌ریزی. در حالی که شما به تماشای گورکن‌ها که شروع به ریختن گل به درون گور می‌کنند ایستاده اید، صدای زجه زدنها بار دیگر بالا می‌گیرد. حتی مردها هم اشکشان در می‌آید. زوجهایی که هفته‌ها با هم یک کلمه گفتگو نکرده‌اند، دست‌های یکدیگر را می‌گیرند. در مراسم خاکسپاری پدرم من چنان شوکه بودم که نمی‌توانستم گریه کنم، اما چشمان تو پر از اشک بود. هرچند نگذاشتی که هیچ کدام از اشک‌هایت فرو بریزند. هنگامی که تو بینیت را بالا می‌کشیدی و تون تون پلک به هم می‌زدی، من دست‌هایت را گرفتم. آکین، امروز اگر در سکوت گریه کنی، چه کسی دستت را خواهد گرفت؟ 1992 به بعد. اولین باری که دوتون با زنم همخوابه شد، من پشت در اتاق خواب ایستادم و گریستم. در یک روز یکشنبه اتفاق افتاد. فونمی به دیدن خویشانش یا کار دیگری رفته بود. من قرار بود به باشگاه ورزشی بروم. در آن زمان اینطور فکر می‌کردم که در ساعاتی که دوتون می‌کوشید تا زنم را باردار کند، من توانایی این را داشتم که به باشگاه بروم و یک دست تنیس بازی کنم و چند تایی هم آبجو بنوشم. همه را اینطور برنامه‌ریزی کرده بودم که تا به خانه برمیگردم دوتون اتاقمان را ترک کرده، ایجیده لباسش را پوشیده و من هم خودم را به کوچه علی چپ می‌زدم که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. اما در نیمه راه باشگاه ماشین را سر و ته کردم و به سوی خانه حرکت کردم. امیدوار بودم که آنها را در اتاق پذیرایی ببینم که در 2 نقطه مخالف یکدیگر نشسته بودند و مشغول تماشای تلویزیون بودند. به این فکر می‌کردم که شاید ایجیده آنقدرها هم که تصور می‌کردم آسیب پذیر نمی‌بود، که دوتون آنطورها هم که باور داشتم مجاب شونده نمی‌بود و من می‌توانستم به برادرم بگویم که نظرم تغییر کرده. دیگر نسبت به آن نقشه‌ای که کشیده بودم اطمینانی نداشتم و فکر اینکه او به زنم دست بزند برایم غیر قابل تحمل بود. هیچ کس در اتاق پذیرایی نبود. وقتی که مقابل در اتاق خواب ایستاده بودم، وقتی که برایم روشن شد که برای جلوگیری از کاری که خودم راهش انداخته بودم دیگر دیر شده بود، می توانستم پشتم را راه کنم و برگردم. باید به طبقه پایین می رفتم و مجددا خانه را ترک می کردم. اما متوجه شدم که نمی توانستم حرکت کنم. احساس کردم که بدنم ناگهان عاری از استخوان شده بود و هر لحظه امکان سقوطم می رفت. بنابراین با 2 دست به دستگیره فولادی در چسبیدم و سرم را به چارچوبه در فشردم. در حالی که به اتفاقی که در آن سوی در می افتاد می اندیشیدم، اشک از گونه هایم شروع کرد به سرازیر شدن. تا آن روز اشکهایی را که در بزرگسالی ریخته بودم همه به خاطر ایجیده بود. اولین بار زمانی بود که از من پرسید که آیا او مسئول مرگ مادرش بود؟ او در حالی که طوری از موهایش را در بین انگشت اشارهش میپیچید به من گفت مطمئنم که اگر مادرم سر من آبستن نمیشد تا امروز زنده بود. من نمیدانستم که باید چه جوابی به او میدادم، اما جسمم
به یأس مطلقی که در چشمان او موج زد، با اشک‌هایی که به درون کاسه چشمهایم جاری کرد پاسخ داد. ایجیده با پلک به هم زدنی یأس را از چشمهایش زدود و محو کرد. به همین سادگی. او سپس تبسمی کرد و گفت که آنچه را که گفته بود فراموش کنم. گفت مسلم است که تقصیر من نیست. این کله ای را که روی تن من است که به دست خودم خلق نشده. و توره مو را از بین انگشتانش رها کرد. او موضوع بحث را عوض کرد و من با پشت دست چشمهایم را مالیدم. او اعتنایی به اشکهای من نکرد و من احساس کردم که فقط شاهد بحث و گفتگویی بودم که او با خودش انجام میداد. متوجه شدم که او به چشمانم نگاه نکرده بود، زیرا فکر میکرد که ممکن بود من پاسخ سوالاتش را بدهم. نگاه او در مسیر من بود، تنها به این دلیل که من آنجا ایستاده بودم. 2 هفته بعد پدرش مرد. در پای مزار از دیدن نامادری‌هایش که خودشان را کنار کشیدند تا ایجیده بدون اعضای خانواده تک و تنها بماند شوکه شدم. آنها همه از این سوی گور به آن سو رفتند و من و ایجیده را همچون 2 مطرود شده جامعه تنها گذاشتند. هنگامی که به ایجیده اشاره کردم و از او خواستم که ما نیز از پی خواهر و برادرها و نامادری‌هایش برویم، او لبخندی حواله‌ام کرد و گفت که آنها به خاطر او جابجا شده بودند و اگر ما به آن سویی که آنها بودند می‌رفتیم، راهشان را به راحتی کج می‌کردند و دوباره به سمت مخالف ما می‌رفتند. ایجیده قبلا برایم تعریف کرده بود که چطور نامادری‌هایش برای بیرون راندن و تبعید او به سختی تلاش می‌کردند. اما تا آن روز خاکسپاری من بر این موضوع چندان تأمل نکرده بودم که برای او زندگی کردن و بزرگ شدن در چنین خانواده‌ای که تنها حامیش پدرش بود چه حس و حالی داشت. پدرش، مردی که بیش از 1 بار به ایجیده گفته بود که اگر او وقت تولد سرش اندکی کوچکتر بود تا مادرش بتواند بدون از دست دادن این همه خون او را به دنیا بیاورد، عشق زندگیش میتوانست برای همیشه زنده بماند. اشکهایی که من در آن روز خاکسپاری به سختی جلوی ریخته شدنشان را گرفتم برای پدر ایجیده نبود. من پیرمرد را قبل از فوتش تنها 1 بار ملاقات کردم. اشکهایی که دید مرا تار کرده بودند به خاطر آن دختر تنهایی کوچکی بود که امروز 1 زن کامل شده بود و هنگام ریختن 1 مشت خاک روی تابوت پدرش دستش در دست من بود. خیلی پیشتر از اینکه با دوتون وارد بحث شوم میدانستم که دوتون با همخوابگی با زنم موافقت میکرد. من قبلا خودم را برای موضوع آماده کردم و تقبل کردم که زمانی که سرانجام این عمل تحقق یافت، تنها احساسی که در من به جا میماند احساس دلسوزی برای ایجیده بود. او همیشه میکوشید تا خودش را زن برادر خوبی نشان دهد، در صورتی که میدانستم که از دوتون متنفر بود و همیشه میگفت که زن دوتون با ازدواج با این مرد سیاه بخت شده بود. 1 بار هم از دهانش در رفت و گفت که اصلاً باورش نمیشد که ما 2 تا برادر بودیم. توضیح نداد که منظورش چه بود، اما اطمینان داشتم که میخواست بگوید که من دکتر جکیل بودم و او مستر هاید. فکر کردم که به خاطر احساس گناهی که او همیشه با خود حمل میکرد برایش دلسوزی کنم. فکر می‌کردم از اینکه مجبور بود خوشنودی را در مردی جستجو کند که از او انزجار داشت برایش احساس ترحم کنم. تصور نمی‌کردم که لمس دستان دوتون چیزی بود که سبب لذتش بشود. اما آن روز شنبه به عوض اینکه برای زنم دلسوزی کنم گریستم، زیرا احساس سرافکندگی
یأس و خشم می‌کردم. اشک‌هایم هیچ ربطی به ایجیده نداشت. آن روز هیچ اعتنایی به اینکه او چگونه احساس می‌کرد نداشتم. خشم مثل ماری نیرومند دور گلویم می‌پیچید. چشمانم را سرشار از اشک می‌کرد و سبب می‌شد که با هر نفسی که می‌کشیدم دردی در قفسه سینه‌ام احساس کنم. با دیدن دوتون که بدون پیراهن و با دانه‌های عرقی که مثل گردنبند ذوب شده روی استخوان‌های ترقوه‌اش نشسته بود، پایش را از اتاق بیرون گذاشت، اشک‌هایم خشکید. تنها چیزی که به جا ماند خشمی بود که داشت خفه‌ام می‌کرد. همینطور که در را پشت سر خودش می‌بست گفت: رفته توی حمام. تو که گفتی میری به باشگاه. حالت خوبه برادر جون؟ آنگاه من چرخی زدم و به سرعت از پله‌ها پایین دویدم و پیش از اینکه ایجیده متوجه شود که من به خانه برگشته بودم، سوار ماشین شدم و از آنجا دور شدم. بقیه روز را با ماشین به چرخ زدن دور شهر گذراندم و تقریباً نیمه شب به خانه برگشتم. وقتی که وارد اتاق خواب شدم، ایجیده هنوز بیدار بود. یادم می‌آید که همینطور که او به سمتم آمد و دستهایش را دورم انداخت، به این فکر می‌کردم که این اولین بار بود که دلم می‌خواست به او آسیب برسانم و کاری کنم که احساس درد کند. وقتی موهایش را لمس کردم، دستم می‌لرزید. همیشه این احساس را داشتم که من لایق ایجیده نبودم و آن روزی که پنجره اتاق خواب را باز کردم تا کمی هوای تازه به درون بیاید، می‌دانستم که من هرگز آن نوع مردی که او شایستگی داشتنش را داشت نمی‌شدم. فردای آن روز طبق قرارمان دوتون به طبقه بالا نزد ایجیده بازگشت. من با ماشین به باشگاه ورزشی ایجسا رفتم و سعی کردم کمی سوپ فلفلی گربه ماهی بخورم. وقتی به خانه برگشتم، ایجیده توی رخت خواب بود. در خودش جمع شده بود و زیر لب چیزهایی میگفت که من نمیتوانستم تشخیص دهم. پیراهن و زیر پیراهن رکابیم را درآوردم و در حالی که میگریست و میگفت که چقدر بار اول به باردار بودنش اطمینان داشت، او را در آغوش گرفتم. گفت لگد زدنش را احساس میکردم و اگرچه هنگام بوسیدنش به تنها چیزی که میتوانستم فکر کنم این بود که اندکی پیشتر دوتون با او در همین رخت خواب بودند، اما هر طور بود بر خودم مسلط شدم تا به او اطمینان دهم و بگویم که آبستنیش واقعا مستلزم زمان بود و دیر و زود داشت، اما سوخت و سوز نداشت. برای داشتن اولامیده همان 2 روز آخر هفته کافی بود. برنامه اصلی این بود که 4 بچه داشته باشیم، 2 پسر، 2 دختر. قرار شد که دوتون هر 2 سال یک بار یک آخر هفته را در خانه ما بگذراند. زنم را آبستن کند و برگردد به لاگوس. من همیشه چنین میپنداشتم که تحریک کننده و مشفق من بودم. کسی که تصمیم میگرفت چه زمانی مناسب بود که آنها به درون اتاق بروند و بچه بسازند. بعد از اینکه ایجیده سر روتیمی حامله شد، من تصمیم گرفتم که به این کار خاتمه دهم، زیرا به این نتیجه رسیدم که آوردن بچه دیگر که بخواهد همچون شسان متحمل درد و رنجهای بسیار شود عملی بیرحمانه بود. به دوتون گفتم که قرارمان از این پس باطل می شود و هرگز به مخیله‌ام هم خطور نمی کرد که روزی به خانه برگردم و ببینم که بدون صلاح دید من آمده بود و با زنم بود. هنگامی که آنها را غافلگیر کردم، خشمی را که از همان اولین شنبه مثل مار به دور گلویم پیچیده بود دوباره به حرکت درآمد و بر فشارش افزوده شد. نگاهم با نگاه ایجیده تلاقی کرد و شرمسار شدم. چشمانی که روزگاری جوری مرا نگاه می‌کردند، طوری که
پنداری من تنها چیزی بودم که او در دنیا داشت. اکنون با تحقیر و خواری به من خیره شده بودند. ایجیده به گونه‌ای به من چشم دوخته بود که گویی من حشره‌ای بودم که باید زیر پا له می‌شدم. او هیچ حرکتی برای بازداشتن دوتون نکرد. فقط سرش را برگرداند. متوجه شدم که وقتی با برادرم هر به چندی جایمان را عوض می‌کردیم، واقعیت این بود که او از همان اولین شنبه دورنماهایی را در ذهن می‌دید که من حتی با یک نظر اجمالی هم ندیده بودم. منتظر ماندم که تا دوتون از روی او غلط زد و کنار رفت. او با دیدن من به سرعت از روی تخت خواب پایین پرید. من بی هیچ عجله ژاکتم را بیرون آوردم. آن را تا زدم و بعد روی تخت خواب گذاشتم. هیچ سلاحی در دسترسم نبود. نه هاونی آنجا بود و نه کارد و چاقوی تیزی که دستهایم آنها را قاب بزند. من با تنها سلاح مورد نیازم، خشم آتشینم و مشت‌های گره کرده‌ام به سوی دوتون رفتم. دوتون همینطور که ملحفه‌ای را به دور خودش میپیچید فریاد میزد: برادر آکین، صبر کن، برادر جون، وسوسه شیطون نشو، برادر جونی، خواهش میکنم، نه صبر کن، آلت دست شیطون. خندیدم. صدایی پنجول کشان راه خود را از میان گلویم باز کرد و بالا آمد و گلویم را خراشید. آلت دست شیطون؟ من؟ حرومزاده؟ به دهان و بینی و چشمهایش مشت کوبیدم. احساس کردم که پوست صورتش زیر مشتهایم وا داد. صدای شکستن استخوانی شنیدم و خون از بینیش به بیرون فواره زد. با هر یک ضربه مشتی که به صورت دوتون می زدم، بر شدت تپشی که توی سرم می کوبید افزوده می شد. او می کوشید تا از من دور شود، تا اینکه پایش توی ملحفه‌ای که به دور خودش پیچیده بود گیر کرد و سکندری خورد. دوتون افتاد و ضمن فروتنیدن سرش به میز کنار رخت خواب ایجیده که اصابت کرد و باعث شد چراغ خواب واژگون شود. دوتون با کمر روی زمین ولو شد و ملحفه از رویش کنار رفت. روی شکم برهنه‌اش زانو زدم و مشتهایم را فرود آوردم. روی گردنش، روی شکمش، روی دستهایش که سعی میکرد برای دفع ضربه ها سپر خود کند. دستهایم خونین بود. خون او. خون من. خون به سرعت به درون فرشی که روی زمین پهن بود راه افتاد و به لکه‌ای به شکل یک نقشه جغرافیایی که هرگز هم پاک نشد تبدیل شد. به تو اعتماد کرده بودم. از روی او بلند شدم و آنقدر به سینه‌اش لگد زدم که شکافی در ناحیه‌ای در زیر نافش که خون بیرون میزد نمایان شد. دوتون روی فرش خون سرفه کرد. خونی که در آن یک دندان بود. دندان در برکه کوچکی از خون می درخشید. سعی کرد چیزی بگوید، ولی به سرفه افتاد و خون بیشتری از دهانش به بیرون پاشید. دیدن آلتش همچنان مرطوب لای پاهایش خشمم را دوچندان کرد. فکر این که آن تا لحظه‌ای پیش کجا بود خشمم را شعله‌ور کرد و به آتشم کشید. تصاویر او با ایجیده که در ساعات بیداری مرا به مبارزه ذهنی با آنها وامی داشت و تصویرهای وحشتناکی که هر بار سر بر بالین می‌گذاشتم به کله‌ام هجوم می‌آوردند، آن قفس انکار و تکذیبی را که برای آنها ساخته بودم به ناگهان در هم شکست. روی پاهای از هم گشوده دوتون نشستم. به آن چنگ زدم و آن را پیچاندم. اگر صدای فریادش را شنیده بودم حتما کر می شدم. اما صدایی که توی سرم می پیچید هر صدای دیگری را خفه می کرد. دستهای لطیفی روی شانه هایم قرار گرفت و مرا به عقب کشید. من همچنان می پیچاندم و می پیچاندم.
ایجیده همانطور برهنه در کنار من روی زانوهایش افتاده بود. آکین، به خاطر خدا نکشش. خواهش میکنم. از دوتون دست کشیدم. خفه شو. کثافت بدکاره. من؟ آکین، من؟ بدکاره؟ امیدوارم که زبونت کرم بزنه. صدایش خشمگین بود، نه ملتمسانه. دستم را دراز کردم و چراغ خواب را که روی زمین افتاده بود برداشتم. سیمش را از برق کشیدم. چی کار داری میکنی؟ صدای ایجیده جیغ بلندی بود از سر هراس. آکین! آکین! چراغ را با 2 دست بلند کردم. ایجیده هر 2 دستش را دور سینه‌ام قلاب کرد. کوشید تا مرا از دوتون دور کند. آکین! آکین یله! به خاطر خدا بهت التماس میکنم. وسوسه شیطون نشو. دوتون که چشمهایش را با دستهایش پوشانده بود تقلا کرد که بلند شود و بنشیند. با چراغ خواب به چانه‌اش کوبیدم و دوباره او را نقش زمین کردم. ایجیده چیزی گفت، اما تنها چیزی که من میشنیدم صدای تپشی بود که توی سرم میکوبید و صدای ترک خوردن شیشه بود. من چراغ خواب را توی سرش کوبیدم و قاب شیشه‌ای و لامپ‌های کمواتش را روی جمجمه‌اش خرد خاکشیر کردم تا اینکه او بی حرکت روی زمین افتاد. برخاستم و آنچه از چراغ خواب به سینه‌ام چسبیده بود پاک کردم. ایجیده پشت سرم نجوا کرد. تو برادرتو کشتی. تو پسر مادر خودتو کشتی. آرزو کردم که ای کاش همینطور بود.